ولرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، خدا را شکر میگویم که امروز هم در خدمت شما عزیزان بیننده قرار داریم و عنوان برنامه‌ای که امروز برای شما تصمیم گرفتیم تا اینکه تقدیم شما بیننده گردد: مهاجر بین دو آتش، وطن روسیه یا کجا؟ بله، واقعا هم ملت و مردم تاجیک یکی از مردمان آسیب دیده ترین دنیا به حساب می روند، اگرچند با دولت های مشابه و مانند ما چون قرقیزستان، ازبکستان و ترکمنستان و اینچنین افغانستان هم در ردیف کشورهای چون ما قرار دارند، اما آنها با چند سر و گردن از ما بالاتری دارند. ممکن است بپرسید که چرا افغانستان را با ما شبیه کردید ولی باز هم او را از ما بالاتر دانستید. ازبکستان را، قرقیزستان را. بله، ازبکستان با یعنی تقریبا نفوسی 37-38 میلیون نفر که هر سال تقریبا 1 میلیون آدم زیاد می شود، ولی باز هم وضعیت و حالت زندگانی اونها از نگاه دولتی که دارند، چون به مسائلی که مربوط به زیاد از امور داخلی ازبکستان هست، به امور زندگانی شهروند دخالت‌های بزیاد ندارد. تجارت آزاد است تا جای یعنی عقیده و بسیاری از آن چیزهایی که در تاجیکستان ممنوع هست در ازبکستان آزاد است. حتی شهروند تاجیکستان که در تاجیکستان وضعیت را به گونه‌های بد حس می‌کند، خود را در ازبکستان آزاد و به یک شکلی که یعنی خیلی وضعیتش خوب است احساس میکند. زیادی از شهروندان تاجیکستان به ازبکستان یعنی که هجرت کرده و در آنجا تجارت‌های خود را و طبق آمارهایی که رسمی و غیر رسمی بیش از 1000 نفر از تاجران بزرگی که در تاجیکستان تجارت‌هاشون از طرف عائله امام علی رحمه الله و یا نزدیکان عائله و یا مقامات قدرتی به گونه گرفته شدند یا اینکه فشارهای بالای آنها آوردند، آنها تاجیکستان را به قصد ازبکستان ترک نمودند. آن افرادی که عددشان را به 400 یعنی که 412 نفر در رسانه ها نشر شد، آن افرادی که یعنی که رسمی ثبت نام هستند، ولی افرادی که مبلغ های پولی خود را آورده با نام های افراد دیگر ثبت نام کرده که آن پول ها را شهروندان ازبکستان یعنی شهروندان تاجیکستان در سایه شهروندان ازبکستان در ازبکستان زندگانی دارند، اما ممول یا سرمایه گذار همان تاجیک ها هستند. عدد اونها را بیش از 1000 میدانند. یعنی این دلالت کننده بر این است که 1000 میلیونر تاجیک از تاجیکستان فرار کردند تا اینکه ازبکستان را بسازند، تا اینکه زندگانی بهتر و تجارت براشون خوبتر در ازبکستان است. این یک چیزی هست که نمیتواند حتی خود نزدیکان همین عائله رحمانوف به خاطر تجارت های خوب و کلان و بزرگ، البته در چند برنامه سیمیکا نیوز هم نسبت به نزدیکان رستم که حتی قدرت در دست اینهاست، نمیتوانند در تاجیکستان بیزنس های خوب خود را رشد دهند و آنها در ازبکستان یعنی که تجارت و کار و فعالیت میکنند. اگر چنده البته همسایه از همسایه رنگ میگیرد، میگن خربزه خربزه. یعنی این دلالت کننده بر این است که بعضی از قانون ها را ازبکستان هم تقریبا یعنی با مثل تاجیکستان میخواهد انجام دهد. یعنی بسیاری از سناریوهای تاجیکستان میرزیویف هم دارد کپی میکند، اما تا جای باز هم یعنی انسانیت در وجود اون مرد وجود دارد نسبت به رحمانوف، که در این هیچ جای شک و شبهه نیست که ما آنچه که میگوییم از وضعیت و حالتهایی که در منطقه میگذرد. خب این ازبکستان کو دیگر یعنی که همسایه نزدیکترینی پرقدرتترین و یعنی یک دولت رو به انکشاف که دولت‌های اروپایی و دولت‌های عرب و کشور امریکا، دولت امریکا و دیگر کشورهای ابرقدرت دنیا
و همکاری های زیچ و سرمایه گذاری های به ایست و به آخر در ازبکستان آماده هستند، ولی در تاجیکستان نه، آماده نیستند. خب دیگر شما خودتون باید دیگر در این قضیه بهتر و بیشتر بفهمید. ازبکستان به خاطر کار کردن شهرونداش در خارج و شرطنامه های یعنی متخصص آماده نمودن به خاطر یعنی کشورهای دیگر برای کار کردن شهرونداش آمادگی زیاد می‌بیند و یعنی که چنین طرح را پیش گرفته است که تمام رسانه ها از آن میگویند امارات متحده عرب، دولت های عربی، مالزیا، دولت آلمان و امریکا، بسیار کشورها یعنی که در ازبکستان هم سرمایه میخواهند بگذارند و هم شهروند ازبکستان میتواند که با کوتاهایی که دولت های خارجی چون اروپایی و امریکایی و دولت های عربی آماده نمودن در دوتی فری دبی برا میبینید دختر ازبک بچه ازبک کار میکنن. این دلالت به چی میکنه؟ در مالزیا برا به همون شکل، در ترکیه برا یعنی که هم زبانشون وضعیت در کارهای بهتر و خوبتر شهروند ازبکستان کار و فعالیت میکنه، به ویزا در برآمده میتوند. این خودش دلالت کننده بر این است که وضعیتشون به یک جای یعنی که کشور رو به رشد و رو به انکشاف است. یعنی 37-38 میلیون اهالی، در حالتی که تقریبا 4 برابر تاجیکستان، 3 برابر تاجیکستان بیشتر از 10 میلیون که ما داریم شهروند دارد. خب این دلالت بر پیشرفتی که ازبکستان. قرقیزستان یک دولت یعنی عادتاً یعنی کم بغلتر به حساب می رود، تقریبا هم مساحتش هم یعنی که شکل ژئوپلیتیکی و جغرافیایش تا جای با تاجیکستان مانند است، از نگاه کوهی، از نگاه یعنی که آب و بسیاری از چیزها، در حال باز هم قرقیزستان از ما از چند سرگردن پایین‌تر دارد، اگر چند کیلومتر از ما بزرگتر است ولی از نگاه ژئوپلیتیکی به همین شکل، ولی باز هم از ما یعنی که پیشرفت کرده است، اگر چند که اون هم از نگاه دیکتاتوری تا جای رفته بعد تاجیکستان خود را مانند کرده ایستاده است، چون که چنونه که شیخ سعدی میگه کمالی برنشین بر من اثر کرد وگرنه من همان خاکم که هستم. باز هم قرقیزستان از رحمانوف در بعضی از مسائل همراهی دارد، در مسائل قیادات یا اینکه مشکلات دینی نگرچنده نه به مانند تاجیکستان است ولی تا جای درس گرفته ایستاده است، در این معلوم است. ولی باز هم از تاجیکستان شهروندش یعنی که پاسپورت اونها با چند کشور بیشتر از تاجیکستان میتوانند بروند، حتی در روسیه تا جای خود را قدری از قرقیز از تاجیک بالاتر است. خوب دیگر در مورد قزاق صحبت کردن عیب است. چرا؟ چون که اونها خودشونه یعنی که برابر روس‌ها و حتی یعنی از اونها چند سرگردن بالاتر هم حساب میکنن، هم از نگاه جغرافیایی، هم از نگاه منابع زیرزمینی، هم از نگاه همسرحد بدن با چین، هم از نگاه داشتن راه بحری. یعنی خیلی یک کشور پهناور و بزرگی که شهروندی قزاقستان با خیلی از یعنی که منطقه های ما در آسیا میانه میتوانیم یکی از کشورهای اول هم از نگاه پهناوری و سرزمین و هم از نگاه دیگر مسائل دیگر شهروندش حتی بهتر از روسیه تا جای زندگانی میکند، خاصتا فعلا در این حالت جنگی که روسیه با ازبکستان با اوکراین دارد. پس این دلالت بر آن میکند که در منطقه خوب ترکمنستان یک کشوری بسته، یک کشوری که از اونجا هیچ چیزی بیرون نمیبراید. خب دیگر در مورد اون صحبت کردن یعنی که نه خوشایند است و نه برای کسی یعنی اون کشور میتونیم که مورد انگشت شمار بودنش هست. واقعا هم یک کشوری انگشت شمار در میان کشورهای آسیای مرکزی از نگاه بسته بودن، از نگاه در هیچ پیمانی هم یعنی که تشکیل شده از طرف اودکب یا اینکه این کشورها یک جا بودنش میتونیم بگیم که واقعا جدا شونده است. خب پس فهمیده می شود که این کشورهای پاسا شوروی از همه در عقب موندهش تاجیکستان بوده است. پس افغانستان یعنی که مانند کردن با تاجیکستان، افغانستان صدها سرگردن از تمام نگاه بالاتر است از تاجیکستان. ما نظام طالب در نظر نداریم، ما از نگاه آزادی تجارت، آزادی زندگانی، آزادی وضعیتی که مردای مثلا افغانستان دارن از تاجیکستان خیلی بلند است، تجارت آزاد است، یعنی هر کس میتواند که کارهای تجارتی و بسیاری از کارها خوب دیگر طبق همون
فرهنگ مردم افغانستان زندگانی که دینش احترام داشته باش، مذهب حنفی را احترام داشته باش، با کارهای دیگری که باید کاردار نباشی کاردار نباش، زندگی تا پیش بر. از تاجیکستان پول کار کردن به هزارها بار آسانتر و خوبتر و بهتر است. شخصی بخواهد سرمایه گذاری کند. من نوارهای از ازبک هایی که در امریکا شرکت های تجارتی دارند در افغانستان ده نوار هست که میتونید خودتون تماشا کنید که معدن ها یا اینکه سنگ و طلا و این یعنی که معدن ها را در کافتکا بود در اونجا، یعنی که شرکت های تجارتی کشودند و از اونها پرسیده می شود که تجارت در امریکا برای تو خوب است یا که در افغانستان. میگه اگر از نگاه یعنی مدرن بخواهی همون وضعیتی که در امریکا انسان دارد میتوند که در افغانستان برای خودش تشکیل کنه، هم در بهترین هوا، هم در منطقه تقریبا یعنی باد و هوای وطن گویا با ما شمود میرسه. پس چند حالت و وضعیت افغانستان از نگاه تجارت بالاتر دانست، مردم آزاد، یعنی که بسیاری از کارها را کرده می شود. چنانه که تاجیکا در ازبکستان سرمایه گذاری میکنن یا اینکه در کشورهای دیگر دنیا، در افریقا تاجیک میره و سرمایه گذاری میکنه. ولی فعلا یعنی که بعضی از مردمان با سواد و بعضی از مردمانی که میخواهند کار کنند در ازبکستان در افغانستان هم سرمایه گذاری میکنند. پس فهمیده می شود که یعنی دیگر کشورهای همسانی ما در منطقه‌ای که ژئوپلیتیکی و وضعیتی که زمینی که ما قرار داریم، دیگر کشورها همش از تاجیکستان صدها سرگردن بالاتری دارند از هر نگاه. خوب دیگر این معلوم است. اما اکنون امروز وضعیت ما و شما که تاجیکان نه از دیروز، نه از پریروز، نه از 1 سال پیش، 5 سال پیش، همین وضعیت ما با همین رحمان و فکی، یعنی گپ مردک یک گفته همین یک خیل زندگی دارد، یک خیل کار و فعالیت دارد. هم فقط فرمان میتیه، فرمان دروغ، فقط خشتبار خودش، فقط سمیکه، فقط اویله، فقط رفیقای رستم، رفیقای آزاده، رفیقای یعنی که همین دخترها و بچه‌هاش، هم دولت در دست همین ها هست. هیچ کس مداری و یارای گپ زدن در مقابل این عائله را ندارد. پس تاجیکی بیچاره در تاجیکستان خار و ذلیل، در روسیه با چورکا و جمشود چارنژاپی و هزارها تحقیر دیگر مبتلا و مسما و وضعیت تاجیک همین، نه در داخل زندگانی آسوده دارد و نه در کشورهای پاس شوروی تا جای یعنی که چشم دیدن او را دارند، نه در روسیه چشم دیدنش دارند. پس در وضعیتش در تاجیکستان به یک وضعیت خیلی بد گرفتار است، یعنی که بیچاره تاجیک عادتاً یا در وطن است یا اینکه در روسیه است و هر دوش براش چی است؟ یک آتش، یک منطقه یکی یعنی می سوزد. از این طرف رحمانوف با قانونها، با آیلش، با مقامات قدرتیش، با تهمتهاش، با همه کاری که دارد شهروند حقوقش پایمال میکند و از اون طرف روسها حقوق شهروند تاجیکستان را پایمال میکنند. پس بیچاره تاجیک دیگه یعنی که مابین دو آتش سوزان هلنگدار قرار دارد و نمیداند که بیچاره تاجیک دیگه کجا رود، چیکار کند، به کدام وضعیت یعنی که وضعیت زندگانی خودش بهبود بخشد. بیچاره تاجیک، بچه جوان تاجیک زن میگیره، 3 ماه خط زنش میسته، 2 ماه میسته، وقتی ابله و سر میشوه میای روسیه، یک وضعیت بد قرار داره. او دختری که نو گرفته استش میخواد که زندگانی داشته باشه، 1 ماه 2 ماه ایستاده است قطعش، میگه من دیگه قطع زندگی نمیکنم، طلاق میکنم. یعنی جوانی تاجیک عائلش فرو پوشیده ایستاده است. در 1 سال 12,000 آمار طلاق رسمیه که ثبت نام شده هاش 12,000. این سخن طبقی یعنی معلوماتی خشتمان سومون که رئیسی زنکای و گفتی گپا هم اونچه که میگذرد از همین عائله و از همین زنکامو دادستی خدای رحمانوف، مردکامو دادستی خودش، بچه‌امو دادستی رستم. یعنی این ملت همین اگر زنک مردک جوان داشته باشه همین است. نفقه خرو پنسیونر مخ دیگه معلوم است که مردک پره دیگه در اختیار یعنی تو مردن شد در اختیار رحمانوف، جوانامو در اختیار رستم و در اختیار رفیقای رستم، زنها و مادرها و همه اینامو در اختیار خشتمانی یعنی که سامان
یا خدای امام علی رحمانوف. خب پس فهمیده شد که این ملت به هر شکل به هر وضعیتی که هست زیر یوغ و ستم یک عائله بدمور و بدگوهر در کشور قرار دارد که دیگر نمیداند که به کدام شکل و به کدام وضع زندگانیش بهبود بخشد، که این یکی از وخیمترین وضعیت های ما و شما در این روزگارانی که زندگانی داریم قرار دارد. پس چیکار کنیم؟ ما باید چیکار کنیم تا اینکه از این ورطه هلاکتی که ما و شما پدران، مادران، جوانان، یعنی تمام ملت در این وضعیت قرار دارد، چی چیز ما را نجات می‌دهد؟ آیا فرار ما از کشور به روسیه زندگی ما را بهتر میکند؟ نه والله. تا جای میکنه، تا جای از تاجیکستان، یعنی که اگر تو زندگی تا بتونی یگان شکل ساخته، یعنی رنگ حیوان وره میره کار میکنی غلام وره، خوب دیگر یگان پل پیدا میکنی باز ملیسه روس میکشه به شکل میگیرش. اگر به شرط خداوند رحمت کرده تونستی پل تا نگه داشته و روان کرده، خوب بود در تاجیکستان شخصی داشته باشه که اون پلیت را حمایت کرده بتونه و نگیرده و درون، یعنی که نقپانش یکم پرابلمش نکنن تو با اولیاء رحمان فناتیش. یعنی تو میره از خر وره کار میکنی در روسیه، پلیت را ملیسه روس میزنه به شکل میگیرد، یا اینکه تاجیکستانش روان میکنی او زن و مادر فرزندت نمیخواه که او پلا به فایده مصرف کنه، ولی مقامات قدرتی و امنیتی و حکومت رحمانو وادار میکنه اولیاء ترکی پلی کار کردگی ترا به اجازت تو از اولیاء تو بکشه بگیره. ممکن تو بگوی چرا اولیاء من میکشم میگیره؟ فرزندات در مکتب میخونن، بله، به هر شکل از فرزندت مکتب دایرکتور معلم معلمه پول میکنه میگیره دمکان به هر شکل میگرده فلان چیز این اون گفته از پول میکنه میگیره. خب سویت که خانه تماما استفاده خانه‌ای داره که استفاده سویت نمیبرن، ولی شوچکای چسباندگی رستم امام علی، یعنی که اوستا گروپ اینا مثلا گرفتگی یا اینکه شرکت های مربوط اویله چیکار میکنن؟ اونها اموز شوچکا را از چین آوردن که با پولی، یعنی که اروپا بانک رشد آسیا بود یا که بانک همون خریدن، بعضش با کمکی مثلا خیلی که شهر بی خطر چین برای تامین کردن همون اپاراتورایی که در زدن تا اینکه شهر بی خطر آماده کنن چیکار کرد؟ یعنی پرداخت مبلغ کرد، ولی میلیون ها و میلیارد ها از شهروندان به خاطر خوب دیگر همه کار جمع دارند و اون میرود مخصوص به کیسه همین اویله. پس مبلغی که تو روان کرده یا دمکان میگیرش یا معلم و معلمه میگیرش یا بچت یگان کار میکنه ملیسه میقپا میگیره میبره 10 15 20 هزار سومونیش میکشه میگیره. هر شکل این اویله و این مقامات رحمان و پول کار کردگی ترا که اگر روانش کرده تاجیکستان به هر شکل میکشن میگیرد. یا بچت 18 سالش است باید که تو زنت گریه میکنه که اگر ما یعنی که 10,000 سومونی نتیم بچه‌مون عسکری میبرن، 10,000 سومونی تام میگیرن و بچه تا رحم قپن میگیرن میبرن کنتوزی میکنن روانش میکنن. آیا همین گپایی که من میگم دروغ است؟ آیا همین گپایی که من میگم در حیات هر روزه شما تکرار نمیشود؟ آیا همین سخنایی که من گفته استم تو در تاجیکستان در زیر یوغ و سپار در زیر حالت وخیم و وزمین قرار داری، روسیه میگریزی میره تا اینکه کار پیدا کنی تو آزادتر باشی کار میکنی، اگر از ملیسه روس خلاص خوردی مبلغ روان کردگی تا به هر شکل اویله رحمانوف میخره. دروغ است؟ نه دروغ نیست. همین کارها را دیده است. پس یعنی که چیکار باید بکنیم که تو در وطن خودت آزاد باشی، زندگانی کنی، تجارت انجام بدی، هر شکلی که میخواهی به همون شکل بهتر و وضعیت خوبتر زندگانی تا پیش بری، یا اینکه تو میخواهی برای در روسیه کار کنی، تو آزاد برای کار کنی، نه برای مکتب پول بتی، نه برای دمکان پول بتی، نه برای مقامات ملیسه پول بتی، نه برای آبونه پول بتی، نه برای تنظیم پول بتی، نه برای راه سازکنی پول بتی، نه برای مکتب سازکنی پول بتی، نه برای بنگاه طبی پول بتی، نه برای بچت عسکری قپیدن بردن ابله و پول بتی، نه برای اینکه در دانشگاه داخل شدن اگر که او بخواه یعنی که با بیوجت داخل شود باید که اون داخل شود با مبلغ همه دولت دنیا این کار هست، یا اینکه وقتی که اگر در بیوجت یا اینکه از حساب دولت وقتی که میخواه داخل شود اون مبلغ اون دولت اونا میسپره و پرداخت میکنه، معلم به معاشش با بهترین وجه شود
و فرزند تو درس بخونه و از اونجا متخصص شوه. در هر کجایی که میخواد فرزندت کار کنه بدون تقه با ملکه و دانشش بتونه که در چی در یعنی که مقامات هر مقامی که در تاجیکستان میخواد ایفای وظیفه کند یعنی ایفای وظیفه کنه. پس همین موانعی که در زندگی من تو امروز زندگانی ما را به بنبست به یک حالت خودکشی آورده است قرار مداده است رحمانوف است. الله شاهد است که یگان کلمه از خودم و بافته و ساخته نیست. اینها را خودتان میبینید زندگانی تا از تاجیکستان شروع کرده. خوب نگاه که در تاجیکستان یک بچه 19 ساله 20 ساله 21 ساله ازدواج کردی، تو باید عسکری برای، ولی از اونجا کنتوز یشیدن آمدن نمیفورد. پدر مادرت میگن زن بگی، زن میگیره بیچاره، یک ماه دو ماه میسته به خاطر اینکه ابله و نقپم پول پرداخت میکنه از فرودگاه یا اینکه از گذرگاه های زمینی فرار میکند به روسیه میرود. درست در روسیه میره کار میکنی، دو ماه سه ماه چهار ماه عروسک نو آوردگی میگوی که زن ما بگیرم برم اوچت قطی پدر میگه کجا میبری آخه عروسا؟ ما هم عروس بودیم اوچت میگه یا خواهرت میگه یا اپت میگه نه که در خانه شوهرمون بودیم. و این شکل قطعی منتالیتت امروزه مردم و او زنی تو میخواد قطع زندگانی کنه، تو خودت در روسیه با وضعیتی بعد گرفتاری مبلغی که روان میکنی تو را تامین خواهشاتی که اون زنی تو دوره نمیتونش کرده. تو باید بگردی تاجیکستان بیای. اگر تاجیکستان بگردی بیای تو را یا اینکه ابله و میقپه میگیره میبرد عسکری یا اینکه مبلغی باید تو کار کنی که بگیری پرداخت کنی تا اینکه ترک چشماش را بپوشن، یعنی که کسی کارت نگه. در اوجا میمونی تا وقتی که بقپنت یا اینکه تا وقتی که در او خانه بمونی و با او زنتم این خمیسته میگه خیلی دختر همسایه زنی همسایه نیتری چیز دوره برای چی من ندارم. تو با در این گپی زنت باید بخیزی تو برای روسیه برای. اگر روسیه رفتی همین دو ماه گذشت میگه من میخوام زندگانی کنم. یعنی نگاه که در چی حالتی بعد یک جوانی نو ازدواج میکردگی قرار داره، یعنی که چی وضعیت‌های بعد در گرفتار هستند و اینهایی که میگیرن ازدواج میکنن ثبت نامی در قید رسمی دولتی نیستن و جدا شوی اینها اصلا نه به قید گرفته شدن و نه جدا شویشون به قید گرفته میشود که عدد اینها از یعنی که هزارها بیشتر از تو کم نیست. که عادت یعنی که زندگانی عادی یک بچه تاجیک، اگه بچه تاجیک در روسیه رفت زنش مجبورش کرد که بخیر بیا من نمیتونم ابله و رفتن مشکل است برام در اینجا باید باشم با وضعیت‌های بد گرفتار است، از نگاه پسیخیکی، از نگاه فشار آوردن، از نگاه خسر خشتمانش زنگش میزنه، بچه‌ش زنگ میزنه تو زنگ گرفتی مردک نیستی بخیر بیا، قهرش میکنه طلاقش میکنه، بعد میمونه در وضعیتی بعد او مبلغ مصرف که از در تویش در مهرش بعد یگانه راهش کم میکنم و در اسویا می نویسم خدمت میرم تمام میره و کشته میشوه. یعنی تاجیک نزشتا به خاطر ظلم و فشار رحمانوف جوان تاجیک کشته شده است. چرا؟ چون که فشار رحمانوف آورده ایستاده است ولی تو بچه تاجیک نمیفهمه. هر که ابله و قانون بوده است من باید ابله و قانون نیست 16000 ارمیه یا 20000 در تاجیکستان 600,000 در یک سال یعنی که با سینی عسکری میرسند تا اینکه اونها عسکری برده شوند. پس اینها همش موانع‌های ساخته تا اینکه میلیارد رحمانوف و آیلش چیکار کنه یعنی که پول فایده کنه. ما یک برنامه 354 است والله اعلم یا 355 ولی میبینیش انشاءالله همان برادر قیامتی ما نوشتگی از نقل پلکونی که با او یعنی که دیده است ملاقات کرد از رحمانوف در یکی از جاها سرها یعنی که سرخوش بوده است گفته است همین مسئله دیده که شما من تشکیل میکنم همین کارهای ابله و همینا را یعنی که فرمان میتیم که در چند جا خودشون بکشن یا اینکه مقصد کشته شوند سربازا. هدف از این است که پدر و مادرها بترسن یا چند آدم در چند چست سلدتا کشته شوند یا به هر شکل آورده شوند تا کشته شوند تا اینکه پدر و مادرها بترسن و از این جمان میگم وای کرونا کنه شما دیگه ایته کار میکنیم که همونو کشته شوند در چستا برای اینکه پدر و مادر رو بترسن. وقتی که شما رفته به خاطر پول گرفتن از بچه‌هاشون اونو بودو دوستی ادب و برنامه پلابتیان تا اینکه شما پول از مردم برای بچه‌های سینی حربی یا که سینی عسکری رسیده بگیری و این یک مسئله خود ساخت است تا اینکه ما همینه یعنی که میسازیم تا دیگه فهمیده هستیم که سالهای اخیر
پدر و مادرها هم روشیدن، بچه‌هاشون روسیه روان میکنن، میگن نیستن برای خب بیارش دیگه به شکل گپ میزنن. ما نمیتونیم او را در روسیه در گفتگو بودیم برای اینکه ما با چی از چیش میکنیم، یعنی که او باید در گفتگو قرار داده شود. پس یگانه راه همین است که ما باید بزنیم چند تا جوان تاجیک بکشیم، بعدی که کشتن دیگه این چیزا را در رسانه ها باید نشر شوند، کوشش کنه که به هر شکل دهشت یعنی که بدن این را نشر کنن. من چند آدم از کار میگیرم یا که یگان فرمانای چی میتیم، ولی در اصل هدفم پل کار کردن است تا اینکه ما یک جای پلی خوب هم بهار هم تیرماه از اسکرا بزنیم بگیریم که فعلا دقیقاً همون وقتی پل کار کنی مقامات هست. برای چی؟ به خاطر اینکه ماه اپریل ماه می ماه پل کار کنی برای سرباز شکار، در حالتی که یعنی که منطقه هایی که همون سرباز چند عدد معین است و قدر عدد زیاد نیست است، از منطقه ها مثلا 100 نفر یا 200 نفر یا کمی خیلی است از یک ناحیه، ولی اینها برای اینکه پول کار کنن 10,000 آدم 5,000 آدم میکنن 10,000 سومانی 20,000 سومانیش هم میگیرن، در حالی که میتونه که همون مبلغ معین به خاطر از عسکری جواب شدن همون سربازا یعنی که قرار قبول کنه که تو 50,000 سومانی بسپر تو دیگه خدمت نره. ولی این برای اینها را ضرر است. این 10 سال 10,000 15,000 بگیره، اگر 10,000 تیرماه بگیره 10,000 بهار بگیره 20,000، تو فکر که 20,000 یعنی که با 10 سال یعنی که ضرب بزه، یعنی که فکر که 50,000 بگیره 60,000 بگیره خوبه یا 200,000 بگیره یعنی که برای اینا را خوب است. یعنی برای همون خاطر این قضیه را در مسئله قرار یعنی که پول گرفتن نمیخواهند که اون یک باره بگیرن، چون که یک باره کرموش کنسته که همه وقت زندگی پیش نمیره، ولی هر سیزن وقتی که تو پول میزنی میگیری زندگانی تو بهتر است. رحمانوف بچهای تاجیک به انمی شکل کرده است تا اینکه از اونها به مانند همون ضحاک وره یعنی که بکنه پولشون بگیره. ولی برای ما افراد لازم است که این قضیه را دقیقاً جوانا دقت کنید، مغز شویی دارن جوانا را در داخل کشور یعنی که به یک شکل پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت تاجیکستان ما بهترین دولت های دمو جنگ نیست های دمو صلح های تاجیکستان با پیش آخی با سن خانه عزیز ما با پیش سن خانه یعنی که آزاده با پیش سن زنی رستم آخی با پیش با کجا با پیش کار رای با پیش زندگانی خوبه برقای آبی کافی نداره آبی صاف ای کراناتون میرزه زندگانی کار بارس همه 100% با پیش با کجا با پیش با یعنی کجا همون با پیش گفتنش نشون بده برای ما که تاجیکستان با پیش با ایزانا میکشن بعضی آدمای با سوادشم در پیش خارجیان تاجیکستان با پیش تاجیکستان با قدم با پیش با قبر با مرداتون روز نداده است زندهاتون اصول است که زندهاتون رحمانوف زدگی ای یعنی که یگان نمود خیل رحم شفقت بزنده این ملت رحمانوف نداره با مردد رحم نداره. اقلا 2 سال پیش یه قبرستون یا آدم وقتی که پروژه یک کار میکشه دولت خاصتا پروگرس 4 ساله 5 ساله پیش اومد کارش میکشه تا اینکه نمی کار را کردن در کاره در حال میبینه که همین جای قبرستان داشت روز کردنیه بله قبرستان در بعضی از کشورها هست که از منطقه ها کوچونده می شود اگر در اونجا دیگه 25 سال گور کردن نشود از نگاه شرعی هم اگر در قبرستان از 25 سال بالا یعنی که گور کردن نشود و بعضی از روایت از 15 تا 25 خوب دیگر در همینجا انسان کاملا یعنی که به استخوان تبدیل می‌یابد که میتونن استخوان پاره های او را در دیگر یعنی که قبرستان برن گور کنن. ولی مرده نوی چند ماه پیش رستم فرمان داده است که مرداتون بره بگیره یعنی که بره برای که من شو یا بیزنسمن اومد برای من گفت که من برای تر میلیون میتیم اگرم پیش قبرستان این قشه برای من بودی یا اینکه پیانکو یک مسئله را پیشنهادش میکنن و او هم میگیره همین قضیه را یعنی که میخیده سر فرمان میبره که یعنی که اقلا مرده چند روز پیش آوردگی گور کردگی را اولی نگفته بودن که تو گور نکه. برای چی؟ به خاطر اینکه پروژه پلان آینده نداره. پروژه و پلان اینها دست شو در همون دیسکا کلوب وقت زدن کریستال وقت گراینا اوکول کردن یا فخ کشیدن یا داروی پسیخوتراپی خوردن یا اینکه شیشه خوردن یکی همون پروژه در سرش میزنه میخیزه باید که مردم با مزاج همون گرچیک زندگانی شبو بره. انا اگر شما را بخواهی که در همین طریق دولت زندگانی کنی در داخل هم با وحشت در ترس
در روسیه هم در وحشت ترس قرار داشته باشه، پس تاجیکستان با پیش امام علی رحمان پیشوای ما اسماعیل سامانی ما گفته کشتن بگیره، رستم ما یعنی که نمیدونم چون چی ما الله لعنت کرده الله ما گفته کشتن بگیره و همین خیل خود در روسیه غلام زن فرزند در تاجیکستان بچت باید که برای 10 سال برای بچت تا اینکه از سین خدمت حربیش گذشتن تو باید هر تیر ماه 10,000 بهار 10,000 20,000 دالیای رستم یا که داریای امام علی رحمانوف در هر سال تو باید آماده کنی تا اینکه با یعنی که کی بودی به این مقامات رحمانوف بودی تو دن برای بچه داشتن تو دن میتی در دولت جزیه میتی عنیدین و هم صاغرون. الله اگر در مسئله جزیه برای غیری یعنی که دین یا که برای غیر افرادی که در اون دولتی زیر سیطره زندگانی کنن ولی تو شهروندی کامل حقوق کشوری بازمی این که تو انداز میتی بازمی این که تو تمام آنچه که دولت برای تو را گذاشته است پرداخت میکنی ولی باز هم تو جزیه میتی عنیدین و انتم صاغرون. شما در یک حالتی یعنی که تأخیر شده و در یک حالت خیلی بد قرار داره. اکنون بعد از چند وقت پلیس تاجیک و روسیه در چند منطقه های بزرگ روسیه فعلا قرار دارند. یعنی این دلالت بر همین میکنه که فعلا تاجیکستان مقامات رحمانوف به خاطر اینکه تاجیک در روسیه هم زیر استثمار و زیر استحمار و زیر استعمال قرار بگیرد باید که پلیس تاجیک به روسیه فرستاده شود تا اینکه تاجیک مبادای خودش در روسیه آزادتر احساس نکنه. در روسیه باید شمولیت شود حقوقش، در روسیه باید تمام آنچه که در تاجیکستان به یک شهروند آزادانه زده میشد، برده میشد، کشته میشد، تأخیر کرده میشد در تاجیکستان میشد، همون کار ملیسه تاجیک در روسیه با شهروند تاجیکستان در آینده نزدیک باید انجام تید. تو نه در تاجیکستان آرامی، تو نه در روسیه آرامی، تو نه در تاجیکستان زندگانی خوب باید داشته باشی، تو نه در روسیه باید زندگانی خوب داشته باشی. پس به همین خاطر است که نام و عنوان برنامه را گذاشتیم چی انا همین حالتی که تا این دقیقه برای شما گفتیم، یعنی تاجیک یا مهاجر یا شهروند تاجیکستان بین دو آتشه، هم در وطن هم در روسیه یا کجا یه دیگر میتواند برود که یعنی که زندگانی او به یک وضعیت بهتر و خوبتر یعنی که تمام شود. بله درست. آیا آنچه که من گفتم برای فرزندت، برای جوانایی که نو زن گرفته در روسیه گریه کرده گشته استی، برای جوانانی که 2 ماه قطع زن زندگانی کردی با فشارها بیچاره شوش میفوره، بیچاره زندگی کردن نمیخواد، بیچاره میفوره شوهرش قطعش باشه دختر شما در این قرتو نکنه. تو وقتی که دختردار شدی اولی خودت بعد دختر تا شوهر دادی و دخترت خواست که دامادش خاطر زندگی کنه و تر نمیفورد میفورد. درست انا همون مردک هم دخترش شوهر داده است و دختری همون خسرت میخواد که یعنی که دختری من قطعی شوهرش زندگانی کنه. پس کجای این غیر معقول و غیر قانونیه؟ وقتی همین زنه که شوهرش قطعیش نبود بعد کپریز نمیشه، بعد دیگه جنگ میکنه، بعد جنگ میکنه، بعد یک کاری میکنه که نمیتونه بگه که من طلاق که به شکل میکنه که همون خانواده او را بد ببینن، همون خانواده کار کنن بچه‌ش بگه بچه‌ن طلاقش کن، در حالی که دختره که یگان گناه نداره، گناهی اسنونای دیجا رحمانوف داره. من گناه دترم نکفته ایسم، گناه دا او دختره کم نیسته، گناهی اساسی در حکومت رحمانوف. چرا رحمانوف گناهگاره؟ برای اینکه توی جوان نو خواند دار شدگی را به خاطر زندگانی بهتر نمودن کارت پیدا کنه، تو در تاجیکستان زندگانی کنی برای تو چیز پیدا نکرد و تو را برعکس مجبور کرد تو اینکه تو با پول بودی، برای اینکه تو پول نداری، تو اینکه زندگانی بهتر کنی روسیه فرار کردی رفتی، از روسیه کار باید بکنی و با خونه روان کنی، هم زنت بخره هم یعنی که مادر و پدرت، و این چنین هم برای دمکام و برای ونکمت مادر و پدرت پول بتین تا اینکه دیگه در فکرت نباشن، تا اینکه با مانند اسفرا و با مانند بعضی از منطقه های سوخت پدر و مادر را میبرن در نورآباد، در غرب، در یعنی که سوخت ولایت سوخت پدر و مادر را مجبور میخپن میبرن در پدول میشنوننش. میگه که اگر در کانی بادام شنویدیم، در پنجکن شنویدیم، در چند منطقه پدر و مادری که سینی به خدمت رفتگی بچهش در روسیه میخپن پدر یا مادر میگیرن میبرن در
EVS یا اینکه در آن پدول میشنونن، میگه اگر تو بخوای که پدرت زنده برای سخ سلامت، پس بلیت بگی بخیز بیو. بیچاره میدونه که میخیزم میام وضعیتم تربای میبرن مسکری کنتوزیا یا اینکه هم ترمیک نکردن. همون جوانایی که بیرون برآمدن از جواب گرفتم، یعنی که خونه اومدم، در خونه خدمتش میکنم ای بالا یا موس میبرم در درون او میپرتم. چرا؟ چون که نمیدونیم در اونجا چیکارشون کردگیان، در اونجا سالداتا را چیکار کردگیان که یا انسان خودش به خودکشی میرسون، یا آدم بزنن آدم به خودکشی نمیرن. میگه مردکم زدنم یا شپلق یا اولی قفس ما دمبل میشم میزنم ورا. درسته امکان داره که گوندم برای اگون شتا برای اگون شپلق خودکشی کننی. پس دیگه من نمیگم که چیکارشون میکنن، پس خودتون دیگه فکر کنید که با کدام حالت میبرن سالداتا شهروند تاجیکستان فرزند ما اوتره مقامات رحمانوف ملیسا یا اینکه یعنی که سالداتای که افسرای رحمانوف میارن میرسونن تا اینکه اون جوان با خودکشی خودش میبره میرسونه. پس یعنی که جوانی که از تاجیکستان به روسیه فرار میکنه میگریزه میروه، اون بیچاره دیگه نمیدونه که در کدام وضعیت قرار داره، اون دیگه نمیدونه که حالت و وضعیتش به کدام شکل است، اون دیگه نمیدونه که چیکار کنه. شبش به مانند تاریکستان، روزش به مانند شب شدگی است. پس همین وضعیتی بد برای ما تو آورده، این ما مخالف آورده میره یا اینکه حکومت رحمانوف آورده است. آیا همین وضعیت در ازبکستان هست؟ نیست. آیا همین وضعیت در قرقیزستان هست؟ نیست. آیا همین وضعیت در قزاقستان هست؟ نیست. آیا همین وضعیت در افغانستان هست؟ طالب همین داره همون جوانایی که در وطن زندگانی میکنن، آیا همونها را مجبور میزنه از اونها پول میگیره تا اینکه اونها را روان کنه در ایران و در اونجا کار کنن، اونها پول روان کنن؟ همین طریق کار در افغانستان طالبان هست؟ نیست. پس وقتی میگردم میگم که رحمانوف یک دولت پلیسی دیکتاتوری لعنت ترینی در سابق آسیای میانه و در بیفش سیوز دولت‌های یعنی که پس شوروی ساخته است. پس من باور کنید که یگان کلمه من دروغ نیست. یگان تجارت در تاجیکستان که از اون منفعت برای یک شهروند باشد امکان ندارد که زیر سیطره و زیر اداره اویله رحمانوف نباشد. یگان کاری درآمدناکه که یک شهروند بتواند از اون کار مبلغ به دست بیارد تا اینکه زندگانیش در داخل کشور بهبود ببخشد، بدون سرپرستی و بدون اینکه زیر نظارت اویله رحمانوف یا اینکه یکی از دامادهای بشمار رحمانوف قرار نداشتن اون تجارت غیر قابل تصور است. مواد مخدر شروع کردگی، تا تمام سنگ، تا فروش آب، تا اوران، تا طلا، معدنها، بازارها، یعنی که درآوردن آرد، محصولات مناپولیا کردن، از سرباز، تمام اون چیزی که در یک کشور وجود دارد، حتی اینکه ماشینی که تو های میکنی یک قانون دیگه برآوردن، فراموشش کردم چی میگن، همو یعنی اوتیلیزاسیا. در یگان کشور دنیا اوتیلیزاسیا گفتنی چیز وجود ندارد. از ماشینی همیتا صحت در درآوردن باید اینکه شمسلا صاحب از هر یک ماشین اوتیلیزاسیا بگیره و 10% اون اگر به دولت بروه یا 20%، 80%ش با کیسه یعنی که رخشانه و شمسلا و اویله رحمانوف رفته است. اوتیلیزاسیا برای چی؟ در کشورهای اروپایی یا که در کشورهایی که ما زندگانی داریم، ماشینت که ویران شید، ماشین تکی بخوای، مخصوص جاهای چی است؟ مخصوص جاهای یعنی که مارگاه هست که میبری ماشین تمامونی در همونجا میگیرنش تمام. بعضی جاش هست که میگه های موتور 300 سومت میتیم و ماشین تام میگیریم میره. بعضی زبچسایی که از هم ماشینا در کاره، اون ماشینا رو زبچساش هم میخری با دیگه آدما. یگان مشکل است، یعنی هیچ چیزی اصلا نمیگیرن. اشورانس یا این که همون یعنی که استراخوفکا که میگیم استراخوفکا ایت پول میگیرن. بعضی از دولت ها یعنی که ما داریم اون چیزا 10 تا اوتری چیزی برای راه داریم، یعنی که همون چیزی راه هم میگیرن. بعضی دولت هایی که راه پلاکی دارن راه الटरनेटिव به پول در برابرش داره، یعنی که دیگه چیزی نیست. مثلا دولت هلند 50 سوم یا چند سوم هر ماه انداز داره میگیره، 50 سوم میسپوری یا هر ماه از یا همین خیل، یعنی که انداز است که تو باید اونا بسپوری، یعنی که برای چیز. ولی همه دولت اروپایی نیست. مثلا فرانسه نداره این چیزا. فرانسه فقط اشورانس میسپوری، تو در 2 سال
یعنی که همون چی میگن تخصموتر که است 70 سومتی ماشین تخصموتر میگیره. اگر این که یگان جوش وایرون باشه مینویسه که تو برا چیکار کو همین جای همین جوش راست کو میره راست میکنی میگیری میای دوباره نگاش میکنه میگه ها درست میزنه میتیاد 70 سوم 60 سوم 50 سوم هر یعنی که کمپانی هر خیل است اونا میگیرن میتیاد برای 2 سال دیگه یگان مشکل نداری. اشورانسی ماهانت میکنی هر ماه از حساب تو پول میگیره 50 سوم 40 سوم 60 سوم 100 سوم نظر به ماشین که ماشینی تو اگر ماشین زد یا ماشین تا زدن страховка میگیره راستش میکنه یگان مشکل برای تو وجود نداره. تو وقتی مثلا نظر به اندازه و قیمت همون страховка برای تو ماشین میتیه چند روزه که تو هستی ماشین در جای ویران شده اگر страховка تو قیمت باشه ماشین ترا میگیرن بار میکنن میبرن تا منطقه که ماشین ترا باید راست کنه و اگر پول نی پر страховкаш کردگی باشی ریمونت ماشین در همون страховка میدروه. اگر ارزونک باشه خب خودت ماشین تا باید دیگه راست کنی. ولی اینا چیزایی هستن که یگان مشکل بر شهروند میخواه که او کارو دخچب کنه نه که تو برای تخصموتر الوحیده پول بگی یعنی که برای مسئله شیشنومش گرفتم این پدنالتی اوتیلیزاتیا بگی الوحیده تو پول بودی حتی پروایی که برای شهروند میتید یعنی که افتشکاله ها اون افتشکاله های فراز است. یعنی آخی دیگر در این دولت غیر سمیکی لعنت کرده الله دیگر یگان مردم اجازت زندگانی و کار و فعالیت ندارد. چندین سالها با نام دروغ راغون گفته سیاه شیشه ها را میبردن در یک حساب مخصوص میگذراندن برای راغون ولی اونا را راست رای میکردن با حساب های ویرجینیا با حساب های شرکت فراز. یادتون باشه اگر برای سیاه شیشه مخصوص حساب منطقه بود در کجا بود در سیسه میگفتن بچه‌ها میرفتیم میسپردیم پول در امانت بانک تو همون کویتانسی مچی مخصوص و او پول یگان جا نمیرفت او پول نه راغون میرفت نه یگان جا میلیارد از سیاه شیشه پول کار کردن در مدتی 13-14 سال همه او مبلغ ها رفتن به حساب های افشاری نه یگان تینش برای این ملت مصرف نشد. یا یگان انسانی هست که بگه تو دروغ میگوی نه چنین کاری نیست هر چیزی که میسپرن در بیوجت کشور میدرویه. کلی حیوانش در مسئله اوتیلیزاتیا رئیس گیش میبره میگه 1 میلیارد در مسئله اوتیلیزاتیا ما فایده کردیم محیطه کردیم. در اصل اگر بگیرید چند میلیارده 1 میلیاردش دادن значит 10-20% در اون گی رفته است کم قشده است باقی مونده اوتیلیزاتیا همش رفت به حساب افشاری اویله رحمانو. آیا میتونه بگه که تو دروغ میگوی؟ نه چنین نیست. همین در پنجکن نو معلومات رسید از بچه ها که باید که شهر به خطر بسازن و همه کار درست کردن تا اینکه با میلیون دیگه از مردم بدزدن غارت کنن با رستم جان با یعنی که نت سولوشن که از شرکت اوستا گروپ است همون باید که همین کارا بکنن. آخه دروغ است این گپ دروغ نیست. آیا همین چیز در کشور فعلا وجود دارد؟ بله وجود دارد. آیا حالت به همین حالت هست؟ بله هست همین حالت. خب پس چی گفته می شود؟ چیکار باید کرد؟ چیکار باید بکنیم؟ چیکار باید بکنیم؟ پس فهمیده می شود که ما و شما در یک وضعیت خیلی بد قرار داریم. تنها میتونیم که با یکجایگی و کارهای انجام دادن در قضیه هایی که این ملت این مردم اگر تا متحد در وضعیت و حالت نباشن اگر امکان نداره که ما و شما پیروز شیم. خوب بیننده عزیز و گرامی واقعا همه اینها دردهای این ملتن و ما و شما راه دیگر جز از استقامت تا نجات نداریم. روز به روز این عائله وزمینتر می شود روز به روز این عائله حیات و یعنی که وضعیتش کلانتر یعنی بزرگتر می شود روز به روز این عائله تمام آن چیزی که ما تو داریم به مانند مارهای یعنی که همون زهاک تمام ما را باید بخره ببلعه. اگر به شرط تو و من آرام باشیم بشینیم و بگیم که آینده خوب میشه. این رستمش ای رحمانو گشنه‌تر است. برای چی؟ برای اطرافیاش بسیار گشنه‌اند. ای گشنگی را دیگه نمیدونن که یعنی که چیکار کنن. پس ما و تو چیکار کنیم؟ باید وضعیت و حالت باید به شکل خوب نگه داشته باشیم. نگه داشتن ما و شما
ایستادگری نمودن تا اینکه نترسیم. هرچی از اولیای رحمانوف میترسی همون قدر وضعیت تربای. هرچی من میترسم از اولیای رحمانوف همون قدر ظلم میکنه، میکشه، تجاوز میکنه، تحقیر میکنه، با بدترین وضعیت شما را قرار میتیه. ولی اگر هر چی قدر که نترسم، خون ما روشن کردم بر ضد این اولیای پلید و کثیف، اگر کشتن مرد میبرم، اگر زندانم کردن، ان الله زندان جای مردان است، نه اینکه زندان جای هر یه آدمی که اون تجاوزگر است و آدم کش است. این بله زندان جای جنایتکار است، ولی در حاکمیتی که در اونجا دیکتاتوری است مردان این ملت زندان میشوند. بزرگترین، مفکوره‌دارترین، عاقلترین، عالمترین شخصیت های این ملت فعلا در زندان های رژیم رحمانوف هستند. اگر زندان جای آدم کشا، اگر زندان جای تجاوزکاران، اگر زندان جای افراد جنایتکاره که جای آنها محبس است، جای آنها زندان است، ولی در تاجیکستان جای افراد متفکر، جای افراد علمدار، جای افراد امکان صحبت کردن این ملت دردش فهمیدن را دارن، جای اونها زندان است. پس ما و تو ایستادگریمون امروز برای نجات فرزندامون است. اون عذاب تو کشیدی، اون عذاب پدرت کشید در حاکمیت این امام علی کثیف، نباید فرزند نبره ما و تو در ایام حکومترانی رستمی، گرچه که رستمی شیشه و رستمی یعنی نمیدانم الله هدایتش کنه، همه زندگانی کنه. پس از امروز برای فردا فکرمون باید بکنیم. اگر امروز من و تو والله قسم فکرمون نکنیم، در تاجیکستان ظلمت کرد، تمام ناشیده در روسیه آمدی، پلیس روسیه روان کرد، در روسیه تحقیر میشه، در روسیه استنطاق میشه، در روسیه به اداره پلیس برده میشه، در روسیه شهروندی روسیه داشتن تو یگان خیلی ارزش نداره، در روسیه تمام بدبختی را بالای تو میارن. تو در مابین مین اعراف قرار داری، نه این طرفی نه او طرف. در تاجیکستان هم تحقیر، در تاجیکستان هم ظلم، در تاجیکستان هم رود بدبختی، در روسیه هم رود به بدبختی، در روسیه هم به وضعیت‌های بد، در روسیه هم حالت به همین خیلی ادامه دارد. پس این دلالت بر همان میکند که اگر تو هر چی خاموش باشی، رحمانوف از خوردن خون این ملت سر نمیکرده است. والله قسم رحمانوف هر چی خب باشی، دستات پیش بر بگیری، همو قد تجاوزت میکنه، همو قد زن مادر خواهرت تجاوز میکنه، همو قد بدبخترت میکنه، همو قدر در بدرت میکنه. بر رحمانوف خالص بودن، خدمت کردن، هر چی که او را خدمتش میکنی میگه این شما ای را باید ما تجاوز کنم، بکشم پول مالشا بگیرم. افرادی که بر رحمانوف خدمت کردن به هیچ جای نرسیدن. ای مردم، شما عبیدالله بنی را فکر کنه چیکارش کرد؟ دکونش چو زد. شما داستی فکر حزب نداشت. این پتوشنی که پیتوخ این یگان چیزا نمیفهمید. این دانشگاه بقروت با مرد با تخمی مرد تمام کرده. این پیتوخ پولو پیتوخ داستیوف گرفت، حزبش تشکیل کرد. حتی میگشت میگفت که ای آخی این حزب چی در کاره؟ حزبی ما کمونیستای، ما چه میکنم حزبا؟ نمیشه. و امام علی باید تو دولت داری، تو باید حزب تشکیل کنی. بعد گرفت حزب فرانتی خلقی، بعد با گرفتن یعنی که نمیشه حزب خلقی دموکراتی. دموکرات شوم میدید، نامش مونده است دموکرات، خیلی که اسلام کریموف نامش اسلام بود، پدنالات کریم مسلمان داد. انا رحمانوف دموکرات نامش موندگی نام حزبشه، ولی دشمن دموکرات یا آزادی این ملت از آغاز به قدرت رسیدنش بود تا حاضر نام دموکرات را میگینه. شوچخله که رحمانوف مسجد میبینه، مناره را میبینه، بعدش میآید آواز اذان بکشه تا اینکه نبینم من یک وقتی که به همون منطقه میگذرم مناره را نبینم، آواز اذان را نبینم، ریشه نبینم، سلا را نبینم، ملا را نبینم، از همون آزادی و دموکرات هم قشونش من بعدش میآید. رحمانوف بچه للینه، رحمانوف یک کمونیستی، پیر کمونیستی کهنه گدای لعنت کرده الله هست که ما و تو را زندگانی آسوده نمیمونه. رستم هم بچه هموی، رستم هم از همه عائله کثیفه. هیچ وقت شما فکر نکنه که رستم برای ما و تو زندگانی آسوده و زندگانی خوب و یعنی خوشحال کننده برای ما و تو میسازد. امکان ندارد و این غیر قابل تصور است. پس اگر که خواسته باشید که همین تا غلاموار زندگانی کنید، در امریکا رسیدم من، اگه در امریکا رسید قرطه میکنی یاخی
ما در اروپا رسیدم. خب بعد اروپا رسیدیش شوخ مبروری دو مبروریش کم کنی 3-4 سال پیش میره که ینگم 3 کودکی گک است یا برآمد بر رفت. همین اروپا بودن تو چی فایده داره که رسیده؟ چی فایده داره در اروپا یا در امریکا رسیدن تو؟ یگان منفعت داره. پول کار میکنی رویش میکنی میبخشی زویرژینیا در اونجا چی گپ رفته است تو نمیدونی نه من میدونم نه تو. منم اگر رنگی تو میبودم در اینجا بدم نمیدونستم که در اونجا چی گپ گذشته است. خفه نشه. واقعیت ات правда глаза колید میگن کو از گپ حقیقت سخته که تو باید بفهمی. یک اول چیکار کنم خیر رحمان قوت داره ملسه داره امنیت داره بله میدونم داره لیکن تو انسانی لیکن تو آدمی امکان داره که در مقابل ظلم استبداد باشی. وقتی یه آدم در منطقه هستی در اروپا و امریکا و دیگر کشورها در مقابل تو یک گپ میزنه امکان ایستادگی کردن داره که در مقابل او بله انا رحمان فهم یه آدمه اگر 10 20 30 40 50 اعتراض شد رحمانو دیگه نمیکنه یگان کار چخاله که مسئله سیم کارت خواسته بود اینترنت کار کنه یا زنک که همین کار تشکیل کرد زنک گرفت بر روز کرد برای تشبث کار بودنش ولی اخیر همون کار انجام نداد. ولی اگر اعتراض ها برای همین مسئله ابله و پدر و مادر رو بخیزن بگن نکشه بچهای ما را دیگه رحمان دست میبرداره از کشتن فرزندای ما و شما. اگر مردم با هر مسئله نخواد در فکر فرزندت نباشه مادر و پدر اعتراض که بگو دیگه بچه من نکش 10 پدر و مادر 20 پدر و مادر بخیزه از هر منطقه صداتون بلند بکنه تا اینکه رسانه ها بشنون رحمانوف دیگه از پول گرفتن ابله و کردن رئیسای جماعت ها و این کمداشا میگه که دیگه نکنه کارو را لیکن خاموشی تو گریه خب کردن تو فایدت نداره. امروز بچه ترکش پردا بچه یک کسی دیگه تا میکشه. هر یک امروزی فرزند کشی رحمانوف در خدمت برای این ملت دور به دور و نوبت به نوبت میرسد. فکر نکنی که او فلانی را یعنی که با ماده 307 تهمتش کردن گرفتن بردنش تمام دیگه مانده نمیرسه. تورم بچتم نبیرتم فرزندم برادرتم حتما به این تهمت اینها گرفتارت میکنن. تو فکر نکن که بچه فلانی را ابله بردن نبیره تو امروز 16 ساله یک سال پس 1.5 سال پس 6 تا 15 نبیره را میگیرن میبرن هم تا میکشن. تو فکر نکن که تو امکان نداره. من دختر دارم بچهای دخترای من ولی 13 14 15 سالن میرسه روزی نمونه برای که برون اون روز وقتش رسید دیگه تو نمیتونی نبیره خلاص کرده. ولی انمین از بدبختی ملت ما که خاله بیغمن انمین از بدبختی ما که همین فکر میکنه که ما یک خط از کرای دیگه من در یگان گپ نمیشه. که حضرت ما رسیدیم مبارک مون بگو بچه در کجا رسیدی؟ ما در امریکا رسیدیم بهترین در امریکا رسید یک انشالله 20 جوتای یک که میبینی که 4 سال گذشت چوکایی حضرت یگان گپ مون ندادستان سرسرمون دادستان ایس غمون میتیا اگر در روسیه یعنی امونسو چی غم بتیا در امریکا اوزی ایس برماده است ایس غم دادست از توجیکا ای روسیه دم بزیبترش کرده گیان. خب انا که فهمیدی در روسیه ملسه و امون گفتی گپو یعنی که پترولو غم تو میتیان در امریکا ایس غم تو میتیا. در اروپا اگر تو زندگانی در فکر همین کار کردن زندگانی خودت نباشی روزت نمیگذره. پس وقتی که در این حالت و وضعیت ها قرار داریم یگانه جایی که من تو را میپروره وطن مونای یگانه جایی که امکان زندگانی آسوده داشتن ما و تو وطن مونای ولی وطن مون در دستی اسیر یک عائله شدگی. آیا میتونه بگه که نه وطن ما اسیر عائله رحمانوف نیست؟ والله نمیتونه بگه. دولت اسیر، اقتصاد اسیر، دین اسیر، سرزمین اسیر، تمام مقدسات من اسیر. چی زندگی داره من تو؟ شهروند کشور دیگه داری حتی میترسی که رحمانوف در تای کشش پدنالد یا ورق میره فقط میمراندوم امنیتی امضا میکنه. تو آخی شهروندی همو کشور هستی نام و فامیلیت نام و فامیلیای گفتی گپا چی است آخی همو نام فامیلی پیشینه تای پس امکان نداره که نام فامیلیت تغییر بخوره. این با کدام عقل است که تو فکر داشته باشه من شهروند دیگر کشور شم؟ حتما یعنی که تاجیکستان در قضیه این مسئله برای ما و شما فکر کردگی است. بر وقت امکان داره که تو آسوده باشی؟ نه. پس آسوده بودن تو امکان نداره در کشور بیگانه قرار داشتنت. پس آسوده بودن تو امکان ندارد که در یک منطقه دیگر من قرار داشته باشم شهروندی دیگر کشور دارم. خب وقت زندگیم تنجه مردک تو تاجیکی تو باید در وطن خودت اول آسوده باشی تا اینکه در کشورهای دیگه آسوده تر باشی.
باز همین سوریه را نگاه کنی به خدا قسم با یک وضعیت بهترین در همه کشورهای دنیا زندگانی دارن گشته است. برای چی؟ برای دولتشون یگان نمود خیل هم بشار قاتلی که بود همون را این رحمانوف شهرونداش این قدر زیر تعقیب قرار نداده بود یا تعمیمشون میکرد همون درون خودش در اومدن اگر میقبیدنشون ولی در دیگه کشورها یگان گپ دیگه نبود. این همین یگانه کارش ممورندوم امنیتی امضا کردن. با خدا قسم نه در اروپا زندگی داری نه در یعنی که روسیه زندگانی داری نه در امریکا نه در نیوزیلند نه در استرالیا همه جا در زیر یعنی که تهدید این رژیم قرار داری در بدترین وضعیت امکان قرار گرفتن امکان وجود داشتن است. پس راهی تو کاری تو چی است؟ انا همین است که تو کار کنی که از این رژیم دیکتاتوری بحتی لعنت کرده الله خطا و خاندان تا نجات بدی. نجات تو و خاندان تو در دست خودی توست. امکان نداره که یگان کسی دیگه ما اترا بیا نجات بدیه. پس ایستادن در مبارزه وظیفه مقدس تو باید باشه. تو نگو باید من چی میشوه. باید محمد اقبال بسیار کار شد. باید محمد اقبال خیلی کار شد که یا رژیم دیونش دیگه لو بای آدم میکشه باید یک کار کنه. محمد اقبال خوش کنه که گویا که نمی مرده که بود کو کورچش دادن انتری شد کو بچه هم طریقه بود قطعی محمد اقبال او یا آدم بود کو اکی غلطی دگی بود کارش محمد اقبال قطعی هم برا یا وقتا پدنشکش دادگی بود. اگر هم پدنشکای محمد اقبال نمیداده بودش اگر در سال 2005 هم مرده که اکی جر نمیشید نمیبرد. او فامیل سیل اومد اینمی سیل پل همش یا گپ هم باید دانه محمد اقبال گیره کوشش کنه. دیگر ره نداره یوخی دیگر یگان نفر دیگر نداره دیگر نداره شخصی که یعنی که اون چکا کنه در مقابل رحمان ایستادگری کنه. پس انا میخواد مرد باشد تا نت در تاریخ این ملت مونه و این ملت تا روزی که هست برای حمایت کردن از این ملت از این دین هم الله و مؤمنا بدانن عمل کرده تره بدن در راهی مقدسی مبارزه. تو فکر نکه که همین عذاب داریم خواب نمیریم مشکلاتی یعنی که کار است. بله تو بدون که ان الله سبحانه و تعالی خرید است از مؤمنان انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه. از ما الله سبحانه و تعالی نفسهم خرید است برای ما جنت است. پس زندگانی یعنی که غلاموار نمودن در رحمانوف مرگی با شرفمندانه و زندانی شدن کشته شدن 1000 بار بهتر است از همون زندگانی خواری و از همون زندگانی ذلت از همون تحقیری که مقامات رحمانوف اویله رحمانوف مامتره میکنه. درست ما هیچ وقت یگون کسی نبگیم یگون کاری غلط کنه. آماده باشید برای مبارزه زحمت خودتون بکشید. نگه در امریکا من زندگیم تینجا نگه در اروپا. بعضی برادران میگن ای حضرت ما در آسیا اروپا بیایم کار میکنیم. میگم ای الله هرگز به اروپا نرساند. من خودم لیش نه تقریبا امی آدمای میدونم ای 500 نفر زیاد شد که بهترین برادرای مبارز بودن اروپا اومدن همش ایشت شدن. زنگ میزنی سلام علیکم حضرت خیر ما کار دارم خیر بعد کارم طوری کم بعد اگر در روسیه بودنش در تاجیکستان بودنش همین یگان دقیقه به کار نبود فقط دفیر رحمانوف بود. همین اروپا اومد تمام دیگه رنگ همون قوم حضرت موسی شدن اذهب انت و ربک فقاتلا و نحن ها هنا قاعدون شدن. چی قاریش چی اولیاش چی ملاش چی همه بریم که میاد اینجا دیگه اگه همون 1000 سوم میبینه 1500 میبینه دیگه دنیا چشموش که تمام میشه گویا که تمام دیگه همین همینجا در اختیار اومد دیگه که باید تو کار کنه. با خداوند هم پلو برکت هم پلو شما نمیتیه با روان میکنه الحمدلله رحمان رو به شکل زده گرفته استشون را انجام داده است. پس این معنای چی را داره؟ این معنای این که نسوا الله فنسیهم یعنی که الله فراموش کردن و الله هم فراموششون میکنه. این از عزتی مسلمان در حالتی که اون نمیگه که در مقابل کی ایستادگی نمیگه که چی وضعیت است.
خوب نویسید صدا و صورت. خب بیننده عزیز گرامی نویسید صدا و صورت خوب است، به خاطر که چی مشکلات در یعنی که برنامه پیدا شد که یک بار نویسید. خواهش میکنیم زیاد اقلا همین وقتی که میگم نویسید همین وقت یعنی که نویسید تا اینکه بفهمیم که در کدام وضعیت حالت قرار داریم تا یعنی که مشکل نشه. ساز شد. بله خب بله بیننده عزیز گرامی، انا این است وضعیتی که امروز ما و شما در کشور داریم و برای مبارزه بردن مرد شدن در کار، برای مبارزه بردن مرد شدن در کار، برای مبارزه بردن کاری که باید میتونیم. اگر یگان گپ گفتیم نباشد بگه نه تری نیست، اگر یگان چیزی که گفتیم همچنان نباشد بگه که یعنی که نیست این خیل. ولی اگر وقتی که باشد پس مرد اعتراف میکند، پس مرد اون چیزی که واقعیت است همون واقعیت یعنی که گپ میزند، واقعیت قبول میکند، واقعیت هم میپذیرد. در غیر این صورت ما نشاید که نام نهادن یعنی انسانی تو که از محنت دیگران بغمی نشاید که نامد نهند آدمی. اما خاطر باید که یعنی که وضعیت و کار و حالت من ما و خودت با دست خودمون انجام بدیم. اینا هیچ وقت دیگه فکر نکنه که یگان کس میآید ما را نجات میده. با تمام دنیا میمرد می امنیتی امضا کردگی لعنتی. با خدا قسم گیتلر قطعی موسولینی قطعی یگان دولت پلیسی دنیا رنگ رحمان رو میمرند می امنیتی امضا کردگی نیست. همین لوبای جمیرا میگه زن ما بگوی میتیمت نیک میمرند می امنیتی یگان مخالفت قبطیم. لوبای چیز بگوی میتیمت نیک میمرند می امنیتی هم یگان ادامات قبطیم. فقط سال 93 کارش همیه. این پدانلا در پتیوی را کد میو دست هم میمرند امنیتی را فقط کارش میمرند امنیتی. یکی آخی یگان جمله قبیده نمیتونه کازول گرفتم اون نمیتونه و یکی آخی نباید یگان آدمی بگناه قپا هم تیه دیگه. اگر تو گفتی گپو چیکارش میکنی آخی چیکار میکنی آخی که میقپیمو ما اون هم دولتایی که تو میمانند امنیتی امضا کردگی باشه میریم یگان گپ خبر نمیشه. برای چی؟ برای اینکه ما ایت دا با عقل تریم. ما کاری که با او دولت‌های ممرند امنیتی همین ناو چند یعنی که 3 روز رفتیم در دولتی که رحمان و قطعی انا مناسبت داره اون پرابلم نشید و نمیشه. برای چی؟ برای اینکه ما میدونیم که با کدوم شکل بدونیم با کدوم شکل ببریم. ولی مردمی بگناهی که یگان چیز ندارن پرابلم همین مردمی عادی رو میمونه. ولی ما او چیزی که برای قبیدن ما کرده است ما در او قپی و نمیخریم. برای چی؟ برای میدونیم ما چیکار بدونیم چیکار ببریم. تنها و تنها تو پوند میکنی پوند قطعی بزمک خوگمک سگمک خرمک قطعی گفتی گپو وظیفت فقط نمی فریب کردن حیله کردن مردم در تهلکه و در ترس انداختن دیگه اگون گپ دیگه نیست. پس چی در کار این قخته یعنی که مسخره کردن؟ ولی که ملت باید بفهمه که ما راه دیگر جز از مقابله کردن در مقابل رحمانوف نداریم. خب این وضعیت آغاز برنامه بود. در قضیه پیوند برنامه مخصوص انشاءالله ممکن تا آماده کردیم. خداخواه یگان 12 صفحه شد از جنایت های یعنی که شروع کرده همش از فیروز چگونه جنایت ها انجام داده چگونه جنایت ها انجام داده است، از یعنی که چی نام دارد از شریف، از ابوبکر، از یعنی که سعید، از همه اینا
یعنی که عروسای فیروز همش یعنی که نوشته شده است. و در قضیه این که ممکن است که خب تو وقت نشر شود برای عید قربان یعنی که پیوند چی دارن پول جمع کرده هستن که در تاجیکستان برای یتیم خانه ها را قربانی کنن. شما پلاتونا در این فاسقانتیه قربانی خداوند برای ما و شما عید قربان برای تقرب الی الله یعنی که این عید هست. خونه که شما میریزونید با همون سبب قربانی کردنش خداوند از شما نه یعنی که گوشتی اون نمیخواهد نه هیچی اون نمیخواهد، بلکه همون انجام همون عمل برای شما خودش ثواب دارد. پس اگر کار میخواهید بکنید با نزدیکانتون با کم بغلا خودتون روان کنید تا اینکه روز عید قربان همون گوسفند بکشن، یعنی از نام شما ثواب برای شما هست. ولی تو با این فاسقا و با این زانیا و با این یعنی که زانیه ها پل میتی عید قربان برآمده است تو تا دخترکی که خیلی دیگه خودتون بفهمید همون یعنی که تلگرام بدروی قربانی شعیره اسلام های یعنی عید قربان. ما دو عید بزرگ داریم، یک عید رمضان یک عید قربان. با کدام عقلتون تو مسلمانی ایمان داری دو بیوه برآمده است با قربانی دعوت داره شما را پول قربانی تو نتیان ما بریم کنیم شما برای هم داره پول بگذارونه. با کدام عقل ایمانو تو اگه قربانی میکنی و برای پیونده پول میگذارونی. همه ای چیزا رو ما نظارت داریم، همه نگاه کردیم. به همون خاطر خودتون فریفته نکنی به این چیزا. کاری که میتونی بکنی خودتون با دست خودتون کنی. مثلا تو بگوی من قربانی میکنم با اصلاح حراش میکنم، اصلاح یگان چیزی ترا قبول نداره، برای چی؟ برای اینکه ما قربانی نمیکنیم. قربانی خودم بکنم یعنی که با خودم از برای خودم و برای خانوادم ما قربانی میکنم. و او یعنی که از یگان کس پل یگان کس گرفتن نباید که یگان انسان در این مسئله پل بگیره. تو خودت قربانی تو با پدر و مادر روان که تا اینکه قربانی کنه گوسفندک بخره روز عید بکشش تمام، یگان مشکل نداری. برای چی تو پلتا در فاسقای یعنی که پیوند بتی بگیرن برن نسمی تجاوزی که انجام داده هستن پدران و مادرایی که دختراتون آلمان روان میکنه. خوب دقت بتیه اینو باور کنه از چی در تاجیکستان در قپی شارخ رستم باشه چی در آلمان در قپی سفارت تاجیکستان در قپی یعنی که فیروز در قپی ایگرگا بخره. اگر برای پاسپورت دخترها را مجبور میکنه که اول قطعی خواب میره بعد من مسئله پاسپورت را میبینم. خوب دقت بتیه دیگه پوی که من گفته هستم یگان تشت احمد نیست، یگان تشت احمد نیست، همش در اساس و چارچوبه همون چیزایی که هست. همون از تلگرام اگر همون چیزایی که پیوند یعنی که بچه ها جمع کردگین حدود یگان خیلی چیزای معلوماتای یک سیتات مخصوص تشکیل کردگین برای عمل کردهای همین پیوند. یا بار شما اگر نگاه کنید که در آلمان پلی بچه های در تلگرام همون چیزایی که یعنی که شما کوشش میکنید به خاطر یعنی به خداوند نزدیک شدن، شما یعنی که کارتون با فساد و با فسق آلوده نکنید. این یک چیزی مقدس است. یکمش که همین فیروز خودش یعنی که با رسول اکرم ایمان نداره. یک قرآنیه. منظور از قرآنی همی است که افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض، با بعض قرآن ایمان آوردن و با بعضش کافر شدن. یعنی که این معلوم است که کی است دیگه. یک حرف قرآن انکار. بگم من حرف قرآن انکار کردم وقتی که رسول اکرم پشتالیون میگرده این خبیث. رسول اکرم میگه یک پشتالیون بود با ما قرآن بسه. برای که در قرآن هیچ وقت امکان نداره که انسان بدون حدیث قرآن بفهمه. حدیث است که قرآن شرح میکنه. و اما خاطر یک خبیثه. این خبیثا را شما یعنی که او قدر نگاه. Родственники, ассаламу алейкум. В честь священного праздника Курбан-Байрам мы, сообщество Пайванди Тоджикони Олмон, хотим в этом году совершить жертвоприношение в Таджикистане и раздать мясо в детские дома. Будем рады каждому, кто захочет стать частью этого доброго дела, и вместе с вами мы можем подарить надежду и радость тем, кто в этом нуждается. Пишите нам в директ, если хотите присоединиться.
дуруду салом ҳамватанони азиз. мо ҷамъияти пайванди тоҷикони олмон ният гузоштаем ки дар иди қурбон дар ватани азизамон Тоҷикистон забҳи чорпоён намуда гӯшти онро ба ятимхонаҳо тақсим намоем. шахсоне ки мехоҳанд дар ин амали солеҳ саҳми худро гузоранд метавонед дар директи мо бо мо тамос гиред. биёед якҷоягӣ бо ҳам некӣ кунем. خب دیگه این همی چیزایی هستن که یعنی که شما فریبتون میکنن و فریب کردنشون به همین شکل ها هست. انا ای یعنی که سفیر تاجیکستان در آلمان امروزه با دستگیری رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامی برگزار شده است که ما اظهار منتداری خیش را اظهار می‌نماییم برای دستگیری این شورابینی دوسلدورف که در سرحد بلژیم و گالندیا و دیگر دولت‌ها قرار است از اونجا مهمانای زیاد آمدن با تمام عنعنه و سنت‌های ملی تاجیکی امروز نوروز جشن گرفته میشد. نمایش طعام‌های ملی، هنری دستی و دسترخوان نوروزی دیدنی و زیبا آرا یافته بود که هر گوشه آن مضمون، محتوا و ظرفیت خود را داشت. خب دیگر خلاص این همین چیزی است که مقصد دیده ایستادید. این همینا این همین فاسقا از شما با برای یعنی که عیدی جمع تو کردن خسته رفته گفتی گپا پناهندگی سیاسی داره و خسته رفته در عید جشنی امام علی رحمان با پرزیدنت رسی چیکار کرده اشتراک کرده شرمنده کرده خودتون همه تو نامتون نوشتگی ای همه شما را تاریخ شهادتتون میتیه شما یکی کرده کاره این ایش گفتی گپا شریفه ایش کیه ایش فیروزی قرآنی همون رئیسی جمعیت پیوند پس کارایی که فریبتون نکنن غلط نکنی هر کاری که میکنی کدومی که پل با اینا روی کرده فکر کنه که پل تا با ابو جهل دادی اما خاطر ایسر قربانی تو قبول نیست برای چی؟ برای که ما نمیداریم که قربانی تو انجام میشود قربانی تو در قربانی او امکان نداره که او پل بگیرن با یتیما را چی بخرن یعنی که پدرکه بخرن هردکشون بخرن کرتشون بخرن بتن قربانی تو ادا شود قربانی تو باید با ذبح ادا شود اما خاطر فریبتن نشه این مسئله و هر کسی که دایو پل داده گی علاهده با قربانیش انجام بتیه و این افرادی که پل گرفته ایستن فریب کرده ایستن اول میگن که 1000 سوم یکنیم 1000 در کره پل میگیرن بعد میگن تو برای وطن خدمت که برای وطن چیزا خدمت نمیکنی گفته مردم به همین وضعیت به همین حالت آوردن گرفتار کردن بعد خب دیگه در مورد شریف معلومات هست که چگونه یعنی که دو ماشین به هدایت جو کار کرده ایستن یعنی که ای کار چیکار سرش کرده چی گپ شده همش معلوماتش یعنی که در اصلاح هست که ان شاء الله امیدواریم یک برنامه مفصل برای این فاسقا و برای این یعنی که حیوانا ان شاء الله که نشر میکنیم چون اینها واقعا مفسدای در زمینن ما یعنی که در کارهای انجام دادگیتون ما با نوروزتون کار نداریم ولی در نوروز چقدر دختر تجاوز که دخترکایی که مردمی که دختراتون رایی کرده آلمان برای خواندنی اومدن ولی نصفش گفتی گپا چی میگن همون خیلی دیگه فهمی وسیده اوز شب فهمی درباره عروساش درباره همه فیروز معلومات اومده است درباره چی کارو انجام داده است چی گپ خبر میشوه بعضی معلومات رو حتی فیروز خیلی هم سیواد میکنه به خاطر بعضی هم آدمای درونی خودشون حتی پرابلمش دست است اما به خاطر خیلی دیگه باید بفهمی که کدام وضعیت کدام حالت چی خبره چی وضعیته این مسئله را باید یعنی که خوب با دقت مردمی که در آلمان هستید فریفته نشه قربانی تو ادا نمی شود مگر با انجام عمل قربانی تو اگر پل تاتو بودی تو اینکه بروان با یتیم خانه را یگان چیز بخرم برن قربانی تو ادا نشده است و ادای قربانی با رزاندن خون است اگر تو یک آدم نیابتا از خود تعیین میکنی من نیابتا از خودم همین نادیا ایوانووا را قبول میکنم من نیابتا از خودم فلان آدم قبول میکنم که همه قربانی منو بکنم زنگ میزنم من قربانی رو ادا کردم خلاص قربانی از من ساقط شد باید حتما انجام شود ولی شما باور داره که همین فاسقا قربانیش ما رو انجام میتیم امکان نداره یا چیزی غلط یا چیزی دروغ یا چیزی یعنی که فریب کردن تزویر در هر راه و وسیله کشی همین جشتگی قبولی های سیاسی داره رفتگی در جشتگی
به خاطر اینکه پاسپورت تو تمام میشوه تا اینکه بره بعد پاسپورت رو بگیرن. وقتی پاسپورت تمام میشوه دخترک کلونه میگه اول دخترک تروی که یا باید استراحت کنه یا شریف یا اینکه فیروز یا اینکه دیگهش، بعد از اون بعد میتیم تو پاسپورت. اگر همون پاسپورت نمی وضعیتی بدی توجی که در اروپا قرار داشته نمیای، وقتی که فکر میکنی که ما در اروپا هستم تنج نیستی، انا همین خیل یعنی که در او جام دختر تا تجاوز میکنه رحمانو، در اینجا سفارت قطعی فیروز قطعی شریف قطعی اینمینا همش هم در همه پرابلمو میارن قرار تو میتین. پس دقت بتیه چیکار میکنی، پس دقت بتیه که شما کیه و در چی حالت قرار. هر یک چیزی شما بچه‌ای که مروان کردگی بودیم داخل شدن 13 نفر باید داخل میشید، 11 نفر داخل شد، در یک چیزشون عکس گرفتگن، هر یک حرکاتشون عکس گرفتگن، در دستاشو چی باستن تا اینکه فهمیده شود که ایش کیه ایش چیه. همه اونا رو ما تشخیص دادیم، همه‌اش فهمیدیم. یا فکر میکنن که گفته گپا ما اگه شب بسوادیم دانایم چیکار میکنیم. ما همه کاری که شما میکنید پیشکی ادرون خودتون معلومات همه رسانن فلان ما کارمون انجام میدیم. ما اولیاء نیستیم که علم غیب بدونیم، اندرون خودتون معلومات برای ما میرسه. هم بر مجلس جلساتون تمام کرده برابر در پیش کی چی میگه تو اینکه او چی بگه، در پیش یک هستیگه یک گپ میگه تو اینکه معلومات به شکل برسه تا اینکه فهمی که کی خبر رسونده است و این خبر رو قبل از اینکه این کارش ما بکنی دمو میرسه. یعنی کنسولتون چیکار کرده است، امید حمید همش برای ما رسیده است، نماینده امنیت. یا شما فکر دارین که ما کار نداریم؟ کار کیسه؟ همون بچه‌ای که قطعی تونن الحمدلله بچه‌های بهترینن که یعنی که در درونتون کار کرده هستن و هر یک کار شما را رسونده هستن. کی ای شما برو مادر رفته چخیل مردم مجبور میکنی، چخیل بچه‌ها فاصلتون میکنن، همش دمو میرسه. یگان گپ نیست که کار شما نرسنده ما که دیجا اینایش. کلی هموطنان عزیز، ما تاجیکان مقیم جمهوری فدراتیوی آلمان و دیگر کشورهای اروپا با صمیمیت و احترام بی‌اندازه به رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی اظهار باعث افتخار و سرفرازی ماست که با دستگیری و غمخواری بی‌واسطه شما جشن بین المللی نوروز در سطحی بلند و با شکوه و شهامت خاص برگزار گردید. این اقدام نجیب نه تنها تجسمگری فرهنگ غنی و تمدن باستانی ملت تاجیک می باشد، بلکه در تحکیم هویتی در اوجه نگاه کرده خونده است. همین 4 کلمه را خودش گپ زده نمیتونه و گفتی گپا همون یک کینو اگر دیده باشه میگه که خدا نیسته که در کذات که خدا هست. بعد میگه که در همین راه گوسپند اگر ریدگی باشه تو گهی گوسپند یا گوسپند فرق کردن میتونی، نه تو یک گاونو را فرقیت کردن نمیتونی. اگه یک فاسق پلید خسته است گفتی گپا این کار حدیث میکنه و این کار تحقیر پیامبر میکنه، شما برای میره با یعنی که چی میتیه قربانیاتون رو میکنی از زیناگری، یعنی یک فاحشه. اصلا کار فرمیه مردم برای پاسپورت دیگه زن و فرزنداتون نبری نتیه. تو برای پاسپورت اومده همیجا، اگر برای پاسپورت اومدگی باشه خیلی برای بتیه ینگار قطعی دخترکاتون برای بتیه شو و دیخ کنه نمیدوتا پلید شما استراحت که گشتن بگیرید اونجا پاسپورت بگیره زندگانیتون خوب کنه بگرده. تا همین درجه رسیده، همین درجه بیناموسی و دایوسی تو اومد رسید. من پاسپورت گرفتنیم به خدا قسم دخترک نوشتگی ما ای 12 سالگی من اومدگیم اینمی شریف گفت که بیا برات در فلان جا تیم خوره بعد من پاسپورت میگیرم میتیم بده وال اول نشر میشه در برنامه ای پیش خودم نفسش نمیگه پورا تهمت اشد من القتل. برای چی تهمت کنم؟ چی دروغ گفتم؟ فیروز قرآنی گفتم دروغه؟ نه. فیروز زیناگر گفتم دروغه؟ نه. گفته هستمش که تحقیر پیامبر میکنه دروغه؟ نه. گفته هستمش که پیش در برنامه نامه ها نشرش کردیم کی به چیکار به چخیل به نامه چیکار میکرد دروغش گفتیم؟ نه. چی گفتیمش که دروغه؟ آخه پدرش گفتیم دروغه؟ دروغ نیست. چی دروغش گفتیم؟ برای همین خستن چند اولیاء و قاری زیر ما جنگی اومدنی بودن. این اخیر بیا بگیری یک جنجیلا خوش بگیره در گردنات کشال کنی برای حمایت کردگی تو. آدمای تاجیکستان رفتگیان ای باور که بسیار کراچی این مردم پرابلم داره. با همون خاطر خوب دقت کنی مردم آلمان تا اینکه نفروشه خودتونه. همونایش که اومدگی پناهندگی سیاسی داره، یعنی که نمیدونم من دیگه چی بگم شما را.
انا همین خیلی وقتی که شما این مبارزه دور میشه انا میته طعمه گرگو میشه، انا میته طعمه گرگو میشه و انا میته تحقیرتون میکنه. و هم بخاطر خوب دقت کنه، خوب دقت کنه برای پاسپورت ایمانتونه، زندگیتونه، یعنی که چیتونه نفروشه. خوب تمام دیگه این خلاص بگیرش اید پیتوخ پولو پیتوخه. انا که برادرای گرامی و بیننده عزیز گرامی در قضیه کمکایی که شما برای مبارزه داری، برای من نیاز به یگان چیز شما ندارم و اون چیزی که شما انجام دادن 22 نفر یعنی که برادرات رول هم در همون 500 یوره و امروز یک تا یعنی که 250 دیگه آمد. خب دیگه برادر میدونه خودش یعنی که 16 نفر در ایشید 22 نفر در این و الحمدلله 3 نفر معاشمون دادیم. انا 4 نفر دیگر معاشمون موندگی، یک تاش 50% رفت. خب 3 نفر دیگرش کامل موندگی است. خب 1900 یورو دیگه ما در 3 معاش و یک تا دیگرش نیم موندگی است. امیدواریم که انشاءالله خدا برکت بده برادرایی که معاش را دیروز پریروز پرداختن، برادرانی که بودن با ما الله حفظشون کنه. شما در مبارزه شریک، شما تجارتتون را بکنید، کارتون را بکنید، مبارزه را بچه‌ای که در مبارزه اختصاص دارن کارشون را انجام داده هستند. همین است یعنی که وضعیت و حالت ما و شما. خب خداوند موفق ما بگردونه. خب بیننده عزیز گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 100 واقعا هم خیلی یعنی که امروز 37 نفر به شبکه اصلاح پادپیسات کرده است و 269 نفر یعنی که لایک های خودشان 270 نفر گذاشتن و این چنین در نظرسنجی که گذاشتگیم 387 نفر یعنی که مهاجر امروز خود را کجا به خطر حس میکند. 17%ش در روسیه گفته است حس میکند، در هیچ کجا 83 نفر یعنی که آواز دادن که در هیچ کجا ما خودمون یعنی که به خطر احساس نمیکنیم. خوب بله بیننده عزیز گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید تا افراد زیادی دیگر از بی‌ناموسایی که در دولت اروپایی قرار دارن خبردار شوند که پرابلم آن همین است، تا اینکه مردم تاجیک آگاه شوند که دختراشون آلمان کجا روان کرده هستند. خوجا سلام علیکم. و علیکم السلام. حضرت نازت اینجا سلامت باشید. حضرت کمبودی همون قشلاقا چی شد؟ کمبودی کدام قشلاقا؟ عینی کدام پراتر گپ بزن من بفهمم. نفهمیدم. حضرت همون وقت گفتم که اکوی میجه تو موش همش حل شدگی. خب شما با فکرم حضرت من وای نکرید. نه همین نامه هایی که شما نوشتگی هستید از عینی ما همشان نشر کردیم و فعلا تو برنامه 356 از وچ شدگی است تا 354 آماده به نشر است. 348 نشر شد، 349 50 51 همه خیلی رفتن میگیریم. دیده است که ما یگان برنامه یعنی که چی نیست، همه چیز نشر میشود. نشری برنامه شد نتیجهش شما بنویسید، از ما نپرسید نتیجه چی کار شد چه باید شما بنویسید. بهترین دیروز همون روز گذشته دیدم با همون گفا و همون کارا گفتن که اکو اشکار نکنیم ده. خب نه مهم نیست که اشکار کردنتون، مهم همین است که شما نویسید و نتیجه کاری که از اصلاح نشر می شود شما برای ما بنویسید. همین در آزادی برآوردن و یک آدم میکشن نومی من برآوردن در اوجا که آنا ایرا کشتن، آنا ایرا 11 کورچش زدن، آنا بچه ای تریشت است. همینا همش ترس و وحشتی رحمان فی پلید از اصلاح از محمد اقبال است. سیاست ریای گاه ها باید بگوی تا اینکه مردم بفهمن، عقلشان در جاشان بیاید. همین وحشت و ترسشان از آشکار شدن جنایت‌هاشون است. که جنایت‌هاشون هر روز آشکار شده است. دیده است که اصلاح 5 تا مطلبی یعنی که مطلبا نشر می شود، بعد از اون 4 تا 5 تا دیگه چی دارد، ویدیوهایی که هر هفته نشر می شود. در یک هفته اگر مثلا 7 روز باشد میبینید که چهارشنبه و یکشنبه برنامه داریم و دیگر در 5 روز دیگه 4 برنامه داریم در هفته. در هفته 4 برنامه غیر زنده و 2 برنامه زنده. بله
از ما ویدیو کشتم شما خفه نیستید با فکرم. نه خفه نیستیم معذور. بهترین هیچ وقت شما چهرهتون رو نشان ندید. اصلاح مخالفی نشان دادن چهره و آشکار کردن شخصیت هر یک شهروند تاجیکستان است که در روسیه در هر کجای قرار دارد. ما از آغاز برنامه‌مون گفتگی بودیم که ما مخالفی با چهره برآمد کردن هستیم. شما وقتی که در یک جای اینه بچه‌ای که در اروپا هستن زندگیشون تنجای اینا به شرط بر چهره برآمد کنن تا اینکه رحمانوف 100 کسب برای ای آلمان 50000 تاجیک اینا تلخکفن. اینا فقط پول کار دارن در خانه خریدن. اینا از پول حسابی آلمان خانه خریدن در تاجیکستان ولی اینا باید برن چهره قطعی برآمد کنن. اینا پناهندگی سیاسی دارن. بله نه ما تلخکف نیست که ما تلخکف نیست یا تلخکفن. اینایی که در اروپا هن یا ای رحمانوف از الله نمیترسن که ای رحمانوف میترسن. اینا را گفتیسم من. بله نه ما هم آرزو داریم که در وطن باشیم خون اینا فرختگیه. خب درست است همه آرزو دارن اینا که در وطن باشن ولی وطن آزاد کردن در قبل از رفتن. از سال 2000 برآمدیم تا این جانب 26 شده هیچ گاه نیستیم نمونجا. زیر لب دندان زیر میکنیم لب زیر دندان زیر میکنیم و حسرت میکنیم دیگه چیکار کنیم. مبارزه بردن در کره. البته ما هم وقت آماده ایم. گفتم که یه محل اکوی میجه تو موش سخرنینو احاطه شدگی. شما گفته که نفهمیدم. درسته برادر نویسید انشالله نتیجه‌اش حتما ما خدا خواه کارون انجام میتیم. خدا خواهد انشالله. آرزویم. سلامت باشه برادر. بارک الله. خب بیننده عزیز گرامی در مسئله هایی که شما می نویسید همین باید برای شما خاطر رسان بکنم که نتیجه برنامه ها را نتیجه نامه هایی که نشر می شود شما بعضی وقت منتظر فقط ویدیو هستید ولی مطالب اصلاح یعنی که مقامات در سایت اصلاح میخوانند که مثلا 355 نشر شده است خودت منتظر ویدیویی. من بارها میگم که در تلگرام اصلاح آبونه شوید. وقتی که مقاله همون نوشتگی تا در تلگرام که دیدی تو میخوانی میفهمی که مقاله چاپ شده است همون نامه نوشتگی تو نشر شده است. یا اینکه در زمینه تلفنی یعنی که چی داری تلفنی اندروید که داری در تلفن اندروید چی است یک برنامه یعنی که پریلاژنی را اسکچاد میکنی و در پریلاژنی چی است همین یعنی که اصلاح هست که اصلاح نت نوشته شده است خب میجقیش همه چیزی که یعنی که در اصلاح نشر شدگی است حتما یعنی که در اونجا هست. مثلا مطلب اخیر ما 355 همین خیل مثلا نورشد مشربوف با حمایت رستم خانه یعنی که خیزانی با پیامدهای مرگ 354 نامه های همین خیل همه برنامه هایی که از ما هست یعنی که نشر شده. روز بین المللی آزادی بیان هر قدر اویله قوی تر شد همان قدر مطبوعات نابود کردید. اگر چند که شما این برنامه را تماشا کردید ولی چون که تصادف یعنی که به همون روزهای معین ما کوشش میکنیم برنامه هایی که برای روزهای معین است بچه ها همون روز آمادش کنند چون روز 3 می بود و دیگه برنامه هایی که هست با تدریج نشر میشوند و شما وظیفتون چی است؟ تنها پادپیسات کردن با تلگرام اصلاح و اینچنین زمینه اصلاح نت ای مگزین تلفنتون اسکچات کنید و اون که هر یک مطلبی که نشر میشود بتونید که بخونیش. خب 7+70 سلام علیکم. بله برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار زنده و سربلند باشید. آوازات میچسبم من گپ زنم برادر محمد اقبال این خپی ما را بگی یا به پدر دورو را نصیحت کن شده است. این ولادینو پدر یا ترانزیت بدادم رحمان فبکو دامی پاسپورتش اوچستو نداره یوکی پدر این والله قسم دمردم نمی خوبی نداره
برادر محمد اقبال. چی گفتم برای امنیتی ها میگم که والله قسم امنیتی ها اگر شما سنی رحمانوف یک شک بدوزه کو یک شک بدوزه مردم قسم به الله ده شک میدوزه کدم گروید اگر والله قسم خسته کو خسته تو اخیره کو تو همی اخیره می دنیا را گروی تاجیکستان شما میشه کدم گروید اگر بخیدم رحمانوف بقپیم همین مردم اولش پروردگار شما را نگاه داره کدم گروهت خسته کو والله قسم برادر محمد اقبال نه در او گروه دیگه نه کورای نه بور فقط کیف صفا می نمیگرده هر سال گیجای برای قطعی سمیاش اشیاء دولت میروان برادر محمد اقبال ای تا نمیشوه والله قسم کم اگر گبزن باشه ایروستان بالا گبزنی کو او آدم خود چاپلوسی خود مبارزی میقپا میکشد برادر محمد اقبال. بله 100%. امنیتی ها جنایت میگن کویا با رحمان و جنایتاش هم خپه در دیگه دولت ها میگن من او دارم من سوی دارم مردمش نه و سری سویت هم بینه نه و سری اوه قشلاق ها برا بین رحمانوف میگوی او دارم و خر عربا میکشن یخیل قشلاق والله قسم امنیتی ها ایشمانده کو ایشمانده به رحمانوف سنگک سفرف قریب بود فیضلی نگاه کن حوزیه امنیتیات خیزه بره جیزنی صدات بزیب شد برادر ایو که پدر رحمانوف در امینه گاو گوسپند خر کلونش دست اومده است این دولت برده نمیتونه برادر محمد اقبال درست والله قسم دیگه برادر محمد اقبال نمیدونه که چی بگوی برادر محمد اقبال همین رحمانوف اگر بقپیم کو و همین دو دوستکش عربه کشت والله قسم کیف صفا نکنید چه میگوی بگو در کتش زندگی می نگر همین رحمانوف و این بار مرش بقپیم 100% آزاد میشه هیچ کتره کار نداره این برادر محمد اقبال نه قپیش کو هم رفتن میگیره این بگیمود بله 100% 100% این ملت باید کارش انجام بده زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال سلامت باشی برادر بارک الله خب اینه که ما یعنی کرنگ رحمانوف نیستیم میگه در یگان جا آبونه نشوید به این خطاگی راه ندید شهروندان محترم یا مزد شما را گمراه میکنن ما کدام مزد شما را گمراه کردیم گفتیم بچت کشته میشه دروغه گفتیم که در آسیا آزاد میتین دروغه گفتیم بچت از زن میتی میخزه میروه یعنی که طلاقش میکنه اوجا همه زندگیش خراب میکنه دروغه گفتیم که ده همه جو ممرندوم امنیتی امضا میکنه تا شهروندان را بخفا پرابلم میکنه دروغه وضعیت آلمان گپ زدیم دروغه چی دروغ گفتیم چی مزگی تر من یعنی که غلط کردم چی مزگی تر من شستم چی کارت کردم که چی گفتم که گپی من دروغه یعنی که چیز تجارت در دست اویله رحمانوف تمام بیزنس در دست اویله رحمانوف معادن در دست اویله رحمانوف تمام بانک‌ها در دست اویله رحمانوف در راه میگذریم میره دوشنبه خوجند در دست اویله رحمانوف یعنی که پروا در دست اویله رحمانوف یعنی که گایی چیزای نشر میکنن و اون اوتیلیزاسیا در دست اویله رحمانوف یعنی که شهری به خطر در دست اویله رحمانوف در رستم یعنی که اوستا گروپ در دست اویله رحمانوف چی دروغ گفتم پلیس یا شیشه که میکردید با بانک‌های آفشوری میرفت در روغون مصرف نمیشه در دست اویله رحمانوف در حساب‌های آفشوری میرفت کدام گپی ما دروغه چی موزگ تو نشوشتیم کو بگه که ما موزگ شما را شوشتیم و گپای ما اینا همه ای حقیقت ترسیدن انا میرا میگن اینا ما نمر نیستیم این گپای شما مینویسه بدون تحقیر میمونیم شو یعنی این همی یا موزگ شما را گمراه میکنه کی گمراهت کردیم ما گفتیم که تو گمراه نشو تو اینکه ترا تحقیر نکنن تو اینکه پرابلم نشوی تو اینکه تو آزاد باشی تو در روسیه و در تاجیکستان و در همه جا آزاد باشی این موزگ ترا شستنه یا اینکه ترا آگاه کردن و بیدار کردن تو یعنی که موزگ ترا رحمانوف شوشته است نه ما ترا بیدارت کرده ایستیم که آگاه شو
بفهم، دشمن تا از دوست تشخیص کن. همین گپه. پس یا دیگر راه ندارن برای اینکه کاری که باید انجام بدین. فقط مردم میگن چی؟ یعنی که شما یارو گوش نکنید که ماستونا یعنی که گمراه میکنن. چی گمراه کردیم مزگ شما را؟ چیکار کردیم که مزگ تو پیش هوشیار بود، تو در زندگی بهتر بدی، ما میخوایم که شما در زندگی قشاقتر باشی؟ نه، یگان گپ دیگه نیست. نوشته است که برای چی در مورد سید اعظم چیزی که ما داشتیم گفتیم دیگه. وقتی که یگان معلومات نداشته باشیم ما از پیش خودمون یگان گپ گفتن نمیتونیم. اگر یعنی که بعضی از افرادی که خوب در این قضیه بسیاری از چیزهای دیگه برآمد که برامون یعنی که گفتن بعضی از چیزها رو براتون به این شکل میگیم و همون نفرایی که به همین کارو دست داشتن در قتل شریک بدن تا جای یعنی که فرمان صادر شده میکردگی را گفتیم که اس یتیم فای همه اینا را رنگ همون سعید ابن جبیر بتونیم بگیم که همین برادر سید اعظم اخیران نفری بود که یتیموف نفس آزاد کشید. بعد از قتل و فرمان کشته شدن سید اعظم توسط یتیموف خودش فعلا در بدترین وضعیت حالت قرار داره که چقدر که سعید ابن جبیر دعا کرده یا الله آخران آدم بگردان که من از دست حجاج کشته میشم و بعد از 15 روز یعنی که حجاج هم با دردی شکم درد یا اینکه گیمرای از دنیا گذشت یا که مرد، همین یتیموف هم بعد از قتل و کشتن سید اعظم یعنی که دیگر از مظهر عام دور شد و خداوند مبتلای بیماریش کرد که دیگر در یگان جاش دیدش نمیشه. اگر یتیموف صحت تنج سلامت کو مرحمت ببرویه. یتیموف در کجا های؟ یتیموف نیست، یتیموف نوبوت های، یا اینکه رستم کشتش یا اینکه در عرست خونگی های یا اینکه دیگر یعنی که کار کرده سن که همون تا گویا که یگان گپ نیست. مقصد کارش همین شکله. یعنی سید اعظم قتل سید اعظم سببی چی شد؟ سببی یعنی که از مظهر عمومی دور شدنی اس یتیموفی مخوف گشت. همین است. بعضی از قتل ها سبب میگردد که انسان الله سبحانه و تعالی در دنیا مبتلای یعنی که چیزی میکند که مرگ برای او اولاتر است. این از حکمت بالغه الله و همون خاطر هیچ وقت شما یعنی که غلط نفهمی. خوب زبچست شد یتیموف، ممکن زبچست شد، ممکن چیزی شد نشد، توکلش به خدا، ولی مهم که یعنی که خوب این برادر دیگری هم خوب یک پاسخ گفت از به همون اردشیری که نوشته است اینو شما رو گمراه میکنن. اردشیر آزاد کبرا ازم بگودم مچی ترمد میکنن به عقل. راست اینه همین چیزی که مردم خودشون میفهمن دیگه نیاز به فهموندن ما نیست. ما یگان ذهن مخشوش نکردیم، ما تنها واقعیت ها را گفتیم که این واقعیت ها امکان نداره که مردم نفهمن واقعیت ها را. مردم احمق نیستن که نفهمن، مردم واقعیت ها میفهمن، کار و کور نیستن که نفهمن که چی گپه چی گپ نیست. خوب بیننده عزیز گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. تقریبا زیر 300 لایک و 44 نفر در اصلاح پادپیساسیا کردن. پادپیساسیا در شبکه اصلاح، در تلگرام اصلاح. مدیراتورها اگر تلگرام اصلاح نشر کنید تا اینکه برادرانی که میخواهند نامه های نوشتگیشون در یعنی که سایت اصلاح بخونن، پس اگر که در یعنی که گوگل نمیتونن او قدر زورشون میاکفتن اصلاح تاج کنید یا اینکه زمینه تلفن در تلفنشون سکچت نمیکنن، میتونن که در یعنی که تلگرام اصلاح بخوننش. تلگرام اصلاح آبونه شوید. تمام اون چیزی که ما در مقاله های نشر می شود، هر چیزی که نشر می شود، شما میتونید که یعنی که در در یعنی که تلگرام اصلاح ببینید. و یک پیشنهاد دارم برای مهاجران، البته اینا به یک وضعیت خوب بفهمید. ما فعلا در یک حالت کشورهای آسیای مرکزی و پساشوروی قرار دارن. قبلا از این یک کشوری که عادتا یعنی که کمی آزادتر بود اون گروزیا بود، ولی بازم چون دستی یعنی که روسیه در آن هست و تقریبا از روسیه خودش دور نمیخواهد بکنه، چون که دولت موالی روسیه هست. ساکاشویلی خدمت بهترین برای دولت گروزیا را کرد. آزادی تا حاضر میتینگ ها ادامه دارن
حکومت یعنی که همون قانونی این اگنت قبول کرد، ولی بازم بعضی از نماد دموکراسی و آزادی در گروزیا، در گرجستان وجود دارد. ولی خب دیگر کشور به حالت به کشور بسته شدن مانند شدگی است. دیگر وضعیت نه به اون شکلی هست که یعنی که هست ادامه دارد. برای مهاجرا یک توصیه میتیم و اون توصیه من همین است که اگر افرادی که امکانی یعنی زندگانی کردن، طاقت کردن داشته باشد به ارمنستان داکومنتاشون توری کنن برای زندگی کردن، برای ویدنژیتلست و برای اینها، یعنی آینده واردی یوراسیوس شدنش ممکن است. و اگر شما یعنی که زندگانیتون از حال و فعلا زندگی خوب نیست، ببینی ارمنو در روسیه میگردن، ولی اگر شما به شرطی که کار کنید که در اونجا اقامه دائم داشته باشید، ویدنژیتلست داشته باشید و همین خیل بخونید، پروش بگیرید و همین خیل زبان بآموزید و آینده اگر شهروندی ارمنستان داشته باشید، برای شما خیلی تاثیر خوب در زندگانی آینده 3-4 ساله دارد. چون که دولت آذربایجان پس از اینکه قرارها یا اینکه از پارلمان دولت آذربایجان با اروپا بعضی از سازشنامه‌های داشت که روی اونها دولت آذربایجان و اروپا کار میکرد و اروپا هم روی آذربایجان تا جای تمرکز داشت از چند نگاه. ولی پس از این که بعضی از کارهایی که از طرف دولت آذربایجان بود اونها را دولت اروپا محکوم کرد. بازم خوب دیگر این سبب گشت که کاملا دولت آذربایجان از یعنی که همون اتفاقات پارلمانی که بین اروپا بود و بین آذربایجان اون کاملا یک طرفه بیکار کرد و دیگر گفت ما در یگان چیزی اسامبله یعنی که اما پارلمانی که میان دولت آذربایجان و اروپا هست خارج شد یک طرفه، به خاطر اینکه یعنی که با شکستی چی میگن اون چیزی که دولت آذربایجان میخواست خوب مخالف دولت‌های اروپا، اتحاد اروپا سخن گفت و این دلیل بر یعنی که یک طرفه قفا رفتن دولت آذربایجان شد. خب این معلوم. و دولت گرجستان در اینجا در مابین آب و آتش قرار دارد که همون روسیه با هر کشوری که یعنی که اون یک جای یک اون کار میخواد انجام تید، اون نهایتش وای است، در این یگان شکی نیست. و حتی دیدیم که در همین پرد اخیر رحمونوف و یعنی که صادر جپاروف اشتراک نکردن، اگرچند که بلاروس، اگرچند که قزاقستان اشتراک کرد و اینها، ولی دولتی قرقیزستان و دولت تاجیکستان هر دوش در پرد 9 می دیروز اشتراک نکردند و اینها قرقیزستان را برای همون بانکاش وارد شامل کردن با این و برای اینکه گویا تحریم های روسیه را توسط قرقیزستان میخوان که همین خیل کنن. ولی قزاقستان چون یک دولت پهناور کلان و بعضی از چیزها دارد و بعضی از کشورهای اتحاد اروپا نیاز به قزاقستان دارن، فعلا قزاقستان نقپیدن و اونم یک یعنی به یک شکل گویا نیمه مختار کارهاش انجام داده است. ولی در این میان نشست آخری که اتحاد اروپا و سران کشورهای اروپایی با حضور زلنسکی در ارمنستان اشتراک کرد و یکی از دروازه‌های مهم برای اروپا و ارمنستان باز شدن است و آینده خیلی عجیب تره. اگرچند یک دولتی میده است، اگرچند که راهی بحری ندارد، اگرچند های هست، ولی گاه هم می شود بعضی از کشورهای خرد در انکشاف میتونند بیشتر کار برای اونها دروازه ها گشوده شود، چون فعلا هم آذربایجان و هم گرجستان اون چیزی که از طرف اتحاد اروپا بود تقریبا بروشون نیمه بسته و بسته شد. ولی یگانه کشوری که فعلا آینده میتواند رو به بهبودی بیارد برای اونانی که در کافتن کشورهای یک کمی بهتر برای زندگی آینده و گرفتن شهروندی اون کشور دارن، خب ارمنستان فعلا یعنی که تا جایی که ما میبینیم برای نگاه زندگانی یعنی خوبتر هست و میتونید که یعنی که از امروز برای فرداتون فکر کنید. اگر ما تاجیکستان خودمون فکر داشته باشیم پس برای ما از همه کشورها بهتر و خوبتر است. ولی در این یعنی مقطع زمانی
یعنی ارمنستان رو به انکشاف و رو آوردن به این طرف و امکانی خوب دولتی یعنی که سربازای روس از ایرپورتش از اینها خارج کرد و این که من حمایت نکردید در مقابل آذربایجان. یعنی اینا همش دلالت به چی است؟ دلالت به این است که ارمنستان دیگه خودش نه در ODKB خوبتر حس کرد و نه یعنی که از حمایت پوتین یعنی که یگان چیز فایده کرد، چون که در وقت جنگ آذربایجان و ارمنستان پوتین خب بود و هیچ حمایت نشد و به همین خاطر یعنی که پاشینیان رو به اروپا و غرب آورد و هم از نگاه دینی و هم از نگاه خوب دیگر یعنی که دینی مسیحیت و اروپا نزدیک است نظر به آذربایجان یعنی که و به گرجستان که خیلی روش زیاد تمرکز داشتن که کاری انجام میتید و اون با ما هست که اون فکرشان نشد دیگر یعنی در یک حالتی وضعیتی ناخوب قرار دارن. ولی فعلا آینده یک کم درخشانتر اگر خوب دیگر این سیاست است میتوند که هر دقیقه عوض شود، ولی تا جای میتونیم بگیم که در میان کشورهای پسا شوروی آینده یعنی درخشانتر دارد، اگر چندی که میگم کوچک است، اگر چندی که راه با بحر ندارد، اگر چندی همه اینها، ولی بازم میتونیم بگیم که یعنی یکی از کشورهای آینده روش یعنی که حساب کرده شده ایستاده است. آره این که با همون ژئوپلیتیکی که گروزیا داشت مثلا، ولی چون دولت موالی رو با روسیه شد یعنی که در غرب اروپا از اون دیگر از تمام چارچوبه های قانونی بیرون شد. آذربایجان گفتیم که از چیزی پارلمانی اروپا یعنی که دیگر جدا شد تا اینکه روش میخواستن کار کنن، چون یک دولت کوچک هم باشد، یک دولت نفتی و یک دولت با بحر هم سرحد، از این طرفش ایران، یعنی زیاد روی اون هم تمرکز داشتن ولی خب دیگر نشد. ولی فعلا ارمنستان جایگاهی هم گرجستان و هم آذربایجان میان کشورهای اروپا گرفت. و همون خاطر میگم اگر فکر داشته باشید و توانید که در ارمنستان یعنی که زندگانی کردن اهمیت اگر بتید، پس میتونیم بگیم که آینده یعنی یک کم خوبتر در آینده براتون میتوند که باشد. یعنی تا جای بسیاری از چیزای دموکراتی و آزادی در ارمنستان دیده می شود. حتی در پیش پوتین هم گشت گفت که دولت ما آزاد است پاشینیان و یعنی که ما مطبوعات آزاد داریم، شهروند تحقیر نمی شود، شهروند یعنی که برای نظرش گفتن یگان چی نمی شود. یعنی اینا همش دلالت کننده بر همین حالت ها و بر همین وضعیت هایی که من گفتم. این یک هشدار و یک خبر برای مهاجر تاجیک است که میتواند که تمرکز روی دولت ارمنستان داشته باشند تا اینکه در اونجا زندگانیشون یعنی تا جای بسازن، تا جای برای آیندهشون اگر چند اکاو دادره مثلا یک دادر تروان که تا اینکه مثلا خودشا بگیرد در اونجا کمکش کنه یگان کارکای انجام بتید تا اینکه او آینده میتواند که دیگر اویله شما را مثلا نگه داشته باشد. ولی گرجستان نه، آذربایجان نه، ولی بعد از ارمنستان قزاقستان، یعنی قزاقستان تا جای خوب دیگر خودکفاتر هست میان کشورهای پسا شوروی، ولی منتالیته مردم ازبک با ما نزدیکتر در نگاه تعایش زندگانی. از این نگاه یعنی در ازبکستان هم میتونیم بگیم که مثلا مردم تاجیک خودش رنگ وطن میداند، ولی خب دیگر سیاست و قانونهای ازبکستان تقریبا از نگاه یعنی که همون ممورندوم های امنیتی و اینها با تاجیکستان همسایه و یعنی که همه این کارها یک میشد. ولی ارمنستان از این نگاه نه. پس شما کاری که میتونید انجام بدید در این قضیه از حالا دیگر بتوانید که فکر این مسئله را از حالا داشته باشید. این هم یک یعنی معلومات برای شما تا اینکه قضیه را خوبتر بفهمید. و ممکن است یعنی در آنچه که از صحبت‌های دیروزه پوتین معلوم گشت در قضیه جنگ و ادامه جنگ دیده است که دیگر پوتین یعنی که بهترین راه فعلا اگر در همین حالتی که جنگ با ایران بود، روسیه جنگ نمی بود، یعنی منطقه را یعنی که پلهای زیاد فایده میکرد در این حالت جنگ، ولی چون که خودش مبتلا به جنگ بود و دیگر همه چیزهای مهم از دست داد. و در چین هم یعنی حقول نفت یا اینکه همون چاهای نفتی جدیدی که
با چند میلیون تن برای چند سال دولت چین بسنده است پیدا شده است و روشون کارکرد ادامه دارد و امکان دارد که خودکفایی چین هم از مسئله های زیادتر اگر چنده که نه این سال یا این سال دیگر ولی در آینده یعنی که امکان تا جای خودکفاتر شدنش وجود داشته باشد. خب این مسئله بود که از در لابلای یعنی معلومات هایی که هر روزه از خبرگزاری ها و از یعنی خب دیگر مطبوعات دوری عالمی پیدا میکنیم همینم برای شما خواستم که در میان بگذارم تا بفهمید که آینده چی چیزهای امکانی یعنی با وجود آمدنش امکان دارد و شما میتونید که در کدام حالت در کدام شکل یعنی که فایده به دست بیارید. خب این بود معلومات های کوتاهی که براتون انشاءالله گفتیم و امیدواریم که در این قضیه دقت جدی تونه خدا خواهد. خب با دیگر بگم برادران گرامی در قضیه برادرانی که سهم خودشون گذاشتن 22 نفر در برادران 50,000 یا 22 نفر یعنی که در اینجا هست و 16 نفر در برادران 25,000 یا 250 یورو سهم خودشون گذاشتن و اینها همش یعنی که به خاطر یک ساله پیشبرد کار اصلاح هست. اگر ما بتونیم که دیده استودیت که همه این کارهایی که می شود بدون دستگیری ما یگان خوجه خارجی نداریم دیگه. خوجه خارجی ما همین ملت همین مردم است و شخص خوجه خارجی دارد. حتی در فیسبوک هم بعضی پیتوخ و پولو پیتوخش بر اومده نوشته هستند. هدف ما یعنی که مبارزه مون بردن است. حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که از آسمان از جانب الله برای او وحی می اومد ولی در نبرد در مقابله نمودن با دشمناش از اصحابش طلب کمک میکرد. اگر شما با شرط مسلمان باشید سیرت رسول اکرم خوانده باشید میفهمید که یعنی که در جنگ عسره مهمترین مشکلترین جنگ بود که رسول اکرم از اصحابش طلب کمک کرد و حضرت عثمان بود که اولین شخصی که خیست و گفت من 1000 شتر برای تو میتیم. بعد از آن با رسول اکرم خاموش بود باز طلب کرد و بازم حضرت عثمان گفت 1000 اشتر با تمام تجهیزات برات میتیم برای مبارزه بردن و باز هم رسول اکرم خواست که ما میخواهیم باز هم بیشتر داشته باشیم برای عدد مجاهدینی که در این نبرد میخوان اشتراک کنند. باز هم حضرت عثمان گفت 1000 اشتر دیگر رسول اکرم من میتیم و رسول اکرم در آغوش گرفت حضرت عثمان و گفت افعل ما شئت، هر کاری که میخواهید عثمان بکن یعنی که تو دیگر برای تو جنت هست. برای چی؟ به خاطر اینکه مشکلاتی که رسول اکرم اگر در حالتی که دعا میکرد کیلو باروش داده میشد ولی رسول اکرم از امکانات زمینی خودش استفاده برد تا اینکه در راه مبارزه باید سهم خودشون بگذاریم. زنهای بودن در اطراف رسول اکرم چقدر یعنی کارهای انجام دادن در مبارزه ها با رسول اکرم، جوانان بودن، مردان بودن، یعنی که به همین است مبارزه بدون تضحیه بدون خود از خود دادگی نمی شود. پس ما و شما در مقابله و مبارزه در مقابل یک ابو جهلی که نامش رحمانوف است، امام شیطان رحمانوف، در مقابل او قرار داریم. پس در این حالت بودن متکاتف مردم و شما را گپ هر لومه و لعیمه از راه نگرداند و یگان نفر از اصلاح برای اصلاح بازداشت نشده است مگر همون رقمی که در کرته بود، در همینجا نوشته شدگی بود و دیگر بعد از اون همین قدر برادرانی که از روسیه از هر کشور یگان کس یگان گفتن گفته است نه برای چی؟ برای امکان نداره بفهمن، غیر قابل تصور است که بفهمن. او دیوانه ایوب اروس در افیر درمون دیدم میگه که 17 میلیون محمد اقبال ای در چی گفت در کیوی کاشلا گرفته، در کیوی کاشلا که من در حیاتش 5000 روبل همگی زیاد درآمدگی نیست، 5000 روبل. یا بار دیگه با فکرم که 2500 بود، یا بار همین تا 200 5000 همگی 7000 یعنی که در اولی که گذاشتگیش بودن همون وقت با رقم تلفنش از بین رفت و کیوی کاشلا ما تماما نداشتیم. یعنی که یک چیزی دروغه که یعنی که 70 میلیون این طریقه پا اگر میشد رحمانوف بر وقت چپشدگی بود. من مبلغی لازمه اصلاح هم میتونه یا بیزنسمن یک دولت انجام بده که تماما ما یگان گپ نزنیم. 75000 مبلغ سالانش است که یعنی که برای ما کاملا میتوند که تمام مشکلات بپوشاند و ما دیگر هیچ نیاز به چیزی نداشته باشیم و باز برنامه بهترین یعنی که شما هر روز برنامه صبح میبینید و یک برنامه مثلا زنده شب میتونید تماشا کرده در یک هفته 2 روز برنامه و همون روز برنامه هم داریم روزش
با برنامه میمونیم. برای چی؟ به خاطر اینکه ما کار میکنیم و میبینید که همش صدای خودم هست. پس بدون من، یعنی که من کار میکنم که اصلاح کار میروه، ولی ما نیاز ندارم به چیزی. نیاز برادران مبارزان، برادرانی که پلاشون نمیتین میبینن خودشون که نه به یگان جا به ما میآید، نه به یگان کسی ما به اروپا هست، همش در همون یعنی که منطقه هایی که روان کرده میشود به همونو میرسن. یعنی من نیاز ندارم به اون چیزی که باید پرداخت شود. پرداخت مبارزه دارد، پس مبارزه نیاز دارد. ولی اگر مردانی باشن که بگن 6 ماه اصلاح از من، اتش بگه بعد 6 ماه تمام شد، من با 6 ماه یک کلمه دیگه گپ دیگه نمیزنیم، فقط مبارزه را شما تماشا کنید. ما هیچ وقت پول یک مسئله رو در یک مسئله دیگه نمیگذاریم. الله قسم حالی هم همون برنامه‌ای که از نهضت انجام دادگیم 7000 تا حاضر همون خرج همون برادر موندگی است. بنویسه شرم میدارم من. ولی خوب دیگر اگر که ما مبلغ‌هایی که برای برنامه‌های داکومنتالی بود که ما می‌خواستیم هجوم روسیه به آسیای مرکزی را تشکیل کنیم که با زبان تاجیکی، انگلیسی، فرانسوی تقدیم شود تا اینکه هم تاجیک بفهمه چی گونه روسیه مثلا قزاقستان و قزاق‌ها را کشت، چی گونه رفت به مثلا ازبکستان و این منطقه مثلا بخارا و سمرقند تاجیک‌ها چی گونه مسلمانه که لشکر کشید، چی گونه اومدن مردم تاجیک را کشتن، مردم مسلمان آسیای مرکزی را کشتن، تا اینکه مردم بفهمند با زبان‌های گوناگون. ولی دیگر یگان نمود خیلی تمویل یا اینکه سرمایه گذاری نشد که روی این مسئله کار کنیم. تنها و تنها در اون برنامه یعنی که 15000 در کار بود تا اینکه ما متخصصای بهترین بعد از اون در مورد بوسمچی ها میخواستیم یعنی که ادامه همین باشد تا بدانن مردم که اونایی که امروز ما را خائن میگن انا همون مبارزایی که در مقابل هجوم شوندگان به طرف باباهای ما را کشتن به قتل رساندن بوسمچشون نام کردن. ولی خیلی که امروز ما را خائن میگن در حالتی که خائن رحمانوف زمین رحمانوف بفروشه، همه ملت رحمانوف خار کنه، مردم مهاجر رحمانوف کنه، تجارت در داخل وطن رحمانوف بگیره، عائله رحمانوف همه را ظلم کنه. ولی با ما باید خائن باشیم. برای چی؟ برای اینکه انگ امیر علیم خان رحمانوف در قدرت انا همین است که ما باید جوانان را بآموزیم. پس وقتی که جوانان را پدر و مادرشون نمیتونن آموخته، رحمانوف در مکتب و در صدیق نمیتونه آموخته، باید ما جوان بآموزیم تا اینکه چشمش گشوده شود، تا اینکه دوستش از دشمنش یعنی که تشخیص کنه. ولی به این یعنی که نیاز به برادرانی که همکاری کنن با ما، کار شما میکنه تمویلش بکنن تا اینکه ما ببینیم بیچاره دلاور چقدر زحمت میکشه، با دست خودش میسازه تا اینکه تاجیک معرفی کنه. یه پلی گراین یا ماهاش اگر ظاهر بتیه 500 تا فیلم دلاور یعنی که راست میکنه، ولی نمیتیش زدگی ملت هم، مردم هم، فیلم هم، یعنی که همه چیزه. یک اسمت دولی که اگر همون را کمک کنه اگر تمام یکم پرابلم نداره. یک آزاده قیل اسب اگر همون پلی IRS دام دلاور بتی اگر بهتری نمود خیلی معرفی میکنه تاجیک نمیکننش. پس او هم خواهی وقتی میخواه که سرمایه گذاریش کنن تو اینکه کار انجام تیه. انا همین است که مصیبت ها بالای مصیبت است. کافرنیان بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حضرت جان امیدوارم نغزی سوزی. سلامت باشید برادر. حضرت جان میگم ما که پاستیلکوی گرمانیا گدایی برو مادیانه. پاستیلکوی گرمانیا گدایی برو مادیان. پاستیلکوی گرمانیا گدایی. میگم ما که پاستیلکو برو یان ایوای چیکنن همی احساس هم برنامه خودت چیکنن که پول پارتویان مردم گرمانیا وای خوب نیستن. برنامه ما را پاستیلکا باید یکون کار نکنه. برنامه ما را باید همین میلت کنه. دمو پاستیلکا در کار نیست. دمو شروع نر پاستیلکو برو. پاستیلکا و برنامه پاستیلکو برو یان. هم پاستیلکو برو شروع نر تکلیف کنه که پول پارتویان دا شروع نر. اوای خوب شو نیست. با او یتیم خونه را ما میدونیم چی یاردم کنیم. بله. اوای هم شما را یاردم کنه وای خوب کنه. خداوند عاقبتش بخیر کنه. حضرت جان همینجا فرزند جان بیمار شده یا دعا میدادی؟
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه ويعافيه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه ويعافيه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه ويعافيه. الله سبحانه و تعالی شفای کامل عاجل عنایت کنه. الله سبحانه و تعالی هر چی تیسر این فرزند خوب و سالم نگهش بدارد به رحمتک یا ارحم الراحمین. سلامت باشید. حضرت جان با یک خطاب دیگه دارم برای ملادیورو، برای همین پاتسانو. بله. بیا بریم بس کردن در کره اینجا گدایی و عذاب کشیدن. بس بیا بریم یک عبارت دفع کنیم. و ما خوشه ویبیرات کدگی و اتوتون باباتون اوای ویبیرات کدگی اویلش ویبیرات کدگی نبودن کوخی دفع کنیم و اویلا رو ریشکان کنیم بریم یکم زوپار دا جوش کنیم که دیگه ملاتو بیان بینن حیوان خونو را این گو مرا وابشه شرمنده کرد در روی دنیا. بله. جوانو همه دستی ما میشوه این پارتو را دفع کن تو که ازو میکشیم خلق مورا لبای وطن بازی باشه وای وطنی مو نیست. در کجای خوری ناف مون ریختگی انا مجد ما باید بریم سر بلند کنیم سر چکنیم وطن مون آباد کنیم. السلام علیکم و رحمت الله. مانی خدا باشه حضرت جان. سلام باشید. خب با اینجا برادران میپرسن که گروهی 100 نفره 50,000 روبل یعنی که 500 یورو یعنی گذراندن. برادرانی که در امریکا هستن زنگ میزنن فقط یعنی که هستن الحمدلله بهترین اوضاع کارها را بچه‌ای که در امریکا هستن و برادرانی که از داخل تاجیکستان منطقه نمیگیم ماشاءالله فهمیده ایستن مردم دیگه. مردم دوستشون از دشمنشون تشخیص دارن. یعنی که این ظلمی که بیزنسمن‌ها را بالاتون آورده است یعنی که نلاک انداز همتون بیزنسمن رو فهمیده است چه خیلی پلاتون حساباتون گم شده است چی کار شده است همه شختون فهمیده است. انا همین است آغازی گرفتنی پلا از شما. ولی اگر شما در حالتی که برای مبارزه چی از معلومات دادن هر شکلی که مبارزه را انجام میتید این رژیم اینه که در حالت وخیم قرار میگیرد و در حالت وخیم قرار گرفتنش پیروزی ملت است. پیروزی ملت سبب آزادی ما و شما در داخل در خارج می شود. تاجیک بعد میتواند که یک دولت تشکیل کنه که در اونجا 2 پارلمان یک پارلمان در اونجا اینستیتوت پرزیدنتی از بین رود در اونجا اینستیتوت پارلمانی باشد یا اینکه توسط احزاب توسط پارلمان 2 پارلمان یک تا 63 و 33 بگیرن مثلا 100 نفر شود همین پارلمان یک پارلمان باشد فریب دروغ حیله نباشد. یعنی ما دولت ما نمیتونیم به یک دولتی بهترین انجام بدیم تو اینکه دیگر یعنی بتونیم یک دولتی که با ما تکیه کنند با ما مردمون ملتمون دیگر کشورها بدونند که ما یک دولتی مستقلی که به هیچ کس یگان کار نداریم با همه کشورهای دنیا مناسبت خوب میتونیم انجام بدیم. ولی اینا باید انجام دادن در کاره است که خوب بیننده عزیز گرامی فعلا چند زنگ هم از واتساپ در واتساپ آمده است هنگام صحبت کردن و از بله خوب وطن 665. سلام علیکم و رحمت الله. بله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستید اینجا هستی استاد. ها سلامت باشه. بله برنامه تا استاد خیلی برنامه خوب موندی. فکر موجود اگر همی اصلاحات خان نکنه این رحمانов پروان هم میکنه زدگی های توجیک قطعی توجیکستانش زدگی های این ملت هم میشه. استاد ایچ خیلی که گفتی که گجای وطن خیلی دیگه توجیک گجا بروه. توجیک در وطن خودش قدر نداره. در روسیه ایسک در قدرش پسته هم خیلی است دوملو. بله ایسک در قدرش پسته کیه همجا میگه که ما این اگم سویب کورم روسیانم ایسک در قدرم بلنده ما توجیکم استری من هم خیلی تو روزی رحموندف هسته و قیبتش نمیه ای خوبتر و بهتر نمیشه و
اینا باید مردم بفهمه. استاد همون برنامه گذشته در یا برادر گفت که چی میگمش رحمان فنامش رنگ اپشتین رنگی چیز کنی نه دونالد ترامپ اپشتین ورچ خیلی جیب فلیپکارت فهم میکنم تایی کن در کار جنیاتوش گفتن آخر رحمان فتو رئیس محلش ابرومده گفته سه همیجه در ایسلو با رئیس محلش هر روز چیزی میشوه هم برنامه نوماهو در این همین مطلوبات برنامه کدی برای نمو ژورنالیست و هم برنامه بهترین های یکم مخالف دنیا خیلی نمیکنم خیلی است توی درجه را که ببروید تو رئیس محلش بگه که جای در یک جنایت کره یا این پریستوپنیکای قدی کوچه در یک گایی پریستوپنیکای یا منتای همشه مرومده مردم نویسته سای اصلاح پهنش میکنن این های پروست تماشا کردن در کور چند ساله ها را ببینید شما برنامه پیش تاریخی را برنامه تاریخی را چه برنامه بهترین هم را کم کم رکلام کردن در کور استاد خدا خواه میبینن مردم باید دیگه بفهمن وضعیت و حالات را خودشون بفهمن خودشون بدونن دیگه بعد همین که میشه با همین که چیز همین که میره دوملو بعد همین هم بعد نرفته سای کار ندرفته سای ماشاءالله سهر یا مقوله دیگه یا برنامه همین که میشه خب همون برادر گفت تهدید میکنن چی میکنن رحمان فت تهدید در کرن زربرمون طالبای در اوجا افغانستان هم مثال در برمون افغانستان در اوجا طالبان القاعده و دویش هم چی هست رحمان فت تهدید کنن با پگاج بخشش میپرسه رحمان فت تهدید کنن در کرن برای که بگوی که رحمان فت تهدید کنن با اصلاح همکاری کنن در کور یگانه چیزی که رحمان میترسه این همکاری با اصلاح های تلخش میکفه تمام این همون میتوخی نمو ایوبای میبروی گب میزنن همه اون ریدگی هم میگه که نگاه که ده دوملو میگه که پولی مردم ها گرفته خوده سای 10 میلیون توجی که پولش ها گرفته رحمان خوده سای هیچی نمیگین کو 10 میلیون توجی خودش مکتب میسوزه راه میسوزه هیچ که هیچی نمیگه کو مردم از هل میزنه بارون میزنه با مردم خیزه میگیره ساز میکنه و اگه بیزنسمن میگیره کم از را پر میکنه با میگن که اینا پیشوای ملت کمک کرد ایره هیچ نمیگه نه کدامی هم مقامات پول حلال قطعی نانش گرفته در دهن کودکش مونده یکم مقامات میگه که من پولی ما حلال در دهن کودک و حلال میمونه میگم خیلی نسته ای تری نه برادرایی که قطعی همکاری میکنن خوش به حالشون و در کسات سنا میکنن یک کومی که برامون نفر کوبو برویم بگین که ما حلال میخوریم نمیتونین این تری گفته خلقتون میکنن همه مقام دارا کو رنگی پریزلاتیف استفاده شون میبرد دوملو نمی رحمانوف رنگ پریزلاتیف استفاده شون میبرد میفرتشون میروه любое время اینمی که ملت اینم تاریخ خور کردن ذلیل کردن کشتن تجاوز کردن عاقبت اونم خیلی هست شما یگم تدخته کو رتبه‌دار بلند پایه ایش نکنه شما همت نمی با رتبه پایان تو بلند همت نمی یک رفله استفاده شده ایره هیچ که شما در نمیگه اینم جمعه میبریم آزاد میگیم در همجا شما میگردین نه که شما را مردم همچون از ظلمگر میبینن در روتون میخنده یکم چی میکنه خفات ظلمگر میبینه تون هم خلاص دوملو همش ظلمگر نوخی هم مردم همین از ظلمگر میبینن بله 100% خداوند گفته گپا این ملت وقتی که عقلش در سرش زده همه را فهمید که پرابلم ما فقط تنها آزادیمون در دست خودمون است دیگر گفته همو علامه اقبال که خدا آن ملت را سروری داد که تقدیرش به دست خیش بنوشت و آن ملت سر و کار ندارد که دهقانش برای دیگران کشت
دهقان ما برای اویله رحمانوف کار میکنه، مردم ما برای زنده نگه داشتن اویله رحمانوف کار داره، زندگانی داره. مهاجر ما برای اویله رحمانوف در روسیه کار داره. مهاجر ما برای مقامات رحمانوف سیر کردن در روسیه کار دارن تا اینکه 50,000 100,000 روی کنن، تهمتی که رحمانوف مقاماتش برای ای کرده است از اون خلاص شوند. نمی است اگر خواسته باشه که خلاص شه، همین ملسر پل نتی، برای دمکان پل نتی، برای توالت روسکنی و برای مکتب و برای صدیق و برای راه پل نتی، پس باید دولت اینا بکنه. پس دولت تا بساز، دولت تا انتخاب که، گسودار تا انتخاب که. نمی است وقتی که ما با همین حالت میرسیم، پس این دیگه یگان راه دیگر جز از غلام بودن نداریم. از غلامی آزاد شدن تنها با چی است؟ با متحدی. من میگم که همه بیاید در حرکت داخلش، همه در فکر آزادی باشه و ان شاء الله که وطن آزاد شد، در انتخابات آزاد هر کسی را که ملت مردم آزادانه انتخاب کرد، در اوج فشار نباید باشه. فشار شد باید که انتخابات بیکار کرده شود. همین است. هر نفر که حکومت موقت به عهده میگیره، او دیگه در حکومت آینده نباید که یگان وظیفه عادی داشته باشه، نه اینکه او را یعنی که حاکم مونن بعد از اون با خودش با انتخاب شوه. نه، اینطوری نمیشه. باید که مردم خودش انتخاب کنه، هر کسی را انتخاب میکنه. انا بعد میشوه نه دوملا همیرا این جواز گوش کردستان، چی مردم باشه و چی مقامات باشه کک پلاش نه گوش کردستان. همین هر یک سخنای ما را او امکان نداره پراپسکات کنن. هم خلاصه همجا کامپیوترش موندگی در پیش چای همو پول گرفتگی اگون پیشکیک در پیشش حرامه در دانش پیش میکنه. چه خیلی کینا معیوب میگه که در دانش حرام پیش میکنه، گای مورا میگیره بود در فیلو خودش میمونه. باید تا تحلیل میکنه. همو حرام خورایی که شیشتگی هم نمیدونن که همی کارا کبوتا ای جانبی همی رحمانوف مثال به عدالتونه میدونن، 100% میدونن. اگه همون تاجیکستان میدونن. همی کی میگه استاد کبیری میگه که تو همون چیزیش کم کم همون را با خیلی باز سنگ میزنم. ما میفهمیم یک خیلی چونی همون بوریزه دیگه گلاتت میکنه میره و سنگ زده سای مورا و با دو طرفه میگه ده چه خیلی ایوخه همون استاد کبیری ایوخه هم ایسو سنگ میزنه هم اوسو سنگ میزنه. هم میگه که تو اونمو چیزی پایونیشه رشوه میگیرن، رشوه میخرن میگرده. آخه مقامات و یا که اونمو مردم عادی باشین و بفهمین روزی شما اول عیبت با بدتر میشوه تا روزی که یه اولاد کثافت در قدرت های شما یگان وقت روزی خوب انتظار نباشین. این پدرای مادرای ما و تو بود که انتخاب کردن یا مجبور کردن انتخاب کردن همین اولاد کثافت ناعلاج یا اجازت دادن با این مقامات. این روزی وزبین در سری ما و تو فرزندای ما و شما هست. همین شما از به طرف میشین یا که میگن که این خیلی او خیلی مثال چشم پوشی میکنه، پگه فرزنده و نبیره شما با روز بدتر دهشت در روزی وام میاد. ایره بگین، ایره بدونین. حالا که این همی به طرف میشینم خیلی ما بینین حقا میگذارین میرین به طرفی به شرفی های بعد برای همی افتان یا بلوی سر. بله بعد نمی ای آخه جورشوش گجای دایا دزده ای کلوبا، گجای دایا تجاوزگره ای کلوبا، گجای دایا غارتگره ای کلوبا، گجای دایا گینمی تو سگ یمی رحمان فهم کلوبا اینمی رحمان اینمی کی آخه چیم داره مرادی تلخ دیگه و دیگهش تو اینمی آقی پدری لعنت کرده ای الله اینمی مادر به خطا رفته ای ماما سعید بایدلیف ای کلوبا یمی موندنش. بعد کلوبا او نشوه ما بشومش همین ما اینجا مردم عادی کلوب ظلم دیده سای ما با مردم عادی هیچ گفتن نمیتونیم. اما مردم عادیش مردم ما نه که هم تجاوزگر شاید همون جای همش کوخه اس پس همین خیلی
یعنی را بدونین شما که بروز شما باید آب نشواتون میبروین مگازین میرین راه ده ماشین میزنن میمبرین سمیچکا وره دموده رحمانوف پرور قطی نمرو فروخته سای میرین یا دورو میخرین و دورو اختاری رحمانوف های یویم بچه تا اوی کلان کدی میبرش رحمانوف در خدمت میکشش و کنتوش میکنه رویش میکنه یگام ایلاج ندارین تا حالی که هم این مبارزه نبرین انشالله باید بفهمم مردم انشالله این مبارزه بودن دوملا با منفیت خودشونه کم هم باشه باید این مردم باید یک فکر بکنه تلخکف ای حکومت ها بچه چیه همی یک در همی روسیه 2 میلیون ای در اروپا 200-300 هزار توجیک ای 10 میلیون توجیک هزار کس پیدا مبارزه با پیش بروه خیلی 500 نفر اینه ای با نمیدونی شما چی خیختونه مرد این میلاد میگیرین وطن پول نیروز در خطر کشتیس هم بیچوره سربازو را مادرها گریان دخترها تجاوز قیمتی سلامت باشی برادر وطن بارک الله الله حفظ کنه. سلامت باشی واقعا درست است اما اون چیزی که ما و شما باید که بدونیم این ملت گفتن در کور تا اینکه بیشتر و بهتر بفهمیم خدا نگهبانت باشد دوملا سلامت باشی الله حفظت کنه خدا کنه ان شاء الله سلامت باشی برادر بارک الله. خوب در قضیه های عمومی که ما صحبت داریم باید خوب جان جانسون بله سلام علیکم بله السلام علیکم السلام علیکم سوزی خود برادر محمد اقبال کارو برا خوبه الحمدلله خیلی عبود نبودی اوزه ممیه رحمت برادر بله یک خیلی عبود نبودیم همراه شما گفتیم خیلی اشیاء بود صحبت نمیکردیم گفتیم صحبت کنیم ای صحبت های خوبی شما هم استفاده کرده استیم اما صد پویزه راست میگه نوزی یک کم ترکو وضعیتو در تاجیکستان هم موزی کم تر بزیب شده گه نزدیکی بچه ها رفت کبنه و مبده بعضی چیزا را خیلی نقل میکنن با بعضی چیزا را گفتی خودت وقتی که نقل میکنن آدم در شک میمونه که نخواه یک هموطن به هموطنش هم خیلی نده اوزیم اومده سته برادره امیر وضعیتش خوبه نه همیجا زیاد شدگن همیجا همون چاپلوسا و بزاش زیاد شدگن به نهایت زیاد شدگن نه چاپلوسا زیاد شدن ایسا هم تو نداده ایسان نفهمیدم برادر آوازت کنده میه ایسا هم تو نداده ایسان ایس ها ایسکو 3 حرف ها 3 حرف نه ما را غم نمیتن نه غم نمیتن همه حدیثه چیزی بسیار زیستر کردن آمدن گفتن حدیثه بچه های دیگه یک جورم ای دختری برادر که ایشون عبدالستار یک جورای ما در امنیت کار میکنه همون هم گرفته بود و نزدیکی رفته بود آمده ما هم گفته بودن آمده انا دیگه باور که زیق شدنده یک خیل آدم میخیزن میگن مخالف اینه که فرزنداشون زناشون حال باید تگه گفتن که دیگه ایزون میکشن و شبگیمون جورای خیتم بوده میگن در دوشنبه خانه خریده چوکه یک گفتم بچه ای ما مخالف سیستمی خیلی گفتی خودت همون راست پیسکشانه که باید خود برادر هم محمد اقبال که یک طاقه دیده که در این میدان واقعا قند تبزه به صبرت به تحملت به کار کنید هدف داری یعنی معلومه هدف داری برادر عزیز وقتی که گفتی واقعا خیلی کم ترکت مشکلاتات زیاد شدی های میدان دور کردن
نه که فکر میکنم همه یا میگذره. همه میره میفهمه که همه یا وطن داریم. پرابلم ایت پل کورکن میلیونر شال لوبو کورک سر اونو وطن پرابلم ایت گراجدانس امریکا را بگی همه چیزا بگی سر اونو وطن تاجیکستان اترا لوبو خیلی غمت میتین. به خاطر تو آزاد باشی باید در فکر وطنت باشی. 90% در فکر کارت باش، 10% در فکر وطنت باش. با همو برادرایی که در فکر آزادی وطنن یک کار میشوند. همه 90% در فکر زن و فرزند و زندگیت باش. کار که 10% در فکر وطنت باش. میتونیم یگان کار کرده. 10% که در فکر وطن بودن شما میشوه سبب فکرها، سبب کارها، سبب انجام کارها میشوه. ولی 100% در فکر وطن نباش. وقتی که یک دیاد میزنه که لینچه در سر کشیدن بردن تاجیکستان دیگه او وقت یگان چیز فایده نداره. انا ما که همین را میفهمیم 100% در فکر وطنیم. ما در فکر یگان چیز دیگه نیستیم. ما با یگان چیز دیگه کار نداریم. مقصدمون وطن ای چگونه وطن آزاد کردن از دست رحمانو. تمام. همه رفتن، همه بس میکنن، همه میرن پیش زندگیشون. ولی ما هم هستیم با همون شکل. برای چی؟ به خاطر که مقصد هدفمون رحمانو فای دیگه فکر دیگه نداریم ما. انا میای. بله بله برادر عزیز، 100% گفتون، 100%. باید حقیقت گفته شود. امروز اگر شما نمیگینش باید کس دیگه حتما با پیدا میشوه میخیزه میگه ای دنیا به این خیلی نمیمونه و نیکی همی بعضی امو برادرهای دیگر هم در آلمان هستن میده و نگف زگیب دیم همی واقعیت هایی که همی در دوسلدورف هم رخ داد باور کرد خیر که مبارزی خیلی نکنه که باید این واقعیت های یه که برنامه همی آمدن همون خیر پاسپورت میگیرن خیر حداقل دمی مبارزه نشدی با نگه قطعمو ظالمی ابر یه طرف نیستاخی در ایداش نره چخچخ نزاخی حداقل همیشه نه که آخی چند باشه شما تهدید چون میکنه که نکنه نمیکار که نامت نمیگه که با میبرن میکنه این ضربه بسیار سخته این طاقت گپای ما نیست برادر محمد اقبال عزیز این گپای برادرای هستن که ایدرون کم کم گپ میزنن بعضی وضعیت را بعضی چیزا را خاصتا درباره همی سیاست ده منظور همی تیمه سیاست ده که میه حتی بعضی بچه ها میشنیم چرچک میکنیم باز اینه که میبینیم در آلمان واقعا زیاد شدن این پیوند اما درک شیافتم این جزیره با چی دگه این هم به همون روی همون چی آوردگیم برای همون رستم امومالی پیشنهاد کردیم که رکلام و توصیق نه پیش پریزیدنت اومدنش که این آتش هم یک گویا خدای توبه کردم خودش آتش خدای که خودش پیامبر نعوذ بالله ببخشی برادر عزیزه هم خیلی شما اعلان میکنن نقطه بدبختو بله بله نکی همی چیزای شما هم همی ناماتون به نهایت خیلی خطرهای جدی وارد بکنه نکی ای برای شما معلومه که حتی همو کمتر اقلیت نمای شما را میبینه و درک میکنه بعد با اوهایی که میبینن و میخونن اونایی که رزولتت چه میبینن با رزولتت چه اونا آدمای کم میبینن اونایی که میبینن با اکثریت کم آدمای کم هم که هستن اکثریتش میترسن و برای خشم گپ بزنن که برادر محمد اقبال همین جمعی گپ گفتین همین نویگری دماغ شده یعنی نویگری های خود پشتی پرده بود چی دسته پشتی پرده و منظورم که نمیبروین نمیگن اما آدمایی که میبینن حقیقه خشم چیز نمیبروین پشتی پرده اگر نشان بودیم هر روز هزارها زنگ پشتی پرده یکی من میخوام که همون پشتی پرده که میگه همون را بنویسه معلومات را کنه اظهار مینه‌داری کردن لو زدگیه یکی من وقتی نامه سچینیت کردن ندارم او آدم باید که نامه را بنویسه ولی اونها میبرن پشتی پرده که من نمیتونم از این نشون بدم رقابه آدم را نشون بدیم هزارها آدم هم تا سحر گپ میزنن اثر همین تلفن گرام باشه تو بغیر گپ میزنن مردم ترنسته پشتی پرده لو زدگی های تمام شکل گپ میزنن ترنسته هیچ کس نترسیده است پشتی پرده لو زدگی آدم به حضور پشتی پرده 100% فقط هم که بنویسن نتیجه را چخیلی که شکایت می نویسید نتیجه هم بنویسید
سلامت باشی برادر جانسون. گم نشید برادر بعد یک مسئله اخیرام بودم اینا گفتم پرسیدنی بودم چی با همی اخیری سال شما در برادر همی مسئله همی پولگذرانی در همش بار شما کردیستن من همیش در حیرانم در همی اول همی پرابلم ها نبود روز اخیر در یا که یکون چیزشون نمونده میگوی دیگه مسئله پولگذرانی یگان چیز سال نو نیست. سال 2021 اما 22 23 کارتایی که در اکران همین من میلیون بار میگم با میگه در اکران کارتای موندگی بود سپربانک همه آدمای 100 سوم در اوجا او قبلی هم نه اومدگی نیست 100 سوم 50 سوم 200 سوم 1000 سوم اینم تریای همین به خاطر ترساندن مردم او آدمی که با اصلاح کار میکنه تو را کار کسی یکم پرابلمش نشده است یا دیگر راه ندارن تمام تهمت کردن از یک مردم باید به شکل گویا که بترسونن یکی مردم هم نترسید از کدوم کار میکنه کارش انجام داده است با حضور یگان گپ نیست برای که دامی برادرای که کچون گپ میزنم گفتم که هم وزارت داخله این نوعی سینا دارم این نوعی فیزلسی هستن 5-6 نفر هستن انا امور 3-4 شب پرسیم سچیم میگن نه و خدمتون که وضعیت دیگه یکون گپی زیادی نمیزنن راست دیگه حتی ایگش میگن که ای برادر آخی خودش همو آدم وارگیان ای بانکمات شویتگیان گفتم ایره ساختگیان یا که همو گپ اخیر نمیگه خم اخیر دیدم گفتم اکا بیایی گپ پرامون ای گپ پرامو باید اگر که دارن خیلی چون ببرا نشون بتن چی بخشش نمیبرا نشون همیتا مثلا همو جنایت کاره چی باید همو بانکمات شا یا که کای پول گذاشته یا چی گذاشته نامش نامعلم خودش نامعلم رنگ همو با این حلاق قطعی نمیتونه رحمان رو یکم کار کرده صد میگم بازم شاید میگم که برای ایشان ابتدار که بسیار که بینی مبارزه و بروی کلان داشت بخاطر هم دخترش چه چشید متاسفه مخیلی باید دخترش به عقلی که اوخی دعوبان دختر ما اعلام کرد که مشروعی امنیتی کرده میسوسه من هم گب زدم خطی 2-3 بار زنگ زده من نفهمیدم خدا چی گفته ایسای ایشون ابتدار به همون شکل الحمدلله مبارزش دوام داره یگم کار نشده است در مسئله زندانیای سیاسی ایشون ابتدار کارش انجام داده است من قطع ایشون ابتدارم و در این مسئله یعنی که چی گپایی نمیفهمم من چی گفته است خودت یعنی گپایی که گفته است یگان خیلی معنی نداره گپای خودت برادر گرامی هم خاطر گپایی که میزنید در مسائل عمومی اوستم دیگه که گپایی که خودت بگو بهتره خواهش میکنیم در چیزی نمیفهمیم ما هر روز خطیشون ابسطوریم همون خاطر گپایی که هر گپ میگن نه کوی که نمیدونی یگان معلوماتی که اذا جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا یخت یگان فاسق اومد پیش یگان گپ گفت پاشوش کرش ایوب فلونش میبرویا دیگه که دختر محمد اقبال گریخ برافت دخترم در محمد اقبال گریخ برافت انا محمد اقبال آوازی من نکش آخی که جمعه آخی نه غلط برادر آخی آوازی خودت گفتی برادر مگه پیخته گفتم میگم که در مسئله گپایی که زده سه خواهش میکنم ای اندازه برو نبرو برادر جانسون یعنی که یگان گپ نیسته یگان همین گپایی که هر روز برای من گفته سنش بعد میگم ما چندین ساله همین گپ تا گفته است که همین برادرها من میبرم همین نمبرم میگم اما یک تشبرو ما گفتیم هیچ گپ نداره چند ساعت تعدید میکنی نمیگوی دروغ گفته است آخه دروغ نگو آخه دروغ گفته است دروغ نگو بنامی خدا برادر یک گپایی که نمیفهمی همین ایوب میبره بنامی خدا میگه فلان کارش از بچه محمد اقبال دختر محمد اقبال دروغای قسم نخه که حونیس میشه برادر خواهش میکنم سلامت باشی برادر گرامی او توری قطی کی را میگم قطی کلمه استاد و خیلی توری و مساج خاموش شده نه که اخی الو بله اخی میگم برادر اما گپ اخته گفته سمالی تیمه را بخت و با چشمو نبردم نه میگم که چندین سالار شید شما گفته سمه زربه شخص دیده سی آشکارمون پینهانمون یگان کار حرام و شیطانی و غلط نداریم ما تری گپا نیست یگان چیز الله شاهده یگان چیزی یا بچه من قطعی من ایستادگی او آلمان
و چیزایی که نقش آوازی مرا آخی گپای اندازه دروغ گفته است نگو نه آخی که تو آواز مرا کشتیسی من خیلی کم آواز مگریونم من گفت زیستم ای برادر میگو من ترا چیزی نگفتم تیا بر من تا آخر گوش که آخی من گپای ترا چیزی نگفتم گپ موضوع با برنامه بزا ای برادر مربوط به برنامه خودت همه جوازی گفتی که ضربه خودت دیدی امو عملیش برادر عزیز خودت دیدی که همه ضربات خیلی میرسن در آدم هایی که واقعا آمادگی خطشون گب میزنه میگه ای برادر این 5 سال شید 4 سال شید ما پناهنده سیاسی ایم اینا هستیم در میدان و این هم خیلی مثلا صحبت میکنیم قچون قدی همه بچه اکثرت بچه بست یه منوت گوش که گپ ما گوش کردن نمید بگی 5 سال شد پناهنده سیاسی های نامشا بگیم آدم مرحمت بگو نامشا بگو به نامی خدا تو نامشا بگی من نامشا میگیرم تو یک تا نه ببرور یک آدمی را این روز ما یک تا نامی در دسلدورف بردگیر بیشتی نوری بچه های مسایی در دلای نوری در مجا بود اینا تک مرده که یک تا دیگه شده بگو کو بگو یک تا دیگه تو نام بگو اینا نام بگو اکا نام بست بچه های استاد نوری بیشتی نوری پناهندگی سیاسی نداره دروغ گفته است پناهندگی کسلی داره فهمیده سای پناهندگی سیاسی نداره بیشتی نوری چخل فهمیدی خلاص دروغ گفته است اینا دروغ گفته است کسلی که خلاص برایم که میگم کو وقت اذا جاءكم فاسق ای برادر آرام شه آرام نه آخه تو دروغ نگو وقتی که یک گپ میگند نمیفهمی پناهندگی طبی از پناهندگی سیاسی فرق داره یا آدم کسلای یا آدم واپشه دفعه ای برادر خمایل گفت زنه آواز ما نکش باید تا دیگه شب بگو پناهندگی سیاسی نداره برا نداره تو چی باید نمید تا گفتم تو نمیگوی میگو ای برادر یا 50,000 گفتی گپا زندگی میکردگی مشهور در فکری گفتی گپا زندگی خودشونه میگه که برادر من نخواستم در موضوع بدرم اما وقتی مجبور کردی انا که بیاد تا آخر شب بدرم گوش گب مرا من قبول دارم که بیشتی نوری تو بمون یک کسی که پناهنده سیاسی میگوی پناهنده سیاسی را بیار برحمت فقط پناهنده بیشتی نوری نه مبارزه نه یگان وقت مبارز بود یگان چیز نبود یا آدم یا بچه استاد نوری او هم گفت زدستی برادرمون میکروفون من نکش به او هم گفت زدستی من گفت نمونی آخه موضوع را دروردی یکم موضوع ای برادر موضوع را تر دروردی من ندروردم گوش گپ مرا یک رقم بمون یک دو رقم هم بمون متر گپ زنم مایلا ما فهمیدم گفتی که پناهنده سیاسی نیست گپ نیست این پناهنده سیاسی بودن صبر که برادر این پناهنده سیاسی بدن و نبودن شد که برادرای نهضت برادرای دیگر همه مبارزایی که در همونجا هستید اونا میدونن در حکومت امروزه همین حکومت بدبخت رحمانوف هر کسی که قطعی شما قطعی دیگر برادرها همین هر کسی که مبارزه اپوزیسیونر قطعی ششتخیز داره در دل سیاسی هسته همین هست یا نیست هسته دیره قبول کردن میتونی دیو مسئله تا دین روز خودت این یگان مسئله نیست گوش کو قاطی کرده است مسئله ها را از من همجا میکنم خواهرت را میکنم میوم دادرت میکنم میوم میگم برادر فلانی نام جانسون نام اساسیش نمیای این نمیای ای برادر بمون من دیم جمله رو بزنم بخدا باید ساعت گفت گوش که گفت مرا این بچه سعید عبدالله نوری ای اساسگذاری حزب نهضت اسلام حضرت نوح بچهش برو مد در بالا سید عبدالله نوری ای حضرت نوح بالاتر ای سوال در تو حضرت نوح در بالای تو برمد ای فرزندم گو بیا قطعی دیگه نمیشه و خدا حافظ برادر ای موضوع کاملا بیرون برآمده گوش که حضرت نوح پیامبر ابوالانبیا وقتی که دعوت کرد مردم 950 سال ما آمنو الا قلیلا که هم ترک مردم ایمان آوردن بعد گفت
دعا کرد، دعای معروف حضرت نوح برای هم مردمی که اسلام قبول نکردن، دین یکتاپرستی را قبول نکردن. وقتی که آب بالا شد، سینی بچه‌اش گفت که بچه بیا در درون کشتی سوار شد که تو در درون آب غرق میشه. گاش گفت که آب بالا که میبرم یعصمونی من الماء، از آب خلاص میکنه. تو خسته امکان داره بچه محمد اقبال از راه حق منصرف شود. بچه ای گفتی گپو ای طریق گپ نیست. من ترا 100 تا مثال میارم که بچه فلانی آدم عالمه یگان نمود خیل در راه مبارزه و در یگان چیز نیست. این دولت به اون میکنه. الله سبحانه و تعالی هر یک انسان ابتلا و آزمایش میکنه به حالت های گوناگون. میاری در مسئله های را گپ زده است که واپشه یگان خیل با ارتباط نداره. او میای در این میزنی، در اوس میزنی. بیشتی نه مبارز بود، نه مبارزه. یا حسینی بچه استاد نوری نه مبارز بود، نه مبارزه. آمد رفت تاجیکستان چی یگان ارتباط با مبارزه داره؟ یگان گپ خبر نیست. کسی که ارتباط با مبارزه داره او مسئله در تو خبر گپ زد. تا اینکه ما بگم ها درست میگوی. بیشتی تاجیکستان برای تاجیکستان بیا چی فرق داره؟ یگان اهمیت نداره برای ما را. یا اینکه حسین بیا تاجیکستان گرمانیا تاجیکستان برای چی ارتباط داره؟ مبارزه یگان ارتباط نداره. الله در قرآن برای نوح گپ میزنه، با میزنیم چوم چی برای ایسوس چی میگه نمیفهمم. وقتی که گپ میزنی یا آدم خودش مبارزه و مبارزه را ترک بکند. گفت مولا ایام دین از حزب نهضت بود ترک کرد رفت، گپت معنی داره. بگرد بگو سید ابراهیم معاون حزب در حزب بود، اعضای ریاست عالی بود، ترسان گشت رفت، گپت معنی داره. ولی وقتی که تو از افراد دویم پکلینیه که اونا نه اعضای یگان ریاستن نه یگان خیل ارز چی دارن میوین میرون یا آدمای عادی طریق گپ در تمام دنیا زیاده. یگان مسئله نیست. حضرت پیامبر در مدینه بود، حضرت عباس در مکه بود، در بین مشرکین قریش بود. چی بود؟ بعد چی گفتم میتونید این مسئله؟ یعنی به همون خاطر این قضیه را قدر یعنی که گلوبالی فکر نکنه. یگان مسئله که گپ زده است یگان معنی نداره. این گپ و این چیزایی که خودت گفته است یگان ارزش نداره. والله اگر ارزش داشته باشه یا مبارز باشه و مبارزه را ترک کردگی باشه و رفته باشه که گپ زنیم ما واپشه یگان کلمه گپ نمیزنیم. میگم خیر راه مبارزه را همین در رفت ترکش کرد رفت هر گپش که میگوی تا حق داری بگوی. ولی بچه من در مبارزه باشه اگر خیانت کردگی باشه تا حق داری بگویش. ولی یا بچه دیگه هم در مبارزه نیست، او کار خودش هم میکنه میره، او زندگی خودش داره، در مبارزه نیست. چی بود؟ چی ارتباط داره با این مسئله مبارزه من؟ اون ارتباط نداره. همون خاطر قضیه را قاطی نکنه. بگند که یعنی که پناهنده سیاسی افراد پناهنده سیاسی هستند یگان کار نمیکنن تا نامی 100 تشمه گرفته اگر والله یگان کلمه نمیگفتم. تو بخیز بگرد بگو که دادر استاد نوری ابوبکر پناهنده سیاسی فلان کار کرد، من ترا خپت کنم بگم درست فلانی برادر این طریق کار کرد، من خپت کنم بگم یگان گپ نه. یکی تو وقتی که خسته سی آدمایی که پناهنده سیاسی نیستن در فکر یگان کار سیاسی نیستن، پناهنده دختری سرش را اپراتسیون میکند 5 روز 3 روزش شوره 4 روز دیگهش گفتی که په شور نیست در دختر خواه تقیسه همون گپ زده سه برای مورا. این چی معنی داره؟ چیکار میفره کردنش میگیره؟ او با یگان نمود ارتباط با مبارزه نداره. شما هر چیز رو ارالش نکنه با یک دیگر. میگوی بچه استاد نوری، میگم بچه نوح، حضرت نوح پدر پیامبرا ابوالانبیا، خداوند گشت گفت که انه لیس ابنک انه عمل غیر صالح. او بچه تو نیست. گفت ای گفت خداوند بچه من میخوام نجات دین. گفت که او بچه تو نیست، او عمل غیر صالح ته. چی؟ یگان گپ خبر نیست. من خودی هیچ وقت فکر نکنم مسئله را که بعد من مبارزه برده ایسم، من دادر دارم که طرفدار رحمان فای بچی چی گفتنی در این مسئله؟ طرفدار رحمان فای باشه میگم ما با این کار ندارم. بعد که در مبارزه ما یگان شک پیدا شد هیچ وقت نه. این طریق هم نیست که الله سبحانه و تعالی هر کسه برای یک چیز می آفره. مثلا ما اگر 7 برادر باشیم 6 تا برادرمون اگر در قضیه عمومی یعنی که همش بازید رحمان رو باشن یا اینکه باشن، یا برادر میگه ما واپشه کار ندارم با این کارو بچ کارش کنه، بعد بگرده بگه که محمد اقبال یا دادر داره یعنی که او طرفدار رحمان رو که مبارزه نمیبره. او زندگی خودش داره رفته از کار نداریم چیکار میکنه رفتن میگیره. او این مبارزه همین شکله. حضرت عبدالله ابن زبیر یعنی که خلیفه ای که یعنی که در مکه بود، حجاز در دستش بود، وقتی که 6 ماه محاصره کردن حجاج اومد محاصرهش کرد، اومد گفت زورش نرسید، هم دیگه وزمین بودن
بچه‌هاش خواستن برفتن سین حجاج. ای چی میگوی؟ عبدالله ابن زبیر که قبل از وفاتش آب دهنش به آب دهن پیغمبر اجرا شد. مسئله را قاطی نکنه، تاریخ بخونه، سیرت بخونه تا بفهمی. گفت در مکه برآمد، گفت حجاج زده است اسمو، مکه را میزنه، منم تسلیم نمیشم. خدمت که میخوای که بره، امان داد از حجاج، بره. مردم بچه‌هاش هم خواستن کسیش ترک کردن، پدرشون برفتن زندگی خواستن کردن، در برابر پدرشون نبودن. اوی عبدالله ابن زبیر کیه؟ عبدالله ابن زبیر بچه زبیر اسماء نبره حضرت ابوبکر. ام المؤمنین عایشه با ام عبدالله معروف بود، یعنی که خالش حضرت عایشه ام المؤمنین، پدرش زبیر، اوچش اسما. فرزنداش گفتن ما دیگه پدر نمیسیم حجاج ما را بکشم، ما میریم خیلی ببخشه که پدر 6 ماه ایستادیم تا خط کم رفتیم. این مسئله را تو شما غلط نفهمیده. این مسئله سیرت بخونه، تاریخ بخونه. وقتی نمیخونه بعد استاد نوری بچهش ترک کرد. محمد اقبال خودش مهمه، بچهش مهم نیست. استاد نوری خودش مهمه، بچهش مهم نیست. کبیری خودش مهمه، بچهش مهم نیست. فهمیده؟ انا این هدف. شما هیچ وقت در قضیه استاد همتزاده یا بچه دارد بیا خیلی گپ نزنم دیگهش همیتا لو زدگی تری گپ. ایشون سید اشرف الله رحمتش کنه بهترین آدم بود، بچه‌هاش نگاه کرد. برای هم لازم نیست ایگه پورا گپ زدن. ای نوح، حضرت نوح نگاه کرد، بچه‌ش خدا گفتش که این فرزند تو نیست، اینه عمل غیر صالح. ایده تاریخ تکرار میشه و میآید. با هم خاطر در قضیه بسیار بد نچسبه از گپی قیل قال از این گپایی که میزنی. مبارزه گپ زبره. این مسئله نیستن که شما خیزه بدروی یعنی که با چیزو گپ زنی. تو برای برادرایی که پناهنده سیاسی دارن، یعنی که یگون کارای میکنن پناهنده واقعا سیاسی داره، برو تو یه ساعت گپ زدم یگون گپ ندارم، ولی واقعا پناهنده سیاسی داره از نگاه سیاسی گرفتگی. ولی والله میدونم که پناهنده سیاسی نیست، آدم نون گرفته است. نزا گپایی که غلطن. وطن اولیک. بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد یک چیز گفته گذاشته، گفته که اگر زمین شهروندای تاجیکستان کدامش مهاجر رو خواهش داشته باشن شهروندی میشه و ارمنیا را گرفتن بخوان. نه، ما فکر میکنم که فقط فکر وطن باید کنیم. ما اگر فکر کنیم که بریم شهروندی دیگه جا رو بگیریم با باقی ماندگی عمرمون در اونجا بگذره برو به هیچی، این رستم اگر بیاید سری قدرت اما تاجیکستان همش نرکمان میشه و عیباید این تاجیکستان میره دیگه یگون راهی نداره. برابر گرامی، من به فکر خودت میلیارد درصد راضیم. میلیارد درصد نیکی، یعنی که همین 5 انگشت همش برابره. سوال نیست برابر. نه برابر نیست، طوریه برابر نیست. بسیار فهمونم. ما میگم 500 آدمی که من میشناسم، استاد جان یاردم که اروپا بگذاریم، استاد جان نکار کنیم، گذاشتن همین 500 نفر اگر کو 2 نفرش روز مبارزه باشه گو بر پدرت نعلت بگو. چخیل فهمیدیسه؟ چخیل فهمیدیسه گپ ما؟ همین 500 نفری که من میشناسم گذاشتن همش پیتوخ پولو پیتوخ برمدن. نه در فکر مبارزن. گرمزه که قشتمان ما میکشن. گرمزه که اتم عزم میتن. التماس همینو من نگه که اتم در دلش ستن موندگه اون دلی اتات بکفا. پافی که دلی اتات کفی. دلی اتای مردم اوچای مردم کفی. دلی اتای کفی نمیبره. یگون قبل نمیشه. مرد توکلش به خدا. اتای من مرد. دمی جا اومد مرد. بعد اینه که همیایی که میوین میگذرن میبینن زندگی و پول تماما فراموش میکنن همه چیزا. و هیچ وقت انقلاب 100% مردم نمیکنه. برادر گرامی، ما دیگه باید واقعیت گپ زنیم. انقلاب 100% مردم نمی، انقلاب 2%، 3%، زیاد 4-5% مردم میخیزن میکنن. اگر انقلاب باقی مونده مرغ، یعنی که بزغاله دیگه میگه او بسیار کار زور که بسیار کار زور که یا هم آزاد میشون میروند. با همون خاطر در این مسئله ها وقتی که ما مشورت میتیم، خسته ایسن امریکا رفته ایسن، خسته ایسن اروپا اومده ایسن، 4 سال 5 سال عمرش میگذره، نه زبان میدونه یا پرابلم ها دم میغلطه. بازی مردم مسوی برآمده ایسن، نه در داخل کره، نه در دولت مشترک المنافع کره، در روسیه جنگ پرابلم های. ولی همون آدمایی که میگن من نه سیاسیم نه یگان کار دارم، میخوام زندگی ما پیش برم،
ما پیشنهاد کرده هستیم که فعلا از نگاه ژئوپلیتیکی در مابین کشورهایی که هست از آذربایجان و از گرجستان کرده که یعنی که ارمنستان فعلا زیر ولیانیه یعنی که دولت های این طرف قرار دارد و امکان دارد که اون دولت یعنی که سویتیت سکنه و او آدمی که در فکری ای تاجیکستان در همین اروپا من آدمای را میشناسم که والله اگر تاجیکستان آزاد شوه دولت دموکراتی شوه میگه من نه تاجیکستان میرم نه در کارش دارم چی در کار همین گپا رو همین آدم را میبینم من این میگه نو میام را نگی من نه اوچا دارم در اونجا نه اوتا دارم هم یک قشلاق بود نه زندگی را در اروپا یافتم یگون گپ دروغ نگفته هستم همون خاطر ما میخوایم که برگردیم بریم یکی همه این مردم بردن نمیشوه مردم نمیخوام برون میخوان من اب زندگی ما یافتم فرزندم دانشگاه میخونه کار یافته هستم زبان یاد گرفته است زندگیم آزاده دینم آزاده اگه کس به ما کار نداره پول کار کرده هستم از زندگی میکنم اینجا تویسون برام به سوئد تویسون برام با من این عمر دارم که با برای ساختن وطن مصرفش کنم من اتیم در فکر وطن ولی این خیلی مردم اومدگی دیگه در فکر وطن نیستن فهمیدی برادر مقصد انا ایه یکی گپی تو 100% درسته که باید مردم وطن بروند و در فکر وطنیم یکی گپ در این است که مقصد یعنی که همه مردم میخواهند رفتن اون مردمی که در روسیه او اگر تاجیکستان آزاد شو وارک نمیروه میگه من نمیفهمم اون تاجیکستان هم رحمان و هم وطن در نظر شوشون که انا یک قضیه نه درسته بله درسته میشه مقصد که بله نه درسته میگم گپ درسته میشه مقصد که هر کی میشه در یک جمله از زندگیش میبینه خیلی که مقصد که بگیم که در اینجا ما میگم بگیم که خیلی شکرانه الله زندگی رفته است که مقصد که ما وطن بیزور نیستیم خیلی کدوم وطن بیزور رفتن میگیره جایی که میره نه که ما الحمدلله ما وطن داریم وطنمون رو دوست می‌داریم گرچه که شهروندی همه جای ما را مثال یگان تا غم نمیته در اینجا بگیم که او نشد دکومنتاسیون پاتنت بگیم ما خیلی چورا نداریم مثال شهروندی همه جای نه که ما وطن دوست می‌داریم ما وطنی خودمون چرا که بومو بریم که اینجا خیلی می‌دونیم که در سر همین توجیه همین روسیه سال آخر مشکلی را سخت‌تر آوردگی او سخت‌تر کرده است مقصد ای دیگر ای روسیه و ایجاد میگه که مثلا او طرفو با خوبتر نه که اگر ایخل بگیری مردم باید فکری وطن نکنه وطن باید بگرده برود او دیگر جواب تیچ شده او کدوم میره وطن فروش یا که کدوم طرف رحمان و فای خدا جزیر کنه واره برای چی که ویا ایمان ندارن ویا مسلمان نیستن میدونن که همین قدر مسجد چورا محکم کرد در همین دهه ما بگیم که یک قریب 10,000 اهالی یک مسجد موندگان 300 نفر آدم نمیروه 300 نفر نمیروه یک مسجد موندگان یک جای دیگه در رفتم یک خیلی سال در همون تاجیکستان من خیلی سال گذشت در پیش یک دکانی سرپسکنی ایستادگی یک ماشین اومد من کرد امودا حاجی میرزا گپ زده است خیلی همه میدونه که حاجی میرزا ایروی چی گپ میزنه ایروی همین نصیحت مثال دین نماز بخونه یک کار دیگه تو نکنه خیلی رای چی داره او صاحب دکان میگه برادر میگه ماگنیتوفون تو پاس که میگه با ایروی تو اومده ما را گپ نزنه همین دکانی ما را محکم نکنه اوخی که همو به ایمان و توبه کردم خدا زده هم طرفی رحمان فهم ما هم 7 محله همون بیزارم هیچ وقت ما او را در همین روسیه خطی هم باشو به خدا قسم که من هم رازبور میکردم می اومدن میگفتن خیلی تاجیکستان رو بگفتم با خیلی جو بود که این همجا اومده از او کجده گشتی به خدا قشون جرجو میکردم یا طرف دیگه میرفتن خیلی میگفتن براتن و خیلی اینجا یک دوست باشه 100 دشمن یک مگر هم 100 دشمن هم باشه من در پیش همون میگم به خدا که پدنالت نه که ما فکرایی که میسو ما میکنیم که ما باید بریم ای شهر دیگه بریم یا جای دیگه در با وطن کنیم این گپوی ما تماما طوری نمیگیره ما باید بریم وطن آباد کنیم بریم هم باید ما وطن بگردیم بریم دیگه یکون روح نداریم توچکه باید فکری ما فقط وطن دا باشه
من خودت در همین فکریم. تو خودت یه آدمی هستی که زن داری، فرزند داری، زندگیت خوبه، تو را فقط وطن میفرم. من فقط وطن میفرم. من 24 ساعت در فکر وطنم. مبارزم برای وطنه، برای اون چیزی نیست. مبارزم برای وطنه، برای وطن مبارزه بردم تا وطن آزاد باشه، تا این شهروند آزاد باشه، تا تاجیک تأخیر نشوه. مبارزه من برای همین آزادی وطنه. نه که در اینجا شهرونده هست که همه او در فکر وطن نیستن. به خدا او در فکر وطن نیستن. اونو فقط در فکر زندگی آسوده هن. او برای او فرق نداره اگر وطن آزاد هم شو نمیروه. میگه رحمان و وطن در نظر ششون که نه که در حالتی که برای ما یگان وطن نمیشه و غیر وطنی خودمون. این وطن اگر وطنی ما نیست. گپ مثال توبریه استاد. من مثال برای چی گفتم که من مثال در اینجا بگم من یگان مشکلی ندارم. الله خودش میدونه. من همین چیزی که میبینم که مثال همین سوالاتو را کشته میگردونن میورن همه خونه‌شون رو میسپرن سالی میبرن بگیم که او فرش کرده میورن در صاحب درکاش میسپرن اساسا عصبی ما برای همین خراب میشه که چی با که خیلی فکر خلق نمیکنن که چی با اینقدر جوانو را نیست که دیسن ایسنشا میخپن اونا در وکیده قور گورو بالوشون میخپن نگاه میکنم دخترو یوش 18 ساله 19 ساله به خدا پاتسانو یوشن برای چی قبیدن همون کریستال میزدیم 10 تا 15 تا هر هفته دسه برام خیلی چونایشون میتن میخپن 10 تا 15 تا اوخی جوشی دیسه همه ایس جوانو را نیست که دیسن ایس همه در راهیبه در رفتیسه ایره خلو گردون دیسن ای روزه و نماز گردوندستن ای تمامی چی مشهور و مخم کردن خیلی من نرکمان شوه دیگه فکر دنیا دانست اگر که در خدا نزدیک باشه و اوجه فکری اویاندش هم میکنه کاری میکنن که ای خدا دورتر باشه که همین فکری نه دولت کنه نه چی همین یافت دود بتیه یا که فخ بکشه و خلاص بخیزه برو این هم که کار کرده توجیکستان های بین بردیستیم با خدا میفهمم. مقصد اگر این خیلی بگیریم یا خیلی میان از او کشیدن احسن و برادره با مانند یک خودت فکر دارم. برای چی؟ به خاطر که خودت وطنت برای تو بالاترین چیزه. های ما هم رنگی خودیم. زندگی تو چه خیلی هست؟ زندگی ما 10 برابر ای تو بهتره. ما در امنیتیم، ما در یعنی که بهترین دولتیم، فرزندا دانشگاه خوندن، یعنی که کار کرده ایستن، یگان مشکلات ندارم. من هم تنجه هم آروم با پشت پرتم الحمدلله زندگی ما 100% یگان چیز ندارم. قرآن رو میخونم، دین ما میرم زال ماش میکنم، میام با پشت میپرتم زندگیم رفته است. یکی من در فکر آینده وطنم که خداوند ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، الله روز قیامت از این نعمت ها میپرسد که تو یعنی که در فکر وطنت نبودی میتونستی کاری انجام داده برای چی نکردی؟ مبارزه مشکله. لوباخ تهمتت میکنن، لوباخ پرابلمات میکنن. برای چی؟ برای لوبای گپور نمیفهمه چی گفته ایستن، نمیفهمن. برای تو را وابشه فقط محمد اقبال مبارزش راهش گپش مهمه. دیگه یگان بچه و یگان کسی برای تو اهمیت نداشته باشه. باید برای تو فقط شخص حقیقتیش کار داره راه کرده است. او اگر ببینی که محمد اقبال خودش دعوت داره ولی بچهش در راهی باطل است و کار انجام داده است، بگو که یکم محمد اقبال بچه‌ت نصیحت کن. خب میگم برادر زورم نرسید، تمام آشکارا باید بگم مرده اگر آدم گپ زنه. ولی وقتی که من الحمدلله اونچه که خودم دارم، اونچه که خودم میشناسم، من دیده ایستم چیکار کرده ایستم، من دیده ایستم فرزندی من چیکار داره، من دیده ایستم چی گپ خبر رفته است. حقیقت واقعیت گپ میزنیم. یکی من یک کسی دیگه پرسیدن میگه گناه حکی میکنه چرا میبرن دیگه خیلی فهمیدی که دیگه زیاد گپ نمیزنم. یکی اخی دخسته است پریشونز دیست یا آدم دیگه پریشونز دیست یک گپ خبر دیگه خستن در برنامه. موضوع ما برای مبارزه، موضوع ما برای مهاجر در روسیه وضعیت بزی باید وطن بزی به تو خیزی در فکر چوب چی گپ زنی، یعنی گپک رزوندن تا اینکه برنامه رو به دیگه طرف بردن، در حالتی که بو تکازاتت میکنیم که گپات غلطن. چی زور تو ما دست خطا، یعنی که پرابلمو میکنیم در گپای میزنه که وقت واپشه موضوع برنامه نیست. همین است برادر. به همون خاطر آدمی که در فکر مبارزه او فقط در فکر مبارزه، برادر 7 پلوس 70 در فکر مبارزه، برادر در فکر مبارزه میبرن گپ میزنن، برادر عبدالرحمن در فکر مبارزه، برادر یعنی که میبرن صحبت میکنن، زیاد برادر در فکر مبارزه، برادر
مبارز در فکر مبارزه میبرد، فقط در فکر مبارزه گپ میزنه. ولی برادرها که در فکر فتنه هن، او فتنه کارو فتنه خوابیده است. پیامبر میگه ملعون است کسی که فتنه خوابیده را بیدار میکنه. یک گپ فتنه خوابیده است ولی خاموش است، یک آدم دیگه میخزه اون فتنه را میبرداره. پیامبر ملعونش گفته است. این گپ من است که پیامبر، اگر که مسلمان باشی قبولش کنه، نباشی قبولش نکن. سلامت باشی شیرنر، الله حفظت کنه و خداوند امثال تو برادر را بیشتر کنه تا اینکه در فکر وطن باشه. همین آخر ایگا پا گپ زنم و بعد خب مقصد که استاد این خیلی که او آدمایی که میگن که شما قوین ملت، شما ایتای شما اوتایید، اگر ویا ایمان ندارن، ویا خیلی آمد دارن که ویا ایمان ندارن، اگر ایمان داشته باشن هر کی برزیدی دینی پروردگار برومد، خداوند وایورا چاپگردون کرد. لیکن چون میدونن که نمازخونی را ایبین بردن، تمامی چی را بردن، گرفتن بردن، اوخی میخیزن گپ میزنن، میگن محمد اقبال خوینای گجو خوینای برای نمازی تو، برای روزای تو، برای اپای تو، برای خواهری تو، تشنه برای اپا و خواهرای مو، برای مادر و پدرای مو گپ میزنن. اوخی پدنالتو نماز را ندونید، روزه را ندونید، چی را ندونید، خوین چی دا ایجا؟ مقصد همین خیلی پا گفتنی بودم که یگون از میشل فکر یگون جو فقط ما میتونیم فکری وطن نکنیم، باید ما بریم اینم که کدومی تایوره بخودو میرم در صفی پیش میستم، ما بمبرمایتری همون وطن آزاد شود، ما در پیش میستم. الله خداوند ساخته امی آدم چی جواب میگو؟ بیا من جوابش نگم، خود جواب بگو. این همی بخا نشته است که برند داروشان بگن ایدور گپ نزنین، مرد پیش گپ میزنه. چی جوابش میگم؟ من جوابش نمیگم، تو جوابش بگو. اوخه بخا روتا سیاه کنن در گجات آزاد گپ زده میتونی که در گجا گپ زده میتونی که آزاد میبرن در همونجا طرف یک گایشنیک در این همین راسیا ما گشتم ای 20 سال ما در همین راسیا همین گایشنیکو ملیسو میان گپ میزنن با خودک میگیرن از هرشون ایکونشون میگذرونن. در تاجیکستان طرف یک گایشنیک بینی боло гавзан ба худо мешканан мепартоянд. Не то что айру у махови касофати президентат гап заданад. Та русиё ай пеш чӣ гап ай пеш гап назда даста пота занҷиру нарушник мезанад, худ дарак намеода даҳана скотч мепечонад. фаҳмидӣ? Ои худо задаитона جواب تا گرفت. این گپا من بگم اگر میگرده میگه که تو دروغ گفتیسه. این گپا یا شهروند یک توجیکی گفتی گپا مبارزه یا توجیکی که فکری وطن شد داره جواب داده است. همین گپا که نفهمه مرد باشه ای پیش ما ای پیش میریم گپ میزنیم، اون رحمان و نامرد باشه مشکورش کنم. همینجا لوبوی کسد بدرو مرده که با فکت دلیل گپ زد در مبارزه بگرد بگو که چیزی که با من مربوط است ببرو گپش بزن، چیزی که به حرکت من مربوطه ببرو گپش بزن، چیزی که به ارتباط با ما داره آزادانه ببرو گپش بزن. ولی چیزی به من مربوط نیست قطع پیش من گپش نزن. واقعا مهم نیست برای من در اینجا میراتوارس نیستم یا اینکه ادوکات یگان کسی حمایت کنم. تو ببرو سوال تای من بکن، گپ تا قطعی من بزن، سوال داره قطعی من ببرو بکن. ولی گپ یا گروه 24 تاریخ کرد، نهضت تاریخ کرد، ایشون تاریخ کرد فلان، برای من چی ارتباط داره این گپ یگان ارزش نداره در من. سلامت باشی برادر وطن، الله حفظت کنه و خداوند به مانند تو برادرها را صفشونا بیشتر کنه. سلامت باشی استاد، خداوند دشمنانتون خور و ذلیل بگردونه، در پناهش الله نگهبانتون داره. دشمن من تو یگای، وطن من تو یگای، برادر خونی ایمانی ملی من توی، همه ملت های، همه مردم های. من یگان دشمن علاحده ندارم. همین دشمنی من دشمنی تای، دشمنی تو دشمنی من هست. من یگان دشمن خصوصی شخصی با یگان کس پرابلم ندارم. پرابلم من با یک دیکتاتور. من یگان چیزی دیگه در کار ندارم. من میخوام ملتم آزاد باشه. تو هم همین چیزا میخوای. پس ما یک فکراییم. ما یگان فکری دیگه، یگان چیزی دیگه غیر از همین نداریم. پس باید ما کارمون انجام بدیم. الله حفظت کنه و الله برکت بده. خداوند حفظت کنه. همه آن چیزی که میخواهی و میخواهیم عملی شود ان شاء الله. بارک الله برادر. ان شاء الله. پناه خدا. سلامت باشی برادر. خوب شو باشه باقلاده عبدالله شو باشه باقلاده در وقتی شما میدروید شما دی برادر
سلام علیکم و رحمت الله. من گفتم به آخرین من شدم بعد این وقتی شما میشود گفتم برنامه را خاتمه میتونی دمو هم حوزین 3 minut که با شما منطقی درم. بله من دو کردم. موضوع را دیده سه برادر عبدالله. ما موضوع میمونیم که تاجیک در اروپا، در روسیه وضعیتش بزیب، در تاجیکستان وضعیتش بزیب، بیچاره کجا بروه؟ یعنی که این وضعیتی که در تاجیکستان یا معلومه، وضعیت در روسیه معلومه. یعنی ما دیگه چی فکر کنیم؟ این برادر بود رومات گپ زد میگه ما باید وطن بری بهترین، الله حفظت کنه. همه ما در فکری وطنیم، همین وطن آزاد باشه. تو در همینجا میستی برادر عبدالله؟ سوال داد کلا که در تقریبا 25 سال به نزدیکی 26 سال می شود بیرون از وطن هستم. هر گاهی که امکانیت شد باور کن اروپاش هم میمونیم، هر دولت هایی بودیم، قریب که 20 دولت دنیا دا بودم، همش نمیرم یگونجا به همون وطنی که هر جایی که رفتیم از همون قشلاق همه کو خوبتر نبود. میفهمید؟ نه در گویم که توی هستیم، نه در مرده هستیم، در یک خوشحالی گویم عائله یا رفیقان دوستان همسایه ها در یگان جا ما نیستیم. نه اینکه من یا تو. امروز تقریبا پیش از اگر که گویم که سالهای 95 رفته باشه 30 سال است که بعضی انسان ها در مهاجرت هستند. بعضی هاشون از همون نیت های گویم که به وطن بر میگردیم، وطن ما بهتر میشود، خوبتر میشود، با همین امیدها آرزوها مردن رفتن. از برای همون نام موضوع بود که مهاجر بین دو آتش، وطن روسیه یا کجا. من میگم که مردم تاجیکستان در بین دو آتش نه، کلا در درون آتش کجا رفتش نمیدوند. عذر بسیاری برادران میگه که بگذار برگردیم. همه وقت ما میگیم که برگردیم. یک مسئله که هست که من هر بار میگم که هر حاکمیتی که بعد رحمانوف بیاید نمیتواند که میلیون ها شهروند جمهوری تاجیکستان با کار تامین کند. برای چی؟ برای اینکه 35 سال حکومت رحمانوف این کارها نشد که کارخانه ها ساخته شود و یا قسم مردم جمهوری تاجیکستان با کار تامین شود. اگر کارخانه می ساختن برادر عبدالله میگوی که رحمان و مسجد چپه داره مردم خواب میکرد، برای که زندگی دنیاش ساز بود. روسیه شوروی زندگی مردم را تنج کردگی بود، ضد دین بود ولی مردم زندگی میکردن. حاضر هم ارزوی شوروی را دارن. درست امکان نداره این کار کردن. همین رحمان نه زندگی ما را تنج کرده است که اقلا زندگی ما تنج باشه، همین تنج باشه. من مردم همه به یه فکر نیستن. بگه گوش که من موز ما در خانه میخونم، کارت چیه؟ من زندگیم تنجه، فرزندم میخونه، یگان که ظلمم نداره تنجم. نه زندگی دنیویش تنجه، نه یگان چیزش تنج نیست. همین مردم دولت آینده واقعا در پرابلم گرفتار میشه. بله اگر که مثال اگر ما از هوا گپ زنیم گویم که نه فردا ما میبیایم بعد از رحمانوف و همه صاحب جای کار میشن و زندگی خوب میشوند، این چیز نمیشد. برای چی؟ برای آنکه همون کانهای طلا، همون کانهای سنگهای قیمت بها، هر چیزهای از کان آلومین و اوران و غیره باید این چیزها به دولت گرفته شود و دولتی کرده شود. امروز همه این چیزها شرکت های امریکا و شرکت های چین و شرکت های روسیه است. این بعد این رفتن رحمان و چندقدر بحث های گویم که دیپلماتی و بین دولتی می شود که اونها باز راضی می شوند برگردانده دادن یا نمی شوند. همون پولهای مصرف هایی که کردن این دولت های ابرقدرت امروز در تاجیکستان، حاکمیتی بعدی نتواند همون پولها رو گردانده دادن. من 100% باوری دارم که وقتی که حاکمیت رحمانوف بر همه خورد، وقتی که وارد گویم که همون بودجه دولت یا که بانک دولتی اگر شوی موسا با حساب بینی، نه پول نه بایگری چیزی نمیبینی. مانند که دیگر همین دولت های گویم که عرب و غیره بعدی تغییرات حاکمیت چی شد؟ همه بایگری گم شدن، نیست، نابود شدن. همین گونه می شود. از برای همین بسیاری هم میگن که باید به وطن برگردیم. درست برادر، باید به وطن برگردیم. لیکن امروزه مهاجرایی که در روسیه هستند میلیون ها، تقریبا به 4 میلیون رسیدگی هستند. لیکن آماری دقیق ما نداریم که چند میلیون هست. میفهمی؟ غیر از این امروز در اروپا و امریکا و غیر منطقه ها مهاجرها رفتگی هستند. اونم آماری دقیقش ما در پیش ما نیست. لیکن یک چیزی که هست که حتی که امروز
نفرهایی که صنف 11 تمام کردن همین سال تمام میکنن یا که دانشگاه های عالی جمهوری تاجیکستان رو تمام میکنن، به اونها کار نیست. حالا که مهاجری که امروز در روسیه کار میکنه، در اروپا کار میکنه، در مسئله اونها نه، اونها رو یک طرف میمونیم. نفرهای جوانهایی که نو تمام میکنن به اونها کار نیست. چطوره که یک جوان اگر دیده باشید در نباشید کار میکرده است در کشور لیتوا است، لاتویا است، کدام یکی با یک جوان اینترویو میگیرد، میپرسد که شما چی کاره بودید؟ میگوید که معلم دانشگاه بودم. خب بعد با جوانان چی توصیه میکنه؟ میگوید که علم آموزن. میگه در همون وطن حسابشان ریا هم میگه با این طرفا نبیایم. میگه برادر عزیز درست است علم آموختن، فقط با علم آموختن پیش نمیرود. باید که یک چیزی که هست که گویم که فرضی است، فرضی به یک شخص نه گویم که تعلق به شخصیت دارد. فرضیت علم آموختن، تربیه درست و غیره به عائله و پدر و مادر و غیره و چیزی که به شخصیت یا که عائله تعلق دارد. یک چیزی که هست که واجبات دولت است، فرضیت دولت است که امنیت باید که دولت تامین کند، جای کار باید دولت تامین کند، غذاهایی که هست که باید که احتیاج یا که محتاج همون غذاها نشوند، دولت چکار کند؟ این چیز تامین کند. برای دهقان‌ها گویم که شرایط مهیا کند که همون میوه و غله و هر چیزی که هست در دولت، همون دولت خودش را چکار کرده تاند؟ در مسئله غذا تامین کرده تاند. برای همون مالکیت یا که غذا هر چیزی که هست خوردن یا پوشیدن، اون چیزی که دولت تامین میکند، برای این معاش پول لازم است. امروز در معاش جمهوری تاجیکستان 5000 یا 4000 و 3000 با این چیز مردم زندگی کرده نمیتوانند. وقتی که ما میگویم که مردم روسیه بگذار به تاجیکستان برگردد، امروز برادر چخیری که در اولی برنامه گفتی هزارها تاجران تاجیک در روسیه امروز مقیم شده هستند، میلیون ها کپیتال دارند، اونها نمیخواهند که او را پرتاین به تاجیکستان روند. گویم که زندگیشان کو مانند چندین نفرهایی که پولدار بودند امروز در زندان هست همون گونه شوند. اینا نمیخواهند و همون نفرهایی که امروز از این که برادر عبدالله همینجا یک تعلیق میکنم میبرم، یعنی واقعا دانش آموختن چیزی مهم است. بله. واقعا هنر آموختن چیزی مهم است. مثلا بچه دانشگاه میخونه ولی هنر بآموزه، باید که هنر بآموزه، دروغ نه، با پول نخرد دیپلما، یعنی زبان بآموزه، یگون کسب بآموزه. درسته این کپا معلمی یعنی که همون چی میون داره، همون دلنبایش هم بچه گفت بله، یعنی درسته. نه که در برابر این باید با دولت یعنی برای همین کادرهای میبرمدگی جاهای کاری بسازه یا اینکه آزاد بمانه که اونها خودشون جای کار تشکیل کنن، بیزنس کنن، راشون بروند. ولی وقتی که اینجا میره ای اکای زویره، ایس میره ای اپای آزاده، ایس میره ای اوستا گروپا، ایس میره ای سومونجانه، ایس میره ای قدر رحمانوفا، ایس میره ای امرادی تلخا، ایس میره ای این طریقتی دولت نمیتونه پیشرفت. مناپولیا کرده است. دولت نهاد ضد انحصاری داره، همین ضد انحصاری، ضد مناپولیا. یعنی باید که مناپولیا نمونه بشود دولت یگان. برای چی؟ مناپولیا سبب گرانی و ارزش گرانی میشود. مثلا همین مثالی که اوستا گروپ یا اینکه مرمری را تشکیل کردن به خاطر چی؟ به خاطر که گاو و مرغ همین گوشت ارزان شود. ولی در حالتی که گوشت پیکر 150 سومون ای، یعنی که برای مرمری جدا کرده است، از انداز آزادش کرده است تا اینکه او یعنی که محصولات وارد کنه، تا اینکه محصولات گوشتی را ارزان کنه. ولی گوشت آدمای رستم خودشون پیش قصاب میرن میگه گوشت ارزان نکنی. دیگه که گپای بار مقصد ابی یعنی مناپولیا کردگی همه چیز خودش، یعنی همه میکره. گوشت ای بلاروسیا کی میدره رابطه کی برادر عبدالله؟ خدای رحمانو بانومی پدر کلن شنوم داره مشرف بیگ دولت بیگ، یعنی گوشت ای بلاروسیا میدره، شکر کی میدره تخمینش، ارده کی میدره فلانیش، مرغ کی میدره فلانیش. یعنی مناپولیا دولت کردگی، بنزین کی میدره شمسلو، گاز کی میدره شمسلو. پس با این شکل قطعی او جوانی خوندگی تحصیل کردگی چیکار کنه باید دولتم؟ انا این پرابلمه ایرا دولت نمونده. بله درست است. از برای همین یک چیزی که هست که ما همه وقت آموخته شدگی هستیم، به شخصیت ها مراجعه میکنیم، به خلق دعوت میکنیم که خلق این کار کند آن کار کند، لیکن به حکومت گویم که
رحمانوف ما مراجعت نمیکنیم که چگونه فرضیت ها یا که واجبات ها گردن دولت امروز هست به این چیز نگاه نمیکنیم. ما از برای همین امروز ما نگاه میکنیم سبب هایی که هست در داخل جمهوری تاجیکستان این چی به سیاست امروزه رحمانوف ربط دارد. در طول 35 سال یگان کارخانه گویم که خوب که هزارها نفر در آنجا کار کند این گونه کارخانه ساخته نشد. ده ها گویم که کارخانه های طلا کارکرد طلا کار میکند لیکن از او پول های طلا کجا میرود ما نمیدانیم. سنگ های قیمت بها کارکرد میشود ما نمیدانیم که به کجا میرود. کان الومین امروز کارکرد میشود ما نمیدانیم که کجا میرود. این همش به چی؟ و گویم که ترک مردم تاجیکستان ترک کردن چیکار میکنن؟ مجبور میکنن. امروز مردم تاجیکستان چیکار میکنن؟ مجبور هستند که تاجیکستان ترک کنن، بدونن که در شهر و ولایت و ناحیه ها یا که خودی گویم که مرکز جمهوری تاجیکستان یگان کارخانه گویم که 2000 و 5000 نفره نیست. چه که در آغاز برنامه محمد اقبال گفت من به این چیز آگاه هستم و دیگر نفرها هم آگاه هستند که امروز چندین هزار نفرها تاجران تاجیکستان را ترک میکنند، سرمایه را میبرند به چی؟ به دیگر دولت های همسایه ها. البته این وقتی که سرمایه پول میلیون ها دلار به یک کشور میرود او چی؟ به رشد اون کشور کمک میکند، نه اینکه به رشد تاجیکستان. برای چی؟ برای آنکه کارت های بانکی در همون دولت کشیده می شود، شرکت در همون دولت کشیده می شود، پول هایی که از انداز او شرکت می دهد به بودجه او دولت می رود. هزارها در اون شرکت نفرهایی که کار میکنند از شهروندان اون کشور است، نه اینکه از شهروندان تاجیکستان. از برای همین چی است؟ امروز همون محیطی که در تاجیکستان هست مردم مجبور کرده ایستاده است که نه اینکه مردم عادی را ترک تاجیکستان کنند، مهاجر شوند، به روسیه روند یا که به اروپا و غیره کشورها روند، بلکه مردم مجبور کرده ایستاده است که چیکار کند؟ حتی که نفرهایی که پولدار، سرمایه‌دار یا که بیزنسمن تاجیکستان را ترک کند به کشورهای دیگر رود و در آنجا چیکار کند؟ شرکت ها باز کند. برای چی؟ برای حمایت کردن مال و ملکش. حتی که اونها میترسند که این حاکمیت چیکار میکند؟ اگر که همون شرکتشان، همون سوداشان اگر که رشد کرد میگوید که این حاکمیت میکشد میگیرد. این چی رو نشان میدهد؟ امنیت نسبت شهروندان نبودن رو نشان میدهد. وقتی که امنیت هست، عدالت هست و گوییم که دادگاه و دادستان و مفتشان و همه طبق قانون عمل میکند، حتی که یک گویم که پلیس عادی چه که یک نفر گفت با گویم که گایشنیکای روس میتونی بحث کنی، میتونی حق خودت رو طلب کنی، لیکن با گایشنیکان تاجیک نمیتونی این کار کرده. اگر که زبانش حتی که ملاتشی سرژانت باشد و سرژانت باشد یا که ستارشی سرژانت باشد و حتی که با اونها بحث کرده نمیتونی. گویا که اونها در مقام جنرال هستند، با تو همین گونه معامله میکنن که تو یک گویم که چی هستی؟ یک خدمتگار این دولت هستی یا خدمتگار این گویم که نظام هستی. همین گونه معامله میکنن. از برای همین اکثریت جوانهایی که هستند چه که گفته گذاشتن نیتشان همین است که هم در روسیه هم در قزاقستان، حتی که نفرهایی که امروز به اروپا آمده ایستاده‌اند، حتی که گویم که سیاسی هم نباشند، مقابل دولت حرف نمیزنند، لیکن از دولت ناراضی هستند و نمیخواهند که به دولت باز برگردند. سببش چی؟ سببش آینده فرزندانشان و آینده خودشان را در تاجیکستان نمیبینند. این خیلی خطری بزرگ است. از یک خطرهای بزرگترینه که امروز در برای مردم تاجیکستان هست، این چی است؟ نابود کردن، کشتن، ظلم کردن بالای مردم تاجیکستان در روسیه است. امروز آگاه شده ایستادیم که هفته‌های اخیر چندین صد نفر تاجیک گرفتن، چیکار کردن در روسیه با واسطه ابلاغ یا که همون حجت هاشون برای تفتیش کردن بردن، چیکار کردن؟ دپورت کردن. حتی که در همون از یک همون رسانه های قفقازی
کافکاز ریالی بود به نظرم اگر خطا نکنم در همونجا میبرد که برای وارد شدن پلیس ها به منطقه‌ای که مهاجران تاجیکستان و ازبکستان و آسیای مرکزی زندگی میکنند چیکار کردن؟ همشون رو برآوردن، یک صف راست کردن، حجت هاشون چی میکنن؟ میبینن که از همون 400 نفر تقریبا 7 نفرشون حجتشون چی داشته است؟ همون خطاگی ها داشته است. نگاه کنید وقتی که اونها را میبرورن قطار میمانند، نه اینکه یک شهروندی گویم که دولتی که حق و حقوق داره نسبتشان یک شهروندی گویم که آزاد، یک شهروندی گویم که در پشت این شهروندها یک دولتی است که از همون قانون و قاعده رعایت نکردن مقامات قدرتی روسیه میپرسد، این گونه عمل نمیکنه. گویا که عمل اونها با یک غلام هایی که چی به روسیه آمدن و در روسیه چیکار میکنن؟ غلامی میکنن، این گونه معامله میکنن. هر جایی که باشد اگر که نظر کنیم با مردم ما همین گونه معامله میکنن که گویا که ما غلام روس هستیم، ما گویا که دولت صاحب اختیار، صاحب استقلال، گویا که ما دولت هم نداریم، زمین هم نداریم، هم پشتوان هم نداریم. همین گونه معامله میکنن. از برای همین قدر خطر، همین قدر کشتارها، همین قدر زندانها، همین قدر جوانهایی که 18 ساله و 20 ساله و 25 ساله و 30 ساله ما را با هر گونه قصده و امروز زندان میکنن، بعدین به جنگ روی میکنن به روسیه. باز همچی است مردم ما به روسیه میرد. برای چی؟ برای اون که در تاجیکستان شرایط مهیا نکرده شده است، شرایط مهیا برای مردم نیست. از برای همین مردم چیکار میکند؟ اختیار میکند که بهترش چی است؟ روم به روسیه، بگذار که ظلم هم باشد ظلم تحمل کنم، یک شهروندی ممکن روسیه رو میگیرم، بعدین در آینده ممکن زندگی من بگذار که در مشقت و ظلم و عذاب باشد، فردا ممکن زندگی فرزندام بهتر میشود، خوبتر میشود، یا که زندگی نبیرم، یا که به اروپا میبیایند هر گونه خودشان رو میسپارند و اقامت اروپایی رو میگیرن و مقصدی به تاجیکستان رفتن رو ندارن. برای چی؟ برای که حتی که در اروپا هم زندگی خوب نداشته باشن، هم چندقدر مشقت و عذاب و سرسانی در همین گویم که پناهندگی سیاسی یا پناهندگی گرفتن، چند سالها در لاگرهایی که گویم که مهاجران زندگی میکنن در عذاب هستند، در مشقت هستند، لیکن باز چیکار میکند؟ مردم به تاجیکستان رفتنی نیستند، در همین جا میمانند. چیکار کنند؟ یک علاج کنند که شهروند یا که حجت گیرند که در آینده چی شود؟ فرزندانشان در حیات خوب زندگی کند. لیکن یک چیزی که هست که ما همچون مردم تاجیک باید چی رو طلب کنیم از حکومت؟ یکم چیزی که هست امنیت برای مردم تاجیکستان در داخل تاجیکستان، دوم حمایه شهروندان تاجیکستان بیرون از تاجیکستان. برای چی؟ برای که کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان همین را کفالت میدهد. حتی که در قفای آخری صحیفه پاسپورت نوشته شده است که این شهروند چی در تحت حمایه جمهوری تاجیکستان قرار دارد و حجتش را یگان پلیس، یگان کس کشیده گرفتن حق حقوق ندارد. حتی که به اساس و به دلیل برده خودش را زندان کردن، حتی که شناسنامه اش را کشیده گرفتن حق حقوق ندارد. امروز ما ببینیم که شناسنامه تاجیکی را میدرونند، تاجیک ها را میگیرند زندان میکنند، بالای اونها ظلم میکنند. از برای همین این چی است؟ این سبب است که امروز همین دولت های همسایه میداند که مردم تاجیکستان در داخل تاجیکستان از جانب حکومت ظلم میشود و از جانب حکومت حمایه نمیشود. این حمایت نشدن سبب می شود که دیگر کشورها نسبت ما همین گونه معامله دغل می کنند. از برای همین یک چیزی که امروز در برنامه هست، مردم تاجیک بین آتش کجا رود، وطن یا روسیه یا اینکه کجا؟ البته اون چیزی که من پیشنهاد میکنم برای جوانهای تاجیکستان، برای همه فرقی نمیکند کدام ملت است، پیروی کدام دین است، همون تاجیکستانی است. من پیشنهاد میکنم که البته فرزنداتون رو خوانونید، بعدین حرکت کنن که گویا که علمی
баландтар медик, инженер, доктор, профессор, ҳар чизе ки ҳаст, аспирантураву докторантураву ва ғайраро хонанд, баъдин ба кишварҳое ки рушд кардагӣ ҳастанд ба он ҷо раванд. албатта чӣ мешавад, як зиндагиашон хуб мешавад, маоши хуб мегиранд. лекин агар гӯяд ки не, ман мехоҳам ки фарзандам чӣ кор кунад, равад дар Русия кор кунад, албатта ҳамун фарзанди шумо дар 5 сол ё ки 10 сол унқадар маоше ҷамъ намекунад. агар ки дар тӯли 5 сол ё 10 сол фарзандатон дар донишгоҳҳои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки дар донишгоҳҳои олии давлатҳои ҳамсоя хонанд, баъди хатми ҳамун донишгоҳҳо раванд ҳамчун доктор ё инженер ё дар дигар соҳаҳо ҳамчун гӯям ки ҳамчун ҳамун ихтисосдони ё ки ҳамун нафаре ки дар ҳамун соҳа таҷриба дорад, агар равад фаъолият кунад, кор кунад, дар 2-3 сол метавонад ки ҳамун маоше ки ҳамчун разнарабочӣ ё ки аробакаш ва ғайра пул ҷамъ карда буд, ҳамура метавонад ки дар тӯри 1 сол 2 сол ина пайдо кунад. ҳатто ки нафарҳое ки ҳастанд ки имрӯз дар Олмон, ҷавонҳое ки аз Тоҷикистон омаданд қаблан, мисоли гап 5 сол ё 10 сол пеш, имрӯз мо мебинем ки унҳо чӣ маошҳое ки унҳо мегиранд 5, 7 то 10 ҳазор евро аст. албатта 10 ҳазор евро ин тақрибан 1 миллиони русӣ аст дар як моҳ. 5 ҳазор еврош тақрибан 500 ҳазор аст. барои ин чӣ кор кардан дар кор аст? барои ин падару модар бояд саҳми худашро гузаронад ки ҳамун ҷавонҳо, ҳамун фарзандон чӣ кор кунанд? хонанд. албатта хондани фарзандҳо ба чӣ мебиёрад? ба рушди, на ин ки гӯям ки Тоҷикистон, на ин ки дар рушд дар оила як кас сабаб мешавад ки дар ҳамун оила чӣ кор мекунад? харҷ мекунад, пул сарф мекунад, масраф мекунад, як фарзандро тарбияи дуруст, илми дуруст медиҳад. баъдин ӯ фарзанд чӣ кор мекунад? фарзандошам ҳаракат мекунад ки илми кофӣ гирад, илмҳои гӯям ки дақиқ, дар ҳамин илмҳои дақиқ пешрафт кунад ва мутахассиси дуруст шавад. аз барои ҳамин шумо ҳамун нафарҳое ки шавед ки ба ҳамин фарзандҳое ки доред, ба ҳамунҳо чӣ кор кунед? пойдевори рушдра шумо барпо кунед. шумо имконият барпо кунед ки фардо фарзандотон ва набераҳотон чӣ кор кунанд? дар ҳамин масъала рушд кунанд. лекин агар гӯям ки ҳамаи мардуми Тоҷикистон имрӯз баргардад, Раҳмонова сарнагун кардем, Низома сарнагун кардем ва ба ҳама имконияти хуб беҳтар монанде ки имрӯз нафарҳо зиндагӣ доранд дар Русия ё ки дар дигар давлатҳо, ҳамин гуна имкониятҳо сохта дода мешавад. ин гуна имкониятҳо барои ҳамаи нафарҳое ки ба Тоҷикистон бармегарданд, ба ин чиз ягон нафар, ягон ҳукумати нав ваъда карда наметавонад, ин корҳоро амалӣ карда наметавонад. агар ки ягон кас ҳам агар ҳамин гуна ваъда дод, ӯ афсона мегӯяд. барои чӣ? барои он ки барои баъди тағйири низом бояд ки даҳҳо не садҳо корхона сохта шавад дар Тоҷикистон ки барои мардуми миллионҳо мардуми Тоҷикистон дар он ҷо кор кунад. лекин афсус ки ин гуна корхонаҳо дар Тоҷикистон нест ва надорем мо ин гуна корхонаҳоро. аз барои ҳамин он чизе ки ҳаст, мо метавонем ба ҳамун камбудиҳои ҳукумат ишора кунем ки гӯем ки ҳоло ҳам дер нашудааст ки Раҳмонов донишгоҳҳои олӣ созад, бо давлатҳои пешрафт созишнома кунад ки унҳо раванд филиалҳои донишгоҳҳои гӯем ки пешрафта созанд дар Тоҷикистон. ҷавонҳои Тоҷикистон раванд дар он ҷо илм омӯзанд. баъди хатм чӣ мешавад? раванд дар дигар давлатҳо кор кунанд. бо ин чиз гӯем ки чӣ нашавад? худашро чӣ мегӯяд? маҳдуд накунад. бояд корхонаҳои гӯем ки пешрафт созад, бо дигар давлатҳои пешрафт ҳамкорӣ кунад, шартнома бандад ки корхонаҳо сохта шавад. агар ки корхонаҳо сохта нашавад, бовар кунед 100 сол ҳам гузарад, тоҷик Русия меравад, тоҷик Аврупо меравад, тоҷик Амрико меравад, тоҷик Чин меравад, тоҷик рафтан мегирад. ҳар давлате ки агар ки рушд карда шаҳрвандош гӯем ки ба дигар кишварҳо намераванд, онҳо дар ҳама соҳа рушд карданд. ҳам дар соҳаи таълим,
در ساحه گویم که چی رشد تکنولوژی، کارخانه ها و غیره. از برای همین چی ما میبینیم که آلمانی یا امریکایی و دیگر کشورها میرود، فقط چی متخصص میرود، نه اینکه آدمی عادی میخزد میرود رفته در امریکا عروبه کشی میکند، میرود در ساختمان ها کار میکند. برای چی؟ برای که اینها چیکار کردن؟ همون جای کاری را مهیا کردن. اونها در شهر خودشون چیکار کرده میتونن یا که در دولت خودشون کار کرده میتونن. احتیاج نیست به پول امریکا. اگر که $10,000 هم دید چیکار میکنن اینها؟ میگن که در وطن هم خوب است، من 5,000 میگیرم بسنده است. همین گونه ای که اگر که تاجیکستان برای مردم تاجیکستان امروز 50,000 روبل روسی معاش دهد، من باور دارم که 80% شهروند جمهوری تاجیکستان رو ترک نمیکنه، در تاجیکستان کار میکنه. برای چی؟ برای آنکه در روسیه 100,000 میتد یا 120,000 باید روسیه روی پتنت دهی، پول خانه دهی، باز تحقیر شوی، در عذاب ظلم پلیس و غیره. اینقدر پول جمع کردن نمیتونه، باز از عائله دور هستی، اجاره خانه. در اون وقت چیکار میکنه؟ 50,000 در تاجیکستان میگیرد، خدمت به مردم تاجیکستان و وطن تاجیکستان میکند. برادر عبدالله همینجا بیا یک مسئله را به خاطر مردم چی کردن، یعنی که به یک شکلی دیگر گپ میزنیم تو اینکه مردم بفهمن. مثلا همین دولت گرفتیم، این نزنچنه یگان شک و شبهه نیست که فکر داشته باشه که در حال وضعیت تغییر میکنه. یکم وضعیت که در کشور تغییر میکنه، وضعیت سیاسی کاملا فرق میکنه. یکم چیز تمام تاجیک در امریکا و اروپا و روسیه و دولت های مشترک المنافع آزاد میشوند. این یکم چیز، این یکم چیزه که مردم نفسی آزاد میکشند. انا همه چیز تغییر نظام. یکم. دویم چیز، تمام اون افرادی که با اتهامات سیاسی تهمتگونه زندان شدگان، غیر قاتلا و گرچکا و اینا آزاد میشوند. دوتا. سوم چیز، افرادی که در کشورهای دیگر قرار دارن، پول کار کردن و سرمایه دارن، اونها آزادانه وطنشان آمده هر کار تجارتی که میخواهند بکنن آزادانه در وطن خودش میخواهند بکنن. سیتا. چهارم چیزش، از بنبست هایی که فعلا کشور ما در حالت های یعنی که ترس و همین قرار داره، از همین مردم بیرون میکنیم. یعنی این مسئله دیگه میمونه. مسئله اقتصاد، مردم آزادانه سفارت ها در خدمت شهروندان میشوند، سفارت ها برای پاسپورت فروشی وظیفه‌شان نمیشود، سفیر یعنی که کنسول سفارت ها اما در خدمت شهروند میشود. برای یک شهروند دولت آینده باید که لوبای کار بکنه. خیلی که نظربای کی میگه، توقیف میگه که برای شهروند قزاقستان ما آماده به همه کار هستیم. دولت آینده باید برای هر یک شهروند هر کاری که میتونه از دستش باید بکنه، اونم باید با دیپلماتی قوی انجام بده. سوم، مردمی که بچه‌هاشون میروند میبرن ابله و از بین برده میشوه، باید هر یک سربازی که در دولت آینده خدمت میکنه امتحان گرفته میشوند تا اینکه لیاقت بدنی آماده به خدمت هست برده میشوند و برای اونها دولت معاش میتیه تا اینکه اونها خدمت کنند. ملیسا، مقامات های امنیت، داخله، اینها همش به خاطری که از مردم پول نگیرن باید برای اونها معاشی که از بودجه داده شود تا اینکه این مسئله انحصارها برداشته میشوند. انحصار مناپولیا از دستی همه، او دادر پرزیدنتی آینده، او برادرش، او فلان، این است. همین ها وقت شود مردم آزاد وقت باشند، به خدا قسم که دیگه همین پولم به داخل کشور می آید، همه دیگه دلش نرم برای کار کردن. از دوش مردم راهسازی، پولسازی، بنگاه تیبی سازی، ویشکا ساختن برای زن پرزیدنت آینده را حمایت کردن از بین برداشته می شود. اینا همه چیزایی هستن که مردم همین چیزا میخواهند. دینت آزاد، تو مسلمانی، تو یعنی که دیگه دین داری، دولت آزاده که مردم عادتا دینش مسلمانه، یعنی که اسلام های مذهبش حنفی است، یعنی که ارج گذاشته می شود، اوش مسیحی است، اوش یعنی هر دینی که دارد آزادانه دین داشته باش، یگان کس به تو کار نداره. یعنی انا همین خیلی دولت وقت ساخته شود
شهروند دیگر هیچ مشکلی نمیتونه داشته، هیچ کس با تو دیگه مخالفت نمیکنه، تا ابله و از بین برداشته شود، یعنی که مدهایی که تهمت 307 برداشته شود، شهروند در بیرون کشور حمایت کرده شود، مونوپولیا برداشته شود، تاجرایی که در بیرون کشور هم بیاین، اگر تا 1000 آدم یعنی که جای کار تامین کنی، اگر ترا نلاگت یعنی که این خدری ها این که انداز با شکل کم پرداخت کرده می شود، این یگانی ترینه. تو اگر که میخواهی که یگان کار برای دولت بکنی، یعنی که اداره انداز یا اینکه وزارت انداز باید حساب کنه که همین شهروندی که همین کار ساخته است در تجارت دیگهش باید دیگه در دولت انداز نسپره، یعنی اون ما کار کردگیش صدقه نکنه، از اندازش باید که اون یعنی که اگر بکنه او باید بخشیده شود، راههای پلاکی از بین برداشته می شوند. همین چیز خودش برای شهروند یک یعنی که نفسی تازه، یک زندگی یعنی که خوب می شود. احزاب سیاسی آزاد، 2 پارلمان دروغین یک تا کرده شود، تمام دیگه یعنی که فونکسیون پرزیدنت برداشته می شوند با کارهایی که انجام میتونه داده و یعنی که چیز رئیسای ولایت ها، رئیسای ناحیه ها یعنی که انتخابی باید بشوند، مردم انتخابشون بکنن، باید ولایت کولاب دوباره برقرار کرده شود، ولایت ختلان نه، ولایت مثلا قرغان تپه یا که باخترش نام کرده است خیلی توکلش به خدا، ولی کولاب باید ولایت باشه. یعنی همه این چیزها سبب آزادی مردم میشوند، یعنی همه این چیزها سبب میشود که شهروند خودش برای خودت کار کنه، تو برای دولت کار نکن، برای آبادی دولت نه، برای آبادی عائله باید شهروند کار کنه، نه اینکه دولت برای آبادی عائلت که کار کردی دولت آباد میشود، بخوای نخوای آباد میشود. تماما کروپسیا را نهادی کروپسیا باید یکی از نهادهای بقوه در دولت شود. شخصی که با کروپسیا قپیده می شود اون جزایی از همه در وزمین باید داده شود به اون. تو نگاه که چی گپ شید؟ من آخرین مسئله کی بود؟ کشتار عبدالمنان، داملا عبدالمنان، همون را کی کشتن؟ همون نفرهایی که میانه رو که هست که بین مقامات و بین گویم که انسان ها امروز در همه جا نهادهای جمهوری تاجیکستان تا حتی که بلنیسه هم که میانه روک دارد، فهمیدی؟ پاسپورت نیستال میانه روک دارد، میلیسه میانه روک دارد، پروکراتور میانه روک دارد، وزارت عدلیه چی دارد؟ میانه روک دارد، همه جا میانه روک دارد، میفهمی؟ همون میانه روک ها پول گرفتن، بعد این گویا که کار حل کردن نتونستن، بعد کشتن. همون جا میگه که من گفتم که همون دفراش میگه که من گفتم که کار توغری نشد. با کی کار توغری نشد؟ سوال کی وعده داد همیره؟ نگاه کن که مسئله های باز برای چی این چیزا گفتم، این مسئله را گفتم. امروز تقریبا 10 تا همین نزدیک همین ماده های سیاسی از در جمهوری تاجیکستان، تقریبا 10 تا نفرهایی که در حقیقت سیاسی هستند، امروز حکومت تاجیکستان با 3 سال و 5 سال و 10 سال و 15 سال زندان کردن تا 30 ساله، میفهمی؟ و همونها گویم که خطر جدی ندارن، اونها سیاسی هستن. برای چی این نفرها را شما با 5 سال و 10 سال و 30 سال زندان کردن؟ میتوانستید که اینها را چیکار کنه؟ جریمه کنه، سر دهید. میشود که از اون انسان‌های گویم که مسلح نیستن، آدمکش نیستن، گرچیگ نیستن، نه زناکار و غیره نیستن، نفرهای سیاسی با سیاستی همین روزه راضی نشدن. نمیشد که اما را جریمه کنید، سر دید، در پیش اهل و عائله‌شان زندگی میکردن و به منفعت این دولت فایده می آوردن. حالا که هزارها نفر امروز سیاسی در زندان هست، چیکار میکند؟ با همین واسطه همین گونه میانه روک ها باز پول همون عائله که بالاش ظلم شده است پول میکنن، با کارا که حل نشود یا که نمیدونم با کدام سبب ها با اونها را میکشن یا که بالاشان تهمت میکنن. میفهمی؟ امروز عجیب است، حالت ما خیلی عجیب است. هر نفری که از بالاتر اگر به سیاست امروز نگاه کند، همین کشتاری همین داملا عبدالمنان انسان به حیرت می‌دارد که در این کار نه که 2 نفر بود شریک بودن در این یه بار بیا تحلیل خرونولوژی کنیم.
بله من پیش تو بیام بگم که عبدالله برو خونه برون میبره پیش من یا نمیبره سوال میبره منم میشناسی درست بله میشناسی بله ولی یا آدم دو آدم زنگ بزنن نشناسیشون میبره پیشون نمیبره یعنی حتیشون $100,000 نمیبره $100,000 نمیبره بله یعنی او آدم اومدگی او دستورین را نشون دادگی ای را سوار کردگی که بچه تا مملسیم امنیتی میبره میبروریمش بار کردگیان بردگیان این مطمئن شدگی که این آدمای ملسن یا امنیتن یا دو آدم یک کار خوجه را قپیدگی گرفتگی همین کار انجام دادگیان اینا یا این اسپکتاکل او را بکشی با زمین با بیا بگو که بچه این کدام وقتی با محمد بالا 500 سوره کردگی یا هم بچه‌ش هم یعنی اینا هم مش اسپکتاکل برای مردم ولی رحمان و کازیال تو بهتری کارو دیگه ترسوندن نمیتونی مورا این مردم انشالله که میقپند فراموش نکن این مردم میکنه کارشون برای تو دیگه یگان چیز پدنالات را فایده نداره قاتلای اصلی را باید پیدا کنه همین قتل دولت ادمنان معلوم است که اینا مقامات امنیتی برکاگی بردگن یگان انسان با دو آدمی که سوار شدگی خونش رفتگی مجبور کردن که همون آدمایی که سوار کردگی بردگیشن شما دیدش گفتن که اگر بگه که ما همون آدما را دیدیم شما هم وضعیتون بزی میشه یکتن ما ندیدیمش فهمیده سه این دو آدم بردگی نیستن او را مقامات امنیتی بردگیان مقامات داخله بردگیان او دو آدمی که همه آدما را بین همین داملا همونو را ببینه خودش میگه که یا ایدیسشون خاک نمیویه قطعا اونو میش نمیره سوال همون دو قاتل دروغی را برآوردگیشون ببین یک چیز دروغه بله نه حتی که همین چیز حقیقت هم داشته باشد این چیز البته روپوش کرده نمیشه برای چی برای اینکه خودت میدونی که در همه شهر و ولایت ها میان روک ها هستن اون میان روک ها رو مردم میشناسن فهمو همه میدونند که کی میان روک بین کی است لیکن روز میشود این چیزها همش باز آشکار میشود از همه عجیبش همون است که با $100,000 میبراید فهمیدی اگر که این چیز مطمئن همون داملو به همین چیز باور نمیکرد با امروز در تاجیکستان دامله ها چی است کدام نفر کارگری شعبه کارهای داخلی است کدام نفر کارگری ششم عدل است کدام آدم کارگری امنیت است اونها را خوب میشناسند و کی این کار را بود کرده میتواند یا انجام داده میتواند این را میدونند میفهمی اون نفر مطمئن بودگی است که این کار حل میشود از برای همین با پول برآمدگی است این را کلا که ششم عدل انجام داد یا که امنیت انجام داد این فقط وقت روز می شود که این همه چیز آشکار می شود همون هم چی است گویا که فرزندش لایک مونده بود است به تو فهمیدی برای لایک نگاه کن برای لایک نخود شما همین 100,000 در کار بده است مثالی که هم نمیشید که همون را جریمه میکردن میگفته که من همون را جریمه است یک معین دولت میره او جریمه در دولت میره یا برای دولت نمیخواهند همون میگم که همون دولت مقرر کند نمیشود امروز خیلی که گفتی تو دولت برای اویله چی فایده داره برای ملیسه ششم دل در دولت برای چی فایده داره او باید دکسه خودم بدرویه رحمانوف در همون جای پاپیان که گفته که من همین سربازا رو یک کار میکنم میکشم فرمان میتیم تا اینکه بکشن تا اینکه پدر مادر رو بترسن به شما را پل بتن یعنی هر بهار 600,000 آدم پلش میزنن میگیرن هر تیرما 600,000 جوانی سینی حربی را میزنن پلش میگیرن او یک بار 50,000 بسپاره برای دولت چی فایده او در بودجت میروه او باید اکثر خودمان بدرویه لازم نیست دولت فایده کنه ای درست است لیکن این عاقبت این سیاست خیلی خطری بزرگ دارد به مردم تاجیکستان کلا که جامعه میفهمی همون امروز رحمانوف میبراید میگوید که ما سال 92 را نمیخواهیم مردم تا همینجا رسیدگی هستن از ناعدالتی را میفهمی دیگر دادکو به کجا داد گفتن نمیدونن میفهمی لیکن می شود که همین نظام به ترتیب در آورده می شود کو ما این را میگویم که مردمی که امروز میبراین به مردم عادی مراجعت میکنن شما به مردم عادی مراجعت نکنید فقط من میگم که به حاکمیت هم مراجعت کنید نه اینکه فقط مردم خونه نه اینکه فقط مردم
شکرگزاری کنند. برای شکرگزاری کردن، برای خواندن، امنیت در کار است، جای کاری، جای خواندن، همه چیز مهیا کند. باید این حکومت کند. حق و حقوق شهروند در داخل تاجیکستان حمایت شود. این چیزها نمیشود، عدالت نیست. بعدی یک چیزی که هست که در ولایت سوخت شد، یک افغان میرود کدام مساجیسکر را میکشد، بعدی چندین افغان ها را میگیرند، در شب میبیاید از خانه هاشون چیکار میکنند؟ پیش میکنند، بعدش دپورت میکنند. این از کجا گرفتن؟ از روس ها شما یاد گرفتید؟ ما میبرایم میگوییم که روس ها کاری که روس ها میکنند این ناعدالتی از ظلم است بالای مردم تاجیک. یک کس برای همه برای یک کس این گونه چیز نادرست است میگوییم، لیکن مقامات جمهوری تاجیکستان انا همون کار روس ها را نسبت همون افغان هایی که مهاجر بودند در ولایت سوخت انجام دادند. امروز در همه رسانه ها این چیز پخش شده ایستاده است. این چگونه است؟ از برای همین خیلی کارهایی که در تاجیکستان شده ایستاده است یگان خوبی برای مردم نمی بیارد. اگر که شما در حقیقت نفرهایی که بلاگر هستید، دیگر نفرهایی که خودتان را وطن دوست میگویید، و کمبودی های حکومت اشاره کنید، لیکن فقط با تعریف کردن حکومت، تعریف کردن رحمانوف، بناهای گویم که بیتونی را دکلمه کردن، تاجیکستان پیش نمی رود. با همون خانه های سنگین یگان جا پیش روش نکرده است. فقط با علم، با گویم که شرایط خوب به که برای مردم ساخته می شود، با همون پیش می رود. سلامت باشی برادر عبدالله، واقعا نکات مهم از ذکر. سلامت باشی، سربلند باشی. از برای من وارد شدم، برادران میگن بسیارتر مثال چند سال است که به تاجیکستان برگردید. امروز خودت هم گفتی که ولی برگشتن قطعی چون نداریم اخیر مایل خوب همه را برگرد. بعد اونو چی میخورن؟ خوب برگشتن مشکل نه، چی میخورن؟ این خیلی سوالی است که باید که ما جواب دیم. وقتی که مردم به تاجیکستان دعوت میکنیم، اهل و عائله اونها چی میخورن، باید به این چیز جواب دیم. جای کاری داریم برای اونها، به این چیز جواب دیم. لیکن وقتی که در حقیقت مردم تاجیکستان حکومت تغییر میدیم یا که همین حکومت مجبور میکنن که تغییرات ها درآورد در ساختار دولت داری، اون وقت میشود که امکانیت ها اگر که امکانیت ها سازد برای مردم مهیا کند، در او وقت گفته میتونیم که رحمانوف در حقیقت توبه کرد و 100 کارخانه ساخت. عذاب نکشین در روسیه، روین همونجا. حقیقت است. لیکن وقتی که هیچ چیزی نیست میگویم که روید، باید که همونجا رویم و هر چیزی که هست کردن ما لازم است. لیکن من میگویم که امروز برادرها اگر توانید برای حقیقت ابراز کنید، کمبودی حاکمیت و کمبودی حاکمیت اشاره کنید و مردم دعوت کنید که چیکار کنند؟ اصلاح شوند، جهان بینی دیدگاهشان را وسیع کنند. درسته برادر، بارک الله. الله حفظت. سلامت باشی، سربلند باشی برادر عزیز. ان شاء الله. خوب، بارک الله فیک. واقعا نقطه اخیره که برادر عبدالله ذکر کردن در مورد یک افغانی که در خوجند با قتل یک زن دست زده است و سبب دپورت کردن 250 عائله شد. پس در روسیه برنامه‌ای که دیروز تماشا کردید، یک دختره که 13 ساله را 3 تاجیک یعنی تجاوز کرده است و باز پدر مادرش گفتن که چه خیلی کنیم که این بچه‌مون ما یگان کار نکنن. گفته یگان گپ باید که اون تاجیکایی که در یعنی که روسیه هستن در همون منطقه کمی کشتگی همش باید دیپورت کنن. واقعا این دهشت است. مردم افغان یک کار خدمتای برای یعنی که ما انجام دادگیان در وقت مردم مهاجر الله خود شاهد است. واقعا برای یک بدبخت باید مردم با بدبختی ها نمونن. این خیلی دهشت است. خداوند این مردم به یک راه راست هدایت کنه. واقعا دهشت. سلام علیکم و رحمت. علیکم السلام و رحمت الله. بله. خوبه روز تو برادرای که وزیر نوزیر خوبن؟ الحمدلله خوبه اما. بله. در خدا به خانواده رحمتی مرحوم شهید عبدالمنو میرسونیم.
الله صبر جمیل عطا بفرمونه، الله گوش پرنور بگردونه حضرت. این درباره موضوع گپ میزنیم. این مردم تاجیک اینقدر شما محنت کردین، اینقدر نوعی برنامه ها گفتی گپا تا آبلچینک اگر گناه کنه کسی ایدرو شجاعت داشته باشه بنویسه نشر میشوه. تا پلی مسول جمع کنه اگر یک گناه کنه یک نمجو کنه نشر شیدسته مردم بخیزه تاجیکستان برای هستیم و چور ما همه کسا جمع شیم بریم یک جای هستیم گفتی خود بیزنسمین برای دین، برای وطنش، برای مسلمانو که او قدر خستن اون 5-6 سال برنامه دا گپ زدن در زینورها قرار داره که فرزندهای همون عبدالمنان بود. مردم خیزه روسیه و ای چی دایی بخیزه وطن خچه آزاد کنن تا این رحمان و ایسر قدرت نروه این مهاجری چورو کنگی این چیزی در یگام جای روی دنیا نامی توجیک کشنه هم میشوه. همه خیلی توجیک رفتن میگیره. همه قدر توجیکه که ایمنوی برای همین اصلاح گپ زدگه، ایمنوی برای نوتینجی وطنش، نو عدالتی وطنش، نو امنی وطنش گپ زدگه، محکم شدگه، سروک عذاب دای. هر یک توجیکستانی که خیلی توجیک میدونه، توجیک میگیره، اینامی توجیک کار میکنه، در جای میخرد در خونی و گناهگوره، در کشنگی، در آبی دیده مادری و گناهگوره ای به نموسی بسه ایو چورکه شیدن خیزیم بریم همه کسا وطن خمون آزاد کنیم. در وطن خمون یک عدالت، یک امنیت، یک برابری، یک تطبیق شرایط اولا. سلامت باشی برادر. سلامت باشی. سلامت باشی. بارک الله. الله حفظ کنه برادر. پر صبر بوده به هر یک مادر برادر فرزند زندانی تبراتو خونیم اجرشون هم میگیرم ان شاء الله. سلامت باشی. بارک الله برادر. سلام علیکم و رحمت الله. خوب بله بیننده عزیز گرامی، این برنامه ما امروز واقعا خیلی طولانی شد، تقریبا 4 ساعت. امیدوارم که الله سبحانه و تعالی ملت ما را فهمیش و ذکاوت و درکش بیشتر کند تا اینکه مسائلی که مهم برای ملت از مردم است درک کنند و بفهمند تا اینکه بتونند در مقابل کی بیستند. ما مسائل این و اون وقتی که ما صحبت میکنیم در مسائل عمومی در برنامه‌های نامه‌ها از ناحیه‌ها نامه مرا علیحده نشر کنید، تحلیل‌ها، دزدی‌ها، غارت‌ها، یعنی که هر یک مسئله که نشر می‌شود این برای شما را چشماتون باز کردن تا اینکه برای حکومت آینده افراد جنایتکار آشنایی شدن و شناسایی شدن است. اما اینو نسب در مقاله هست، میتونه که ویدیو را تماشا نکنه، توسط مقاله دلار را ببینه، توسط ویدیو یعنی که اون چیزی که مردم دیدن دیگر در نقش هاشون در سرهاشون نقش بست. تنها و تنها آگاهی سیاسی و وعی و فهمیش مهم است که خداوند به این ملت عنایت کند. خب در آخر بار دیگر در گذاشتن لایکاتون بیننده عزیز گرامی کوتاهی نکنید تا سبب دیدن برادران و خواهران و مردمان دیگری که برنامه را ندیدن تا بیشتر ببینن، نشر کنید برنامه را در گذاشتن لایک ها و گذاشتن نظرسنجی که 620 نفر اشتراک کرده است در نظرسنجی اشتراک کنید، نظرهای خودتان گذارید تا اینکه ان شاء الله نظر سنجی هایی که از ما و شما گرفته می شود حتما اینها برای مؤسسه های مهمی که ما کار داریم روش ارسال کرده می شوند و نظر شما در اینجا خیلی میتواند که مهم باشد. خب بیننده عزیز گرامی در آخر دعا میکنیم الله سبحانه و تعالی عزت و شرف به این ملت بار دیگر بر بگردانه و خداوند تمام افراد بیگناهی که در زندان‌های رژیم رحمانوف قرار دارند الله سبحانه و تعالی اونها را از این سیاه چلهای رژیم رحمانوف بیرون کند و خداوند هر نفری که بر علیه مبارزین و افرادی که برای آزادی ملت کار میکنند و میخواهند که پدناشکه بتیند یا اینکه کار انجام تیند، الله این عمل اونها را بر علیه خودشان بگردان. خداوند تمام ملت این همه صبر و این همه زجر و این همه ظلمی که کشیده است به آزادی واقعی برساند. خداوند ما را هر چی تیزتر از این ظلم رژیم رحمانوف نجات بتید، ما را به کشتی که این ملت روی اون سوار است به ساحل امید برساند. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.